صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم در سوره توبه فرموده است: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یریدون ان یطفئوا نور الله بافواههم و یأبی الله الا ان یتم نوره ولو کره الکافرون. میخواهند که خاموش نمایند نور خدا را با زبانهایشان، با ایستادگری کردنهایشان، با اینکه بگویند این عمل کرده که این مسلمان و این شخصی متدین و این شهروند انجام میدهد این کار غلط است، خائن برارند، هر نام و تمغه برایش بگذارند، ولکن الله سبحانه و تعالی میخواهند که با این عملشون گویا اینکه الله سبحانه و تعالی را گول بزنند یا اینکه به شکل او را نادیده بگیرند. ولی الله سبحانه و تعالی نور خود را کامل میگرداند، اگرچند رحمان و من تبعی او، اگرچند افرادی که با او هستند نخواهند این را. یعنی این آیت قرآنی دلالت بر تمام عملکردهای دار و دسته رحمانوف و مقامات آدم کشی او دلالتی ولای میکند. اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله، آیا شما میکشید شهروند را که میگوید پروردگار من الله است؟ آیا شخصی که در تاجیکستان زندگانی میکند قانون و سرقانون وضعی که خود شما آن را به تصویب رساندید، خود شما آن را گویا اینکه قانون اساسی کشور میدانید و قبولش نمودید، آیا برای یک شهروند اجازت گذاشتنی ریش و گذاشتنی همه آن چیزی که یک شهروند امریکا، نوزیلند یا فرانسه، آلمان، امریکا، ازبکستان، قرقیزستان میگذارد، آیا برای تاجیک امکان گذاشتن ریش اجازت نیست؟ آیا در سرقانون کشور مخالفت به این بیان شده است یا اینکه یک قانون دیگری که خود رحمان و مقاماتش از ریش میترسند، یعنی از مردان این ملت میترسند و از حجاب زن مسلمانی که بدنش را مستور نگه میدارد از آن میترسند؟ آیا این در قانون کشور نوشته شده است یا اینکه یک قانون دیگری برای مقابله و مخالفت نمودند با امر و دستوراتی که خالق همان برای ما مسلمانان امر نموده است که زنان خودشان را بپوشانند و ریشکی از بزرگان این ملت، از سامانی که شما میگویید که اون اساسگذار دولت تاجیکان است، آیا سامانی اسماعیل سامانی ریش نداشت؟ آیا ابا عبدالله رودکی ریش نداشت؟ آیا صدرالدین عینی ریش نداشت؟ آیا یعنی که دیگر گذشتگان این ملت ریش نداشتند؟ امام بخاری میگه افتخار میکنه، یعنی که وقتی میبرویه صحبت میکنه و تاجیک بودنش امام ابو حنیفه میگه یا که هر نفری که میگه آیا اینها ریش نداشتند؟ آیا اینها بیریش بودند؟ آیا اینها خودشون یعنی که پوست کردگی بودن روشونه و یعنی رنگ رحمانوف بودن، رنگ یتیموف بودن، رنگ رمضان رحیمزاده بودن، رنگ رستم یعنی مخنث بودن، هم ریششون تراشدگی بود؟ این نوع احترامی برای افراد ریششون تراشدگی ما کاری نداریم. اون یعنی که کاری خودت هست که تریشت میتروشی، در روز هر میتروشیش، بگی میتروشیش، پوستش میکنی، او با کار نداریم. ولی برای مردانی که خداوند تینت مرد با ریش یعنی که داده است که یعنی که همون زن هم وقتی دبرت خواب میروه فکر نمیکنه که دبر یگان دگانش خواه، میگه دبر یا مردک، دبر یا شیر مرد خواه. ولی وقتی که شما خودتون فکر میکنید که یک دولت دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی که نامش گذاشتید و یگانه، آیا این عملکردهای شما در همان قانون هایی که فکر میکنید که اون قانون خوب است، خب درست قانون خوب است، آیا در اونها نوشته شده است که شهروند حقوقی گذاشتن ریش ندارد؟ اگر ریش گذاشت در حال با او تمغه خائن و او را در کمیته دولتی امنیت ملی زدن، کشتن لازم است. آیا
در قانون همین شکل آمده است، یا اینکه این عملکردهای شما میکنید مخالفت صریح با قانون دارد؟ بله 100% تمام عملکردهای مقاماتی درنده و چرنده رحمانوف مخالفت صریح با سرقانونی کشور دارد. چنانه که عنوان برنامه را گذاشتیم، اگر خاموش باشیم نوبت ما و تو هم میرسد. ای شهروند، ای ملت، ای مردم، ای آنی که در تاجیکستان زندگانی میکنی، برای یک بار مرد شو و پس از آن بار دیگر به آن کارهایی که انجام میدادی برو از پشت کار و بار خدا. چه در امریکا هستی، چه در روسیه هستی، چه در اروپا هستی، چه در هر کشور دنیا هستی، برو پشت کار و بار خودت. و پس از اون این دولت وقتی که از دست این ظالم گرفته شد، الله دیگر این ملت نباید برای با مانند مردم گرجی بگذارند که هر شکلی که میخواهند انجام دهند. تنها و تنها از تو، از من، از هر یک شهروند این کشور تقاضا و خواهش ما این است که تنها برای یک بار مرد شو، بعد از آن برات پشت یوبکای ینگم جوگه شو، بعد از آن برات پشت، یعنی که هر کجایی که میفراد گشتن بگی تماما مشکل نداره. یعنی تنها و تنها یک بار مرد شو، این پیرخوگی ولد زینای مادر به خطا رفته از قدرت دفع شود و این ملت حکومتی ملی و واقعا تاجیکی خودش تشکیل کند و آن چیزی که بابای ما کرده است، باباهای ما زندگانی کردن، ماماهای ما زندگانی کردن، انا همون شکل ما بتونیم یک دولتی بسازیم. یک بار مرد شو، دو بار مرد نشو، یک بار بعد از زاده شدن از مادرت برای یک بار مرد شو. این خطاب به زیایی، به عالم، به لیدر، به سیاستمدار، به یعنی که دهقان، به تاکسیست، به همه اقشار ملت، به چوپان ها، به تمام اقشار گوناگون مردم تاجیک یعنی که هست. فکر نکن که مرا نام نگرفت من دکتر هستم. بله تو که دکتر هستی، خطاب من برای تو هم هست. ای دکتر، ای معلم، ای دهقان، ای سیاستمدار و ای نظامی و ای شخصی که در دست سلاح داری و از این مرز و بوم میخواهی که حمایت کنی و هدف مراد و مقصود است حمایت این مردم و این ملت و این سرزمین است که برای این نگهبانی و برای این حراستت الله برایت اجر میدهد، چون که تو در فکری حفظ و حمایت این ملت هستی. اما امروز که در دست سلاح داری ولی به خاطر حفظ و حمایت یک ملعون چون رحمانوف میخواهی دست و فشار بالای مردم مظلوم بزنی، خطاب صریح به توست ای امنیتی و ای آن افرادی که در مقامات قرار داری و برای زدن و کشتن این ملت و این مردم میخواهی که از رحمانوف حمایت کنی. والله قسم سوگند حانسی است که رحمانوف نه در دنیا از تو حمایت کرده میتواند و نه در آخرت از تو حمایت کرده میتواند. خیانتی که تو به این وطن و به این ملت داری، هم در نزد این ملت و مردم جواب میگوی و هم در قبر و هم در آخرت، چون که قبر اولین خانه است که برای رفتن به آخرت و اگر آن عمل کرده در دنیا انجام دادی اون عمل کردی بد باشد، پس بسا جایگاهی بده میتوانی داشته باشه در قبر تا قیامت و تا رسیدن روزی رستاخیز و روزی که الله سبحانه و تعالی جمع میکند تمام بشریت را برای بازخواست کردن عملکردهایی که در دنیا انجام دادند. یا میتوانی نامه اعمالت به دست راستت باشد یا میتواند نامه اعمالت به دست چپت باشد. مرد شدن به خاطر آن است که بتوانیم وطن آبایی و اجدادی خود را از رحمانوف نجات دهیم. مادر، زن، فرزند، نزدیکانت که در کشور قرار دارند اونها را از ظلم یک عائله پلید و کثیف نجات دهی و این چنین خودت نیست نجات خواهی یافت که در روسیه، در اروپا، در امریکا، در هر نقطه دنیایی که قرار داری تو حالا موردی تهاجم شدید از جانب این رژیم قرار داری. به خانه‌ات میروند، او تو ما فهمیدیم که تو یه لایک موندگی دروغ را، اگر در حیات لایک موندگی نیستی، در حیات در اگه مخالف گپ زدگی نیستی، نه که تو را وادار میکنن تا از تو پول بکنن، چون که رحمان و مقامات قدرتیش گفته است من پول نمیتیم شما را، من این دولت خودم
زدگی گرفتگی هم بکشتن اگر بخوای که شما کار کنی همین شهروند باید پول بکنه بگیری، باید ایتو پول بکنه زندگیش پیش بره و رحمان باروش 100% زیلیون سویتافور اجازت داده است. پس مبارزه تو برای یک بار مرد شدن همین است که تو خودت نجات میتی از این ظلم. تو دیگر آزاد هر وقت تاجیکستان میای میرای زندگیت آزاد ده وطنت میای زندگی میکنی، یه هفته میسی، یه ماه میسی، بیزنس میکنی، میرای ای وطنت بیرون، کسی با تو کار نداره، کسی تر نمیگه تو لایک مونده. تو بازیدی یعنی که حکومت جدید یگون چیز نوشته، اگر حکومت جدید غلط کرده که باشه تو اگر نگوی باز هم غلط کرده، تو باید بگوی. هر وقت جنایت میبینی از هر نفری که خودش مسئول میگه، چون که الله میگه وقفوهم انهم مسئولون، روز قیامت این مسئولا را بخیزانه تا اینکه جواب بگویم به اون عمل کردهایی که برای خلق خدا کردن. وقفوهم انهم مسئولون. ولی ما و تو که خلق خدا هستیم از عملکرد خشین و بد و از اون عملکردهایی که این مقامات دوست انجام میدهند اگر نگویی پس در نزد الله جواب خواهی گفت، چی تو باشی و چی من. پس به خاطر یک بار مرد شدن از این است که بتوانیم این خرسنگ سر راه این ملت، این خرسنگی که این ملت را 33 سال است با غلامی و بردگی، با مهاجرت و با ببرتی، با بدترین وضعیت و روزگاری که یک انسان میتواند داشته باشد گرفتار نموده است. الله شاهد است. آن حکومت طالبه که 24 ساعت میخواهند هر گپش بگن، ببینید که در مقابل هر اجنبی که به خاک آن کشور تعرض میکند ایستادگری میکنند و اجازت آمدن به پایتخت کشورش نمیتید. حتی برای چی؟ به خاطر که وطنش دوست میدارد، به خاطر که میخواهد خدمت کند به وطنش. ولی رحمانوف هر نفری که تاجیک بسیار بکشد، هر نفری که شهروند تاجیک زچومرید کند، در پیش پاش قالین سرخ میپرتاید گل و گلچنبر. تنها در این دعوت دختری تاجیک گل دخترانه در پیش پوتین نبراورد تا اینکه رقص کنند. تنها کاری که رحمانوف کرد دختر و خواهر ما اوترا در نزد پوتین نبراورد. اما اون چند روزه که ایستاد چی کار کرد اونش را ما میدانیم و بعضی از افراد آگاهی که چی دهشت‌های با اون کرد، چی عمل‌های انجام دادن. اما مهم آنها روشاد نبودند و آشکارا نبودند. خب میدانید و ما هم از اون عملکردهایی که گذشت در اون گسنیسه، در اون حیات خوب آگاهیم از همه آن عملکردهایی که مقامات و دزدان و غارتگران رحمانوف انجام دادند. پس این از دهشت و بدبختی ما که رحمانوف نظر به طالب هزارها بار دشمن به این وطن و ملت هستند. طالب از وطن، از سرحد، از مرز، از دولت خودش حمایت دارد. اگر چنده که حکومت همه شمول ندارند میگوی، ولی اونها با همون حکومتی که دارند که حکومت تو هم همه شمول نیست، حکومت تو عبارت از یک عائله منحوس و پلید از یک منطقه خاص بالای این ملت، همچون قوم مختار گویا تو بر ملت و مردم تاجیکستان حاکم شده ای و میخوای حمایت و اینکه این حاکمیت این دولت را در اختیارت داشته باشی. تو از این ملت و مردم حمایت نکرده. پس یک بار مرد شدن تو برای این است که این جنایتکار سزای اعمال بد و کردار بدش را باید از من و تو بگیرد. در غیر این صورت آسودگی تو نداری، نه در داخل نه در خارج، نه آن نزدیکانت که در داخل هستند و نه توی که در خارج هستی. با هر راه و واسطه تو استرداد برده یا اینکه با درخواست تاجیکستان در هر کشور قرار داری با بدترین وضعیت گرفتار میگردی. پس برای یک بار مرد شو تا این بدبختی را از سرت دور کن. وقتی در خانت شیفرت شکاف میشوه، باران میباره، همسرت، مادرت، پدرت، نزدیکت میگه یک کار کنیم همین شیفر را عوض کنیم، برای چند ساله ها دیگه همو بالای خانه ایت آب نمیچکد و داخل خانت نمیدراید. درست. ولی اگر تو همون یک بار عوض نکنی، همون مشکلات همه وقت هست، کاسه میمونن، هر کاری که میکنن خانه ایت نم، جزیر، کودکت بیمار، با بدترین وضعیت قرار داری. ولی یک بار کمری همت میبندی، پول نداری برای شیفر خریدن، تو میرای قرض میکنی، میخری، عوضش میکنی، بعد از آن کار میکنی، اون قرض ادا میکنی، خانواده تو در آسودگی زندگانی داره.
ما باید بام خانمون عوض کنیم، چون تیچوت میچکد. برای بام خانه که عوض کردن او ورخوش که یکی شیشتگی است کنشکاف شدگی چکی دسته و نوام نه چکی دسته 33 ساله که چکی دسته انا همون شیفری شکاف شدگی که یعنی دیر کره باید که پلمبا زدن در کار رستش کن در کاره. در غیر این حالت آنتیچوت امکان استادنی نیست. او باید کمر همت بندی و انا همون کریشه را عوض کنیم. در غیر این حالت زندگانی آسوده اهل خانواده تو ندارن. تو در بیرون هم باشی زنت زنگ بزنه مرده کریشش کی دسته، بچت زنگ بزنه اوتک کریشش کی دسته، پدرت زنگ بزنه ای بچم یا پر روی که کریشش کی دسته. وقتی که تو کریشه را عوض کردی دیگه زنگت نمیزنن اینو، دیگه اینو آسوده هم فقط تنها برای زندگیشان باید کار انجام تین. وقتی که اگر ما و تو کریشه خونمون عوض نکنیم زندگانی خوب در بیرونم انتظار نباش، در داخل وطن هم انتظار نباش. بینای راست کردگی او راهی راست کردگی او گس نیسای برای شپیل ویلی میلی دختراش راست کرده است که بچه کوب روان دختراش را تجاوز کنن یا این که برعکس کنن. برای ما و تو اون گس نیسا و خانه ها و راه ها اصلا اهمیت نداره. ما در دولت زندگانی داریم الله شاهد است همین رهش 30 سال پیش راست کردگی ولی همین یک بار خوش رو بدون شیطنت همون را حراس کردن ره هست. مردمی پولدار زندگانی دارن راهش 100%، یعنی که زندگی دارن روز شنبه یک شنبه در خانه‌اش استراحت میکنه، سر میره و کار میاد بگه هر چیزی عمومیه که برای یعنی که زندگیش لازم است دارد، معاش دارد، برق دارد، گاز دارد، ماشین دارد، بچهش میخونه، دخترش میخونه، زندگیش 100% هیچ مشکلی نداره. هر روز ما نمیبینیم که یزدانی 5 اتاژه و 10 اتاژه راست شیسته باشه. نیاز ندارن. نیاز به ساختمان داخلی خانه دارن، نیاز به ساختن خودشون دارن، نه نیاز به ساختن زدنی و بنا. از سال 1850 876 از سال 1700 چند میبینیم بناها ماندگیان و هیچ مشکلی برای اونها نشده است. ما نیاز به ساختمان بنای جدید و خانه جدید و راه جدید نداریم. ما نیاز اول به ساختن خودمان داریم. ما نیاز اول به ساختن از بین بردن یک خرسنگی که این ملت در بدترین وضعیت آورده است قرار داده است ما داریم، نه چیزی دیگر. خوب عمر وحدتی را کشتن برای ریش یا خستیم خب کردیم. درست چندین نفرای دیگر را از اروپا شاه ولیزاده را بردن، برادر یعنی که کی بود عثمان بردن، بعد از اون او یک برادر دیگه یعنی که از حزب شرافدین یعنی اونا بردن. خب همه خب یکون گپ نیست. برادر عبدالله شمس‌الدین بردن، بعد از اون دیدیم که یعنی عبدالرازق چی نام دارد رازقوف عبدالقهار را در کلاب زدن کشتن. خب امروز آمدن رسیدن به کی؟ به یعنی که سید اعظم رحمانوف بردن داخل کمیته دولتی امنیتی ملی، کشتنش، گرفتن آوردن. بعد از 7 روز 6 روز بعد که پوتین رفت، بعد که یعنی که شوی رحمانوف رفت، بعد گرفتن آوردن گفتن بگیره مردتانه سینیمتش نکنی، سینیمت نکنی یگان کسبو. برای سینیمت اجازه ندادن. اینم قگریش داره بشاره که همین سید اعظم، ولی برای ریش پدازرینی در تلفنش کی قطع عکس داری به حریم شخصیت میدروین یگان جنایت کردم نه جنایت نکرد پروست تک تو پدازرینی غلطیدگی برای ریش باید متریب بپرسیم بکویم ببینیم. انا همین است که بعد از اون افرادی که او صحبت کرده است با کسی صحبت کرده است یعنی که اولی نومی یگان 14 15 نفر دیگه است که نگرفتم، نومی بعضی را گرفتیم تلخکف دیگه تلخکف نشه. شما در لیست رحمانوف هستی، اگر لوبای خلقتون را با صابونی حزب خلقی دموکراتی هم بشوره او در شما فایده تو نداره، یگان فایده تو نداره. رحمانوف وقتی که دید که اون با 14 15 نفری که صحبت میکرده است نمای همتون هست، همتون زیری یعنی که مصرف معینی موندگی که تو اینکه بره تو اینکه با شما را پرابلمتون کنن. انا که همونایی که در آلمان هستی فریبتون میکنن
یعنی که شریف، فیروز، یعنی که ابو بکر، همینایی که در آلمان هستن با شما رو روی میکنن تاجیکستان میروند تا اینکه بریم یا پیشو میلاد یا بخشش پرسه یا گاب نیستای میگرده میوی همه 100% میشه. فهمیدی چه خیلی بخشش میپرسی چه خیلی یعنی که نیم کلا تجاوز میکنن میکشند. فهمیدی که هم بچه که بزی که در همون یعنی که دیاسپورا تاجیکو میره اجا میشه رقص میکنه، یعنی که سیاه پوستا رو میدروره، خواهراتون و زناتون رو میبره میتیشو که قطیشو رقص کنن، دستارشو تاقی میمونه، دستار دیگه آشون میمونه، یعنی مردم دعوت میکنه میوین. یعنی اینا بدونه که نهایت شما همی است، نهایتتون انا همین کاری که با سید اعظم کردن همین میشه. من نمیگم سید اعظم این کار کرده است، ولی سید اعظم خیس رفت دعوتش کرده. خب به خاطر اینکه میتونست که آلمان این جنایت انجام داده است و رحمان فنه میفهمه که یعنی که سفیر تاجیکستان در آلمان چیکار کرده است؟ انا همین جنایت را انجام داده است. مقامات اروپایی اونانی که در قضیه حقوق کار میکنند فقط رحمان فا دگاگ دادن لازم نیست، اینه کارهای حقوقی که انجام باید بتید در این مسئله ها باید کاراتون انجام بتید. انمی افرادی که در آلمان قرار دارد، سفارت تاجیکستان وقتی که میخواهد که مردم یعنی که به تاجیکستان روان کنه و از رشین نرادینوش وقتی میتیه، پس بدونید که این قضیه عادی نیست. هدف باید برای تا اینکه تو را بقپن تا اینکه به شکل بکشند. پس مقامات آلمانی باید بفهمند که جنایتی که رحمان و مقام این جنایت عادی نیست و این جنایت ما نمیتونیم فکر کنیم که یک جنایت عادی هست و این جنایت امکان ندارد که یک جنایت عادی باشد. خب افراد و بزغالایی که در آلمان هستید، در ایسن هستید، در دورتموند هستید، در یعنی که دیگه من ایالا نام گرفتن، در یعنی که دوسلدورف هستید، در منطقه زیادی که در آلمان قرار دارید برای ما می نویسند، برای ما معلومات میدهند. پس پشتی اینا را نگیرید، پس در فکر حمایت اینها نباشید. بدونید که اینا هدفشون تنها و تنها چگونه همین تاجیک باید بگردونن برن به تاجیکستان و چگونه بکشن روانش کنن. در آلمان یک خلچه تخم کاگی کرکش دگیای پول جمع میکنه میره در تاجیکستان خانه میخره میاد اینجا ای که تریه گارینی زوره گفته خیلی چیم نگن گفته والله قسم در نزد الله جواب میکنی تو به عمل کردگی. والله قسم تو بدون که رضایت در این عملکردهایی که تو انجام داده ای با مقامات یعنی که تاجیک کارهایی را که انجام داده ای، این مسئله نیست که تو در این قضیه جواب نگوی. حتما تو جواب میگوی و این عمل کردی تو امکان ندارد که جواب نگفته تو یعنی که همین خیلی باشی. هیچ وقت فراموش نباید هیچ نفری که در یعنی که چی در یعنی آلمان قرار دارید و شما فکر میکنید که یعنی با این عملکردهایی که شما انجام میدید یعنی این عملکردها سنجیده پرسیدن نمیشوند، این کار غلط هست و امکان ندارد که تو با این عملکرد و با این کارهایی که انجام میدی یعنی که بازخواست نمیشه و تو حتما زیر نظارت قرار داری و اون خانه هایی که خریدی و حتما چیکار میکنن از تو اونها را میگیرن ولی خوبتون میکنن. من میخوام که همون خانه‌ای که خریدگی یعنی که هر کاری که انجام داده ایسی و در خدمت رحمان هسته یعنی که این قضیه نیست که دیگه باز هم شما در خدمت این رژیم باشه. الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم در سوره ممتحنه برای ما و شما آشکارا الله سبحانه و تعالی بیان داشته است. انما ینهاکم الله عن الذين قاتلوكم في الدين واخرجوكم من دياركم وظاهروا على اخراجكم ان تولوهم ومن يتولهم فاولئك هم الظالمون. الله سبحانه و تعالی میگه انما ینهاکم الله عن الذين قاتلوكم في الدين. خداوند شما را نهی میکند از آنانی که با شما جنگ کردن برای دینتون و اخرجوکم من دیارکم، شما را از دیارهاتون خارج کردن برای همین دینتون، برای اسلامتون، برای مسلمان بودنتون شما را از دینتون خارج کردن و این آشکار
یعنی که آشکارا این کار انجام دادن، یعنی بدون یگان نمود خیلی. حتی پوتین گفت که در دستش اتومات در اومد با اسلامیستا جنگ کرد. حتی یعنی که لوکاشنکو برنامه ما میکنه، ممکن شما بگه که ایت برهمانوف غلط یعنی که شرح کرده است، خاصتا برای پدسنه تولد 2097 98 اسنایکی نمیدونیم. همین پوتین قبول کرد، تو محمد اقبال قبول نکرد. پوتین گپ گفته است که رحمانوف در دستش اتومات در اومد قطعی اسلامیستا جنگ کرد. این یعنی که الله سبحانه و تعالی آشکارا برای شما بیان کرده است که انما ینهاکم الله عن الذين قاتلوكم في الدين واخرجوكم من دیارکم. و شما را آشکارا رحمانوف از دیارمون خارج کرد. درست و ظهروا علی اخراجکم ان تولوهم و من یتولهم فاولئک هم الظالمون. پس اگر حالا هم رحمانوف مولا و پیشوا و دوست و یک مرد بزرگ میدونی، پس بدون که تو از جمله ظالمانی. مرحمت بخون قرآن و برای همون شخصی که تو میتونیش فهمیده، تو باورش کرده میتونی همون را، و گپی که او میزنه یعنی برای تو قبول است. برای بدرو سوره ممتحنه بخون و بفهم. انا همون دیاسپورایی که در آلمان تشکیل کرده و انا همون دیاسپورایی که در روسیه برای حمایت رحمانوف تشکیل کرده. مرحمت بره در قضیه 100% یک بار دقت بتیه که این عملکردهایی که شما انجام داده است آیا این عملکردهای درست هستند؟ امکان نداره که این عملکردهای درست باشن و شما با دست خودتون پریگواری خودتون خوانده است. قاریا ملاها که دستکاتون پیشی بر، یعنی که در پیشی بزغوله در آلمان بودگی شتگی، یعنی زناتون رو بعضیت میبره، بعضی دخترها و خواهراتون رو میبره، بعضیش میره پول میتید همونجا که یعنی که در قضیه هایی که انجام میتین، در اون یعنی که بدبختی هایی که انجام میتین با اونو شریکی. انا مینو شما بده که انا همین دعوت ها تو قطعی مردم روی کرده آلمان رو میکشن شد. ابو بکر خوب دقت که فی روزی 4 بیزنس سپاسمنتو را جمع کنی زیدی من جمع کنی بدی که اینه با چند تا گپ پشتش گرفتنی بده برای همون جنگ میکنه قطعی مردم. اینه نتیجه. تا وقتی که این توجیه یه عادت داره، همین تا وقتی نکشتنش، بعد وقتی کارشه رو در همین جمعون اولی پیش در آوردن، حتی باور داره که کارشه رو پیش نمیکنه آزیمی، وقتی کشتش بعد همین وقتی برامدن محمد اقبال راست گفته دست ولی من نفهم دیگه، وقت فایده نداره ترا که یعنی که راست گفتم نگفتم، تو مردی دیگه، توکل به خدا دیگه. او گپی من باور کردن نکردن دیگه فایده نداره. بره حاضرم قطعی فیروز جان بگرده، بره شریف جان زنگ بزنه، بره پیشش، بره قطعش یعنی که یک کار کنه پاسپورتون توری کنه، سفارتتون روی کنه، بره توجیسان تو روی کنه، در توجیسان برام بگیرن تجاوز تو کنن، بکشنتون، زناتون هم بگیره بره، تو اینکه بعضی زناتون روی کردگی میدونه معلوماتو میرسن برای مورا، خانه خریده سی، همه این کاراتون رسیده سن برای مورا. نتیجهش همیه. خداوند نشان میتید با عملکرد بعضی ها تا اینکه به نمایش بگذاره جنایت رحمانوف و جنایتکار نشان بدهد فیروز و اون شریف و اون یعنی که ابوبکر و اون افراد بزغاله و پورای دیگه که در اوج هستند به خاطر این ملت، این مردم کارهای را انجام داده هستند تا در خدمت رحمانوف قرار بگیرند. و این عملکردهای شما عملکردهای نیستند که بازخواست نشوید. حتما شما بازخواست میشوید. خب این قضیه که برای مرد شدن و قضیه دیاسپوراهایی که در خدمت رحمانوفی پلید و کثیف و مادر به خطا رفته قرار دارد و پول جمع کنی، بره آش کنی، بره یعنی که قطعی سیاپوستو خاک خیلی نگم که بزیب نفهمن، بره تشکیل کنی یعنی گام برای قطعیشون مونه در پیش سر طبق آش دیگی آش تو اینکه خدمت کنی برای یعنی که فیروز جان، برای فیروزی، یعنی که خیلی دیگه اگه گپ دیگه هم نگم باید دیگه بفهمی. وقتی که من اول گپ میزنم و در گپ مست میام و استوار و خداوند نشانتون میتید تا اینکه ببینید که ما تهمت نمیکنیم، ما نیاز به تهمت کردن نداریم. شخصی را ما بزش فهمیده میگیمش تو بزی، در دستی ما با بزکای دیگر رسیده ایستن، بزکای جنگلپای نو فریب کرده در قطارشو جمع کرده ایستن تا اینکه چیکار کنن، تا اینکه اونها را زمانی وقت کنن گویا که سپارسمنتو را یعنی که بچه‌هایی که پول دارن خیلی یگان کار که برای ما را پول روی کده ما یا اوش کنیم یانگام هم روی کای نکای اگر خیلی مالشی خیلی پول روی که خیلی تشکیلی کنیم بزنیم تا پول روی کنه تشکیلی کنه بزنیم.
یعنی که کمک کنی با اسم عدوان. الله میگه تعاون کمک کنید با بر و تقوا و کمک نکنید با اسم عدوان، ولی شما کمک کنید برای فیروز جان تا اینکه آش تشکیل کنه قطعی سیاه پوستو قطعی خواهراتون قطعی همشهریاتون بزنن بخرن، یعنی حرام میکنن بگیرن شما را رایت کنن. باور کنید یعنی بعضی وقتی که مردم آگاه میکنی و خبر میکنی ای فیروز من سال 2022 خبر کردگی مردم، ولی این سال 2024 25 همش برمدن آشکارتر شدن گرفت. هر یک اپی که گفتیم طبقه به طبقه و مرحله به مرحله براتون خداوند آشکار کرده است. ولی من برای شما یک نصیحه امین بودم و خبرتون کردم و فهموندم تو نفهمیده. بعضت حتی ای وزیر MVD اجازت میپرسه که در گرمانیا ما یا مسجد درست کنیم، به اون میگرده میگه قریه ملای زن تمام فلان میکنه مگر مسجد درست کنه گپ نیست، میگوی در آلمان مسجد درست نمیکنین. تو این درجه را ملای ما مرخ شدگی ای. انا این ملا را ای قفای همین نماز خوندن آیا اجازت ابشه اجازت نیست؟ این می آدمی که یعنی که در دولت امن قرار دارد برای نمیدونم یک خشتومنش یک چومچیش و خدا قسم کدمی را میکشن بکشن وابشه برای ما فرق نداره. بچه ما میکشن، زن ما میکشن، پدر ما کشتن، اوچه ما میکشن. من در این راه برمدم ما برای یو را زنده نگه داشتن یا اینکه نه من مادری من برادری مادری عبدالرحمن و برادری مادرای دیگه که در زندانن برای هم یگون فرقیت نداره. مادری منه، بله من دوست میدارم مادر ما، امکان نداره که یگان انسان مادرش دوست نداره، ولی من باید فرقیت نگذارم. وقتی تو مسلمانی تو باید که آن چیزی که برای خود دوست میداری برای برادر مسلمان دوست بدار. پس تو وقتی با کدام عقل تو میخیزی فکر میکنی که اگر که ما گپ زنم پس خشتمان ما یگان گپ میگن، قیسنگل ما یگان گپ میگن، فلانش مون بکشن کنی را میکشن، مون بکشن یگان خیلی فرقیت نداره. اوتای ما میبره ای مون بمبره یگان پرابلم نیست. اوتای آدم مردگی فرقیت داشت؟ نه فرق نداشت. اوچای عبدالرحمن اوچای تو فرق نداره اوچت میبره مونش بمبره. تو اگر اوچای من اوچای تو نمبرن نکشش رحمانوف تو نمیخسته به دسته پس مردک شه قفای نمو آدمی که میگه من قفا برای خشتومنم ترسیدستم برای قیسنگلم پس او والله مردک نیست. در روش بگو که تو پیتوخی، تو ملا نیستی، قفای تو نماز خوندن اجازت نیست، تو که رجولت مردانگی دت نیست. ریش داره قرآن میخونه قرائت سبعه داره با قرائت عشره میخونه مشکل نیست. مهم این است که ایمان او با اندازه است که از حناجرش نمیبروید. انا همین است که این ملت بدبخت کردن اینها آمدن تا امروزه. انا همین ملای بز، انا همین قاری احمق، انا همین شخصی که خودش عالی میگیره و در حمایت یک رژیم طاغوتی و ظالم قرار داره میپرسه ای وزیر ای ملیسه و ای امنیت تمام کارهاتون میرسن برای مورا. شما فکر نکنید که اصلاح کار نداره. اصلاح نو کار سر نکرده است. اصلاح یه کاش در همه جا درآمدگیان و کار خوب انجام داده است. شما فکر میکنید که ما هم تشتگیم فقط گپ میزنیم؟ ما تا درونی چی کاری که انجام میتین یعنی که میدونیم برای ما معلومات میرسد. ما سیتی معلومات رسانی خوب هم در درون مردم هم در درون حکومت تشکیل کردگیم که اونها خدمت دارن برای این ملت. اونها قهرمانان این ملتن که معلومات دقیقه میرسونن تا اینکه این ملت کوره آگاه کنیم که ای مردم این همی قاری روش سیاه داره، این همی قاری روش سیاه کیس است، این همی ملا روش سیاه داره، این همی آدمی که در منبر برآمده است گپ زده است از الله نمیترسه. شما بشناسید چهره کثیف اینها را. حالا وقت نیست که قرآن نازل شود بر رسول اکرم تا منافقان اطراف محمد صلی الله علیه و سلم آشکارا شود. ولا تقم علی قبره براش از جانب الله وحی بفرستد الله تا اینکه آشکارا شود. حالا اون وقت نیست. وحی از آسمان قطع شد، ولی افرادی که با اون نزول وحی و افرادی که با اون محمد ایمان دارن میخواهند در دین محمد خدمت کنند. اون افراد نمردن. تو یکی خطا قاری و ملا و مولوی و نمیدونم اشان و چون چی میدونی، پس تو فکر داری که خدمتی تو در برای رحمانوف کردن آیا الله هست راضی است با این عمل کرده؟ آیا تو فکر داری که اون قوه، اون سپیتسناز، اون شاهین، اون MVD، اون KGB، اون اوباب، اون صابر، همه اونها امان خطلان، اونها آیا رحمانوف از پسد میکنن و اون برای طرف فایده داره؟ هیچ وقت تو برای طرف فایده نداره.
تو اون چیزی که میکنی برای تو فایده داره. ما اصابکم من مصیبت فمن انفسکم. هر مصیبتی برای شما میرسد از نفس خود شما به شما میرسد، نه اینکه از عمل کردی کسی دیگر، شخصی دیگره. از نیت و اطوار شما به شما میرسد که به همین بدبختی ملت آورده رسانده. پس شما فکر دارید که حالا هم باید این ملت صبر کند تا اینکه رحمانوف تجاوزش کرد، امنیتی تجاوزش کرد، ملیسا با بز و بزغولای شورخ سوزی بدستا و نمیدونم که گفتی گپا سوزی بدستاش سر کردن تمام کایسن، با این قیدگان نیمکلا پیتوخی دیگه قرآنی و نمیدونم شیطان دیگه آمدن مردم با قاریاش سر کردن، قطعی ملاهاش قطعی امیناش در خدمت رحمانوف قرار داشتن. ای والله قسم شما روز قیامت یلجموکم بلجام من النار ثم یدخلکم فی النار. والله قسم این سخن رسول اکرم است که روز قیامت شما را بلجام آتشین از آتش جهنم در دهانتون داخته می شود، در آتش پرتافتتون می شود. او وقت من قاری بودم، من سجده طولانی میکردم، تو فایده نداره. نماز تو برای خودت است، چون که وظیفه ایمانداریت است. روزه تو، قرآن خواندن تو، شناختن حق از باطل وظیفه ایمانی تو است. ولی گفتن سخن حق هم در مقابل پادشاه ظالم، این جهاد و بزرگترین نبرد است برای هر یک شخصی که دین و مفاهیم دینش میفهمه. بلغوا عنی ولو آیه، یعنی از من تبلیغ کنه اگر شنده به یک آیت هم باشد. آیا آیت تو چی است؟ آیا تنها و تنها یک بار یک کار کردن فکر کردی وظیفت است؟ نه والله، این علم زکات دارد و زکاتش رسوندن است. زکات اون این نیست که من امروز حساب کردم 200 تا جوان در سعودی تحصیل کرده است، اکو اسپیرانت دکترا اوناش یگان کار ندارن، نه در ساحه دین، نه در ساحه فرهنگ، نه در ساحه دعوت، یگان کار ندارن. او اسپیرانتورا و دکترای خواندگی تو در کی در کارای؟ در چی در کارای؟ نام یا نام قطعی از سایت بکشو دعوت تا با زبان تاجیکی شروع کن. چرا نمیکنی؟ چی در کار خواندگی تو؟ در پاکستان هزارها جوان دیگر خواندگی هستن، چرا کار نمیکنه در ساحه آنچه که خوانده تا اینکه مردم بتونه فهمونده؟ چرا تشکیل نمیکنه توسطی انا همین زوم که امکان دارد هر هفته 3 درس 4 درس از عقیده است، از تفسیر است، از حدیث است برای جوانا درس بگه تا اینکه جوانا را از عملهای بد یعنی که دور نگه بداره. شما فکر داره که انتظاری چی هستید؟ رحمان و فای نمیمونه در خونه ما یک تومانی پیر دارم میکشن، ما بکشش اگه پرابلم نیست کشتن شهید میشوه. حیوان تو برای چی خوانده؟ برای چی 15 سال تحصیل علم کرده؟ به خاطر اینکه کتمان علم کنی بشینی؟ انا همین است که ما و شما امروز به انا همین بدبختی ها رسیدیم. یکی از فضیلت استاد همتزاده و استاد نوری همین بود که بر فرقی انا همین دیپلم دارا و ماجستراتورا خوندگی و دکترا در شریعت، در عقیده و در تفسیر، در حدیث خوندگی همین بود که همون چیز خوندگی بدن که خانش و دانش اونها به اندازه دانش دکترا و پروفسوری شما نبود، ولی انا همون دعوتشو نکردن و توانستن که با مردم کار کنن. خشا به حال دوملا سهراب عادلیان یک نفر از دانشگاه مدینه فارغ شدگی، یعنی که انجام دعوت انجام داده است، به هر حالت باشد هر روز در خدمت مردم است. این دینی مردم کدومت همی کار انجام داده است؟ ای چی میترسی؟ اکشتمانت قیسنگلت امام بکشنش توکلش به خدا، تو در پیش خدا جواب میگوی. قیسنگل تکشتن زن دبره میرا، والله زنی دیگر میوه میتیم. تو مردک چه بخیر در راه اسلام دعوت تبکت، ای چی میترسی؟ در سعودیش دست بیزنس داره، نمیدونم در خاورستونش دست بیزنس داره. شما در پیش خدا جواب میگه که بعد قاری بس ملای بس احمق شیطان نبرن دین مردم اداره کرده ایسان. یا سایت بگو که برای من فلانی، یعنی که یک سایت روز که یگان کسا نگو، والله نمیگم در خدمتتون 100 سایت روز میکنم میتیم تو اینکه شما دعوتتون انجام بتیه. اگر تو قمرغی و تلخکفی در یوتیوب نمیبری دعوت نمیکنی، اقلا سایت های راست کنه تا اینکه دعوت رای حق برای ملت نشان بتیه. زوم در اختیار تو میگذاریم، پل میتیم، زومه به پل نه زومه به پل. تو مردکش درس بگو مردم، تو دعوت که چرا نمیکنه؟ ای چی میترسه؟ این قدر شما را ظلم رحمانوف، این قدر شما را انا ربکم الاعلی گفتن رحمانوف ترسانده است.
تو کی باید دعوت کنی؟ وقتی که من رحمان فضم شپکم تو یگان خل در کار نیستی دیگه دمو. او هر یک عالم پیدا می شود که اومده است بعد یعنی که ممتاز جایجیدن خدی دانشگاه تمام کرده که جوانیاش میبره انا او کار میکنه. تو یکی خواندی و 20 سال کار نکرده تو فراموش کرده و علمی خواندگی تا هم در نزد الله جواب میگوی هم در نزد این ملت جواب میگوی برای اینکه کتمان علم کرده. همین است که جای افراد علم داره میگیرن افراد تافه. همین است که شما خاموشیتان به ساحه خودت کار نکردن. همین است که این ملت به همین ورطه هلاکت بدبختی آورده است، شور شده است. پس خاموشی شما جای شما را همین سگا میگیرن، جای شما را همین احمقا میگیرن، جای شما را همین لوکا ابن لوکا ها میگیرد که پیامبر خبر کرده است که تا وقتی که لوکا ابن لوکا یعنی که به قدرت نرسه، لوکا رحمانوف ابن لوکا رحمانوف رسید است. انتظار قیامت تو انتظار چی بود؟ انتظار کشتشدن خسرت پدرت خشتمانت کشتنش ما خرسانش همین پدری کدام همین ملای را میکشن یا اوچش را میکشن یا دوداراشون والله ما سجده شکر میکنم الحمدلله او پدر شکشتن یا دودار شکشتن میکنم که فهمید خداوند نشانش داد. چی پدری تو شوخ دوره یا اوچای تو یا قیسنگلی تو یا خشتمانی تو شوخ دوره دم دوره یا که کشتنش رو دنیا با آخر میرسه ایمون بکشنش. ای چی میترسی؟ ای چی ترسید ایسایت؟ برای چی؟ با خاطر چی خاموشی؟ همه انتظار کیه؟ کبیری یک کار کنه یعنی که گروه بسیار محمد اقبال ما چیزی تونسته اسم انجام داده اسم تو وظیفه ایمانی تا انجام بدی تو کارت نباشه با کاری که ما میکنیم. تو ما را کمک نکن ما هم کمک کننده تو ما برای تو کمک میکنیم تو اینکه تو دعوت کن تو مرد شو مرد. خیلی که مردم هم میگم دختر هم میگم دهقان هم میگم مرد شو انا همون ملا انا همون داعی انا همون شخصی که علم داری میتوانی مردم با راه فهمانده مرد شو دعوت کن. تنها بگو که من اینمی کار کرده میتونم چی کار میتونم کرده. والله نه شخصیت تو معروف است. اگر شخصیت تو آشکار شد و کسی فهمیدد من در نزد الله جواب میگم و تو خصم من روزی قیامت باش. کو بپرس که مشکورت کرده میتونیم کو بپرس مدام تو نبرو تو گب نزن تو دعوت تا بکن تو جوان بفهمون تو آماده که برای اینکه نسلی که امروز به سواد مانده است رحمانوف دور و بدرغشم کرده است تو باید بتانی فهمونده. تو انتظاری نزول ملک نباید باشی که تو علم داری تو سواد داری تو دانش داری. یه نفر دیگه بگیره تشکیل کنه یعنی که بیزنس کنه بیزنس هم پول فایده کنه هم با جوانا را تعلیم بتیه. برای فرا گرفتن خواندن قرآن یا بچه را بگیره مونه 10 نفر مثلا 100 دیوره جمع که بتی همون نفر که درس میخواه بتیه 100 دیورهش بتی تو اینکه هر دیا هفته 4 روز درس قرآن تشکیل کنه تو اینکه بچه‌تون درس بگه. همون پدر آماده 100 سوم بتیه برای بچهش تو اینکه تحصیل بکنه. او را هیچ کس نمیقپه او دهجشتگه چهره هم نشون نتی فقط طالب همون بخونه یعنی همون طلبه تو اینکه تو بتونیش فهمونده هم پول بگی تو اینکه مردم بفهمون. ولی بکن یک کار ولی بکن یک کار بکن برای این وطن برای این ملت. درسی خواندگی تا برای مردم بتی زکات علم تا بته نه اینکه تو خاموش باشی. 105 نفر در دانشگاه میخوندیم 17 نفر موندیم توجیک 11 نفر شدیم 11 نفر همه که فارغ التحصیل خوندن 2 نفر 3 نفر موزی موندگیم دیگه همه تا فکر زندگی خود چای من همون کروگ خوندگی خودمون گفته ایسم 200 نفر طالب علمی به درجه های علمی ای سعودی فارغ شده است. مصرش نمیگوی تو پاکستان نمیگوی دولت های دیگر افریقایی یعنی که فارغ تحصیل علم شدن خواندگیان شما با چی کار مشغوله؟ یعنی این چیزایی که خالیگاهی که حاضر این ملت انتظار است والله در نزد خدا شما جواب میگه هر یک کدوم جواب میگه نگه که من مسئول نبودم تو مسئولی. تنها علمی که خوندی تو باید زکات او را بدی. تو امروزه نداشتی امروز من قطعی تماس بگی تو من راه تا پیدا کنم یگان کس نمیشناسد تو دعوت انجام بدی بگرد. مرحمت دنیا فقط این ملت سهراب عادلیان نیست. این ملت نیست که گفتی گپا بخیزن یا که از نجم تیوی یا که از چند نفره که میبرن صحبت میکنن از اینو نیست. این ملت همه ما است.
تو باید کاری انجام بدی. نمیتونم نگو. امکانی پیش کوشش کوه آهن به مثال سوزن است، تنبلان را سوزن مانند کوه آهن است. تا در یک هفته 2 روز بکه، 1 روز بکه، 2 روز بکه، بتون 3 روز وقت تجدا که 1 ساعت 1.5 ساعت درس برای یعنی که این ملت انجام بدی باید. اقلا خانواده خطا فهمونده است دادر برادر جیان خشت باری خطا همون هم نکرده است. پس در اینجا کی گناه گره؟ جیان اختا درس دادن باید مطرح بگم. جیان تا بچه، خواهر تا بچه، اپا تا بچه، اکا تا بچه، خاله تا بچه، عمکی تا درس بگی، نبیراش درس بگو. همیرم باید مطرح بگم که تو درسشون بگوی. پس تا اینجا کی گناه گره بود است؟ تو؟ من تو امروز یگان عذر داشته ولی از این بابت عذر نداره. عذر نداره. بگو نبتری حالت نم یعنی چیکار کردن در کره تو اینکه راهش بگو چیکار کنم. هیچ کس نمیفهمد. با من دیگه تماس نگی. ما به خاطر خدای راه نشون میدیم کارت بک بره. خب این با علمایی که خاموش ایستادن سکوت کردن و فقط گناهگار میکنن حاجی میرزا ایشان نوردین. گناهگار نکنه اونو را. اونو چیکار تونستن کردن. در جای اونو شما مجده تحقیق بده. دیگه یگون گپ نزنه. حقی تنقید کردن نداره. تو اول کرده خود یگون کار که تنقید میکنی یا عالمی در درون بوده گیره در زیر ظلم رحمانوف قرار داشته گیره. حق نداره تو تنقید بکنی او را، برای که تو تماما یگون کار نکرده. تو مسئول این کارو نیستی دیگه. تو آدمی یعنی که عادیش شدگی رفتگی دیگه. خب این قضیه را باید خوب بفهمن تو اینکه این بدبختی ها از سر این ملت دور شوند. اونها در روسیه هستید شما یگان مشکل ندارید. زوم یک چیزی بهترین $250 هر شکلی که هست یعنی که میخریش یک ساله این از ما مثلا ماه اکتبر تمام میشه که درس داریم، مجلس میگذرونیم، دعوت میکنیم، همه کاری که میکنیم انجام میدی. یک تا میخری برای درس، برای دعوت، برای یعنی که کارات انجام دادن. یگان مشکل نداره همین کار انجام بدی. با واتساپ میتونی، با تلگرام میتونی درس تشکیل کرده داده. فقط تو مرد شو تمام دیگه اگون شکایت در کار نیست. مرد شو. مسلمان نه مرد. یعنی مرد شو بسای. مسلمان هستی ولی مسلمانی مرد در کارای نه مسلمانی مرغ. مسلمانی مرغ پر رای 2 میلیارد مسلمانی مرغ در دنیا. دابا مسلمانی مرغ در کار نیست دیگه. مسلمانی مرد شو. مرد برای یک بارم میشه مرد شو. تمام. یک بار مرد شو خودت نجات میدی. در غیر حالت تو هم تا غلام و در بدر همیتا بدبخت گشتن میگیری. یگان راهی نجات نداری تو. خب ما شاهد تمام ظلم رحمانوف تا امروز شدیم و شاهد تمام ظلم رحمانوف تا امروز هستیم و تمام جنایت بالای ما رحمانوف کرد. هیچ چیزی نمانده است. تجاوز کرد، برای ریش کشت، برای حجاب زندانی کرد، مادر زندانی کرد، مسافر زندانی کرد، جوان زندانی کرد، ژورنالیست زندانی کرد، مسجد چپه کرد، یعنی که علمای اسلام گرفت زندانی کرد. قاری بچه ها را زیاده از 1000 چند تا قاری بچه داد. 700 تا بود. من 700 چند تا گفتن 1000 چند تا بچه‌ای که این قدر آگاهی در دین دارن، یعنی یک شخصیت‌های هستن که یعنی که میتونیم بگیم شون که مردانی مسلمانن بیشتر از 1000 نفره که همه از زندان مسلمان ها زندانن، ولی افرادی که وعی فهم دارن بیشتر از 1000 نفر در زندان های رحمانوف قرار دارن. چیز مونده است که مدرسه چپه کرد، مسجد چپه کرد، اجازت نداد. یعنی که تمام 5 رکن اسلام رحمانوف انکار کرد. از کلمه شهادت شروع کرده، از نماز، از روزه، از حج، از زکات، تمام چیزش ما موانع ایجاد شدنی حکومت رحمانوف دیدید. چی را انتظاره که یعنی که همین نمیدونم خیلی دیگه اگه گپ دیگه نگم با قرط نکنه. انتظاری چیه؟ ولی اگر همون چیزی که انتظاری همون کار همون را میکنه بعد او وقت بعد گریه میکنی بعد من چقدر میزنم من خرسان میشم میگم که همین من بفهمم همون ملاهایی که همین خوش میکنم خبرم کنی همین بفهمه که پدری کدم ملای در بیرون گریختگی مرغ وری بجا اینه که مرغ وری بجا بودگیش یعنی که برادرش اکش قیس انگلش خسر بچه‌ش کشتن زندانی کن التماس من خبر کنی. من میبرم یا برنامه مخصوص میمونم صورت خچه میمونم صورت قیس انگلش یا خشتمانش یا خسرش یا امورا میمونم میگم انا که اینمی آدم بود اینمی ملا بود اینمی مرغ شید اینا قیس انگلش بردن زندان کن یا کشتن یا خسرش یا فلانش اینا میره من یعنی که مرده گوره رکلام میکنم بود پری چقدر میزنم میگم احسن امام علی رحمانوف
او چند دو دیگهش مونده که او شنبر زندان که برای که این مرد شید یکی او مرده که مرده میبره مبارزه میبره زندان میکنن میکشن خشته باشه واقعا از پیشانی تو بوسه کردن در کره تو مردی در مقابل رحمانوف مردانه ایستادی ولی انا همون مرغاشه باید همین ملت مسئول شوند تو اینکه برنگستن روی کنن تو بدونی که فلانی ملای فلانی عالمای فلانی میتونه اکور کرده ولی مرغ وره جوگای ده اگونجا اوزش نمیبره برای که همونو را اگون کور نکنه انا همونو را اگون کور کردن یک پروستاتا کم باشه برای مفر نداره پروستاتا کمیتا یک رفت که زدن کشتنش اگون کور شد این باره من روان کنه دتونی که من مونم صورتی اوشامونم صورتی ایشم بعد بگم نمی آدم برای نمی میترسید این نمی را گرفت بو رحمانوف تجاوز کرد کش زندانی کرد فلان کار کرد انا حالی هم تشتگی با اون نامه افراد دیگریش هم روی کنید بگم رحمانوف نیاشتم بکو برای که این خپای اولی یعنی این شکل قطعی باید کردن در کره تو اینکه این مردم دیگه باید بفهمن این مردم توجیه تا اگر همین تا مردک بره نبروی نگوشو نمیفهمیده دستن باید این مردم امیر رحمان رو ظلم میکنن مردم بعد خپن ما ظلم نمیکنیم ما همون ظلم رحمان فا انعکاس میتیم تو اینکه بفهمه شرحش میتیم یعنی یه آدم یه شپلاق میزنه میگه یه باشه شکوکه هیچ کوکه میچی یه باشه یه شپلاق خود زد یه خیر یه شوخی کرد یه باشه شپلاق خود زد یه بختو زدم او زده دریافتی او کم ترک بعد میفهمه میگه زدم من چکو کنم قصد بگی بعد باید برای بفهمونی باید توجی که چونش دیگه ازی ایترین نیسته که یعنی که زدش باید خودش جواب شو بگه مردک باری اتپار به این شکل نه ولی او را باید بفهمونی یه مردک ینگه ما برد من خواهی بردش کن میکنه خواهی بردش چکرش میکنه خواهی بردش باید فهمونیش که بردش اوجا بردش بعد چیکار میشه باید تر میشه بعد باید بفهمه هم قچموش دیگه توجی کوزی انا برای همین خاطر این ملت باید انا همون علمای راستین میتونن که یعنی که رحمانوف یگانه کاری که کرد زنها را وقتی که در آمدیم وقتی پیش استاد نوری در آمدیم گفتم اخی همین مسئله را به همین شکل گفت اخی دیگه حوزه دستی ما چیکار میام ما کار ما گفته ایستیم یکمش در مسئله اذان بود وقتی رفتیم گفتیم ایشون سعی خیر خدا رحمتش کنه رفتیم پیش گفتیم چی گپه ایشون اذان من کن گفتی اخی در درون توالت باشه که اذان بگن بعد جواب گفتن نمیتونی که گفتم در درون توالت تحت اجازه نیست جواب گفتن ولی تو در بیرون باید جواب بگویی مهم اذان رحمان داره رحمانوف یعنی یه شاعره گفت که کاری غلطه گفتم او کاری غلطه همون ایشون سعی جان تا جای فهمونده بودیم که همین کاری که رحمانوف کیسه غلطه اذان من کیسه اول اذان سر کرد سال 2001 کمتری دو سه بعد سر کرد رفت بعد زنا را در آمدن به مسجد برای زن وقتی که آموخت اون فرزندش هم آموزه وقتی فرزندش آموخت بعد او دشمن قسم خورده رحمانوف میشه انا برای همون خاطر رحمانوف چیکارا را انجام داد انا ما باید هر کاری که او کرد ما در مقابل او باید باشیم در مقابل او مردم عادی نمیتونن در مقابل او علما میتونن کاری انجام داده ولی علمای ما متاسفانه در فکر زندگی خشون تو مسئولیت داری برای فهموندن ای شخصی که دین تا آموخته فهمیده نه اینکه وظیفه ت رفتن یگان کار دیگه کردنه تو زندگی تبر هیچ کس به تو کار نداره ولی مسئولیت زکات علم تباید تو بتی تو باید زکات علم تبتی عباز علم داره مو یا نمود متکبران در حالتی که او علمی تو چی فایده داره وقتی که در تو تکبر است در تو تواضع نیست در تو تواضع نیست دیده نمیشوه یک تاش میگفته باشه که تمام دیگه ای عثمان چی دیگه ای همه قد کیبر میکنه کیبر نکه وظیفه تو فهموندن مردم ای وظیفه تو فرا خواندن مردم به علم است کیبر نکنید تنها و تنها با این راه ها ما میتونیم که کار انجام بدیم در غیر این صورت حالا ما کاری که باید انجام بدیم ما کارمون انجام داده ایم آن چیزی که برای یعنی که عمل کرد ما انجام داده ایم ما عمل افراد سیاسی عمل افراد عملی است ولی عمل افرادی که اونها هیچ کار نمیکنن ما همون را دعوت کردیم یک کار برای همین مردم بکنن یک دولت جنگی تعقیبگاهش مردم درس میخونن زندگی میکنن کاربارشون میکنن یعنی جنگی این کاری یعنی که علمی و کاری اون چیزی که برای آینده سازی و درس مکتب و دختر اینو رفتن میگیرن یعنی در تیل کار رفتن میگیرن ولی شما در تیل هم کار نکرده ایسی یعنی در قفاگاه در پشتگاه که بتونی اینترنت بهترین راه برای تدریس تعلیم و تعلم است ولی همین کارش ما انجام داده ایسی نکرده ایسی برای چی به خاطر که نمیخواهی و دوم مسئله که گفتیم همین بود و سوم مسئله
افرادی که سیاسی هستند و میخواهند کارهای انجام تیان، شما دیگه با انتظار عمل کردی مخالفون پیشینه نباشه. حقیقتا میگم، یعنی انتظار عمل کردی که مخالفایی که خب پیش بدن و انتظار عمل کرد نباشه. اونو تمام دیگه یعنی پنسیا رفتگن، اونو دیگه تمام ویتران شدگن. باید این ملت خودش در فکری انجام دادن کار باشه. فکر نکنه که بس مردم یک یگان کار میکنه بعد او مردم بعد پشالوانت میگن، وقتی خودشون کردن بعد پشالوانت میگن. به همون خاطر قبل از آوان و قبل از اون که اون روزها برسد باید کارهاتون رو به شکلی که میتونید انجام بدید. یعنی انتظاری عمل کردی هیچ نفری نباشید، انتظاری عمل کردی هیچ مخالفین پیشنی نباشد و هیچ توقع هم نکنید. کدام یگان توقع داشته باشد والله او احمقه. سوگندی حنیسی میخورم والله از همون مخالفای سابقه که من اون شما میگم دیگه همتون میفهمید، یعنی سوگند میخورم سوگندی حنیسی توقع نداشته باشه که یگان کار میکنن، والله یگان کار نمیکنن. من قسمتون خورده ایسم. یعنی که برای چی قسم میخورم؟ برای که من بدم میدونم، من بدم میدونم، یکم فکر یکم کار ندارم. ما کارهای حقوقی میکنیم، کار حقوقی را دفتر ادوکاتورا میکنن. ما ادوکات نیستیم، ما وظیفمون مبارزه سیاسی است. ما با مؤسسه حقوقی نوشتن، با یگان جو نوشتن، با یعنی که کمیته ها، با یگان چیز این مردم ایران نمیفهمه، اهمیت نداره برای ایران. برای مردم دیدن زندگانی بهتر و خوبش است. برای زندگانی مردم کار کرد نه، برای چی؟ برای دولت دست میز بساب گیرش چیکار بزنم؟ رحمان چیکار گرفتش؟ اونم تا بساب گیرش چیکاری نمیته کردنی نیستی، پس یگان کار نمیتونی کرده. این خکپای کدام توقع داشته باشه که یگان کار میکنن، نمیکنن یگان کار. انا همین ملت و مردم خودش باید دیگه با دست به کار شیم و ما کارمون رو انجام داده اسیم و ان شاء الله امیدواریم که در آینده نزدیک کارهای را انجام میتیم. در مورد قتل دخترکای اوکراینی که شورخ یعنی که کشتگی شونه و خوب دیگر برای ما رسیدگی نام و فامیلیا پاسپورتشون خب بچه‌های امنیت میدونن که بعضیش سراروی کردگیان شورخش خیلی کشتیشون روستم اونا هم برای ما جنایتات رسیدگیان. که جنایت هایی که میرسن از داخل مقامات، واقعا مقامات امنیتی خوب کار کردن در اینجا. یعنی که خیلی یک چند دجوش نفهمو هست تا اینکه من پرکنم همه را بعد نشرش میکنم. یعنی که خیلی زده پیچتی گویا دوبای رویشون کرده، یعنی پاسپورتشون دروغ را گویا توشون برآمدگیان، یعنی در تاجیکستان کشتشون، در یک جا بردی کشتشون، بعد یک جا گورشون کرده، همش کروچی هستن. یعنی معلومات را 100% بچه‌های امنیت یعنی که روی کردگیان و دخترکایی که روز برای رستم آوردهشون اودی خیلی دیگه اوش هم فهمی شارخ کو با رستم دیوانشید یتیم فقارت کرد، همه ایش تو برای ما رستگیان. معلومات و نام نسب فامیلیا دختر اوکراینی را چخیل کشتی چخیل ملالیت که خیلی دیگه لازم نیست زیاد توضیح شرح کردن، ولی رسید برای ما معلومات و ما ایران حتما رسانه‌ای میکنیم تو تمام دنیا بفهمه از جنایت رستم این دخترکای اوکراینی را کشتن و بچه‌ها فکر میکنن که مادراشون اونا که در دوبای اند دیگه شون تا نیستن در تاجیکستان رحمانوف یعنی رستم خطی شورخ کشتگیشونه خلاص دیگه. یعنی این معلوماتی که برای ما یعنی جانبی هستند تا اینکه با خبر کنیم بیشتر بفهمن مردم که یعنی که ما چگونه کار کردیم. در مورد زویر معلوماتای 3 روزه پیش خیلی رسید چیکار کرده در کروک چی گپ شد یان برای ما رسید. در مظفر یوسفی همون تا معلومات خوب رستگی در موردی توشنیم پیروف در دیگرش معلومات خوب رسیده است. ما کارمون انجام داده ایم. یعنی ما در مسئله معلوماتی که معلومات‌های جالب و مهمی که میرسن از جنایت‌های رحمان و از جنایت‌های یعنی که گفتگو با اطرافیاش برای ما خوب رسیده ایستادن و ما در مورد همشون کاری که باید انجام دهیم کارمون انجام داده ایم و حتما همون نقطه های نامفهوم بودشه باید مفهوم کنیم و بعد از اون نشرش میکنیم و انشاءالله که ملت و مردم باز بیشتر رستم قطی شارخ میشناسن و میدونن دیگه شما را ایش شاهیناتون فایدهتون نمیکنن. شاهیناتون فایدهتون نمیکنن. شما فکر نکنید که شاهین فایدهتون میکنن از چنگال این مردم خلاصتون میکنن. ما تا حالا خاک دیگه بیا نگیم سیری مردم پوشیده میگن به هم خاطر بسه مهم
یعنی که کاری که باید انجام بدیم ما الحمدلله کارمون انجام داده استیم و در این قضیه یگان فکر نکنید و مردم برادرایی که نام نویس کردید الحمدلله حدود 3,500 نفر فعلا یعنی که ثبت نام و در جای معینی که بودن هست و حالا 28 تلفن دیگر باقی موندگی، یعنی که تلفن های دیگرش الحمدلله رفت رسید و دو تلفن که نو بود نرسیده است و دیگرش رفت رسید و دیگر یعنی که باید که مقصد 28 تلفن دیگر باید در داخل گرفتن در کار برادرها که امکانی همراهی کردن داره در این قضیه همراهی کنید. وقتی همراهی کردنتون خطی رستم بده، خطی رحمانوف بده، در خدمتشون بده، لیسیدشون لوبوخ لیسیدشون هم قشید شما برای ما را نکنید، برای وطن خطا بکنید تمام. ای مردک شه بعضی مردک شه تو اینکه برای وطن خودتون کار انجام بدید، نه اینکه برای من یگانش من نیاز ندارم با شما، من یگان نیاز به یگان چیز شما ندارم، مبارزه نیاز داره. رسول اکرم بود، پیامبری یعنی که خاتم الانبیا بود، در وقتی که در مبارزه ها میشد نیاز بعد کمک اصحاب داشت که میگه گفت که همین کار باید ما انجام بدیم. ما کو یعنی که یک امت عادی رسول اکرم و از همین ملت وقتی میخوایم که در برمون باشه کار را باید انجام بدیم، کاری باید انجام بدیم. بچه 5 الحمدلله 100% بچه قمسنگیر همو خیل کلخوزو بود یعنی که تا جای خوب است. بچه وحش 100%، یعنی که یگان مشکل فعلا با بچه وحش نداریم. انا که بچه خراسان یعنی که باید فعالیتون بیشتر کنی یا یعنی که خوب باید باشین. این بچه اطراف یعنی که حصار وحدت الحمدلله تا جای یعنی که هستن. بچه های ریگر ترسون زاده یعنی که ازبک بچه ها الحمدلله ای تاجیکو دا بیشتر یعنی که تونسته ایستن کارهای را انجام بدیم بهترین با کارمون باید انجام بدیم. بچه های شهرتوز کمن، قبادیانی ها تا جای خوبن، شهرتوزی ها هستن ولی پراکنده هن ولی قبادیان تا جای خوب است الحمدلله. در مسئله نورآباد یعنی که باید کاراتون انجام بدید. بچه های غرب همون شکل، سنگوار یعنی که طویل در وقی ها کاراتون انجام بدید. بچه های درواز خب باید کار را انجام بدیم. هیچی فکر نکنید که یعنی که این رحمانوف امکان نداره، این رحمانوف امکان نداره که نروه. انا این تفکر کنید، فکر نکنید امکان نداره که بروه، نه امکان نداره که نروه، یعنی حتما میروه. کروف بیزنس میروه، رحمانوف دفع میشه. یعنی ما میمونیم خودت. انا بعد او وقت زندگی بهتره میبینی، در خارج هم تنجی، در درون هم تنجی، سومون ایر قطعی 80-100 یورو بر میگردی وطنت میرای میای، یکون پرابلم نداری. کنکورنسی هواپیمایی میشه و که هر چی قدری که به وطن ارزان میرون بر میگردن میان دیگه همین خیل در وطن تنج زندگی میکنی، یگان مشکل نداری. شخصی که در مبارزه در مقابل رحمانوف شهید شد حتما حکومت آینده زندگی اویله او را کاملا برداشت میگیره ان شاء الله. انا همونها واقعا مبارزان واقعی هستند. همه برادران 307 شما بهترین برادران دکزت کنه و بدونیم که 307 قهرمانان این ملتن. 307 هیچ وقت شما فکری برگشت نکنید وقتی در خارج باشید. رحمانوف هیچ وقت به شما رحم نمیکند و برادرانی که در مبارزه مقابله با علیه رحمانوف کشته شدند یعنی که از بین برده شدند، کاملا زندگانی عائله اونها با دوش حکومت جدید میگذره و این ان شاء الله یعنی که نتمنا آرزوی اینا داریم و اینا ان شاء الله که عملی میکنیم. ما رحمانوف نیستیم، ما به ایمان نیستیم، ما رنگ فرانت خلقی که رحمانوف استفاده بود رنگ پریزراتیو پرتو شکو کشون سگوره. ما ایمان داریم، ما با قتل یک انسان میدونیم که شخصیه انسان هم میکشد، حتی با اغماز، حتی این که به اشاره چشم اگر در قتل کسی راضی باشه مخلد در آتش دوزخ میمونه. ما دوزخ رفتنی نیستیم، ما برای یگان کس کار کردنی نیستیم که خودمون یعنی که در چنگال آتش پرتیم، ولی رحم خورم نیستیم، یعنی که رحمم نمیخوریم. ایرا فراموش نکن. یعنی که وخرجوهم من حیث اخرجوکم وقتلوهم، یعنی که من حیث قتلوکم، هر جایی که ما را کشتن یعنی که چیکار میکو کردن کما تدین و تدان، هر کار کردن جوابش همون خیلی است. ما دیگه رحم نمیخوریم، ولی در مقابل یعنی که ملت و مردم یعنی که چنانه که اصحاب پیامبر بودن همون خیلی امیدواریم ان شاء الله که انجام میدیم. ما نه جنگجویم، نه آدم کشیم، نه آدم خریم، نه اون کاری خلاف کننده، ولی حمایت از جان فرض است.
فهمو من قتل دون ماله فهو شهید. هر شخصی برای مالش کشته شود شهید است. من قتل دون عرضه فهو شهید. هر شخصی به خاطر عرضش، ریش عرضه، این برای ریشت کشته شدی شهیدی. برای زن تقپیت ملیسن همی زدیش پدنالا تا کشتد شهیدی. فراموش نکیره این چیزی اصلا که من نفتن پیغمبر گفته است اگر کدوم قد پیغمبر جنگ کنی بری قد پیغمبر جنگ کنی. پس یعنی که نمونه که تعرض کنن به شما دیگه. تعرض برای حجاب و برای ریش کاملا اجازت است. یعنی هر ملیسه تعرض کرد مقابلت گفت که ریشت بترش بقى دست شبزه بشکن و پیشت کاملا اجازت داری. راو نپراو نای لب بای کره که ملیسه قبیت گفت دیسته که دست شب بشکن. فهمو؟ این برای حجاب زنت قبیت یگان گپت گفت بگی دست شب کن در کنش بذار پدن حالتا. یعنی یگان نمود خیلی رحم دیگه این ملت باید نخره. رحم وقتش گذشت. رحم تمام دیگه. رحم کپوب تمام. این یعنی که باید بفهمه هر یک شوهینای، هر یک اقدامای، هر یک کسی است برای ریشت قپیدت، برای حجاب زنت قپیدت، دستش در کنش بذار تمام دیگه. تو یگان گپی دیگه برای ملیسای امنیت رحمانوف نیست دیگه. گفت به حجاب نداره بگو میدرویه، میفورش میدرویه وطنش یگان گپ نیست. گفت این گپ یعنی که اجازه نداد بگو که زن یمو اجازه نداد دیگه تجاوز کنم. کی گفت است که رستم زنش تجاوز کنه؟ فاطمه را تجاوز کنه که من میدروی از زنم من انت آشکارا بگه دیگه. نه ترسی دیگه. ترس بس دیگه. ترس تمام دیگه. ملیسه ریشگیر یگان رحم خوردن در کار نیست. حجابگیر رحمش نخه. همین هر کسی که قپیدت همین یگان خیلی دیگه رحم نخرین دیگه. رحم تمام دیگه. وقتی عمل این ملت رسید دیگه. اینا یگان رحم نه. ما یگان گاه نفتیم یگان کسی یگان کار نکنه. وقتی اومد گفت که تو باید عسکری برای به قبضش در کنش بذار تمام. عسکری نمیرم. اینا چیزا رو خوب دقت کنی. یعنی که دیگه ترس تمام دیگه. وقتی ترس گذشت دیگه. فهمو؟ انا میگه پورا هر یک کدوم خوب بفهم خوب بدون. دیگه تکرار نمیکنم. گپ معین کار معین ما دیگه اول یگان کار نمیکنیم. ما آرامیم. ما شهروندی آرامیم. یگان سلاح نداریم. یگان چیز نداریم. در مقابلمون وقتی که همین کارو شد ما کار انجام میدیم. و هیچ وقت امکان نداره که در مقابل یعنی که ریشتروش کشتگی و میزدگی صبر کن در کار نیست. شش تا امنیتیش همتری کنیم اما ریشتروش و حجابگیرش و هفتمش هیچ وقت زنش بیوا کنی نیست که زنش یک کسی گپ گیره اوتای کودکش یک کسی دیگه شو برای رحمانوف امنیتی و ملیسش دنی نیست. 5 تا جواب شگرف ششمش نمیکنه و کارا. به همون خاطر ملیسا امنیتی ها مردم بازوری برای ریش و برای حجاب زناشون یگان کار نکنه دیگه. اگر کردن تو دیگه بعد این آرام تیج میشه. همه فکر نکنه که شما همه جا رو میدونی میری میقپی یگان کار میکنه. فکر بکنی خیلی بتونی بعد بکنی میبینیم بعد چیکار میشه. خوب اینا من گفتم یعنی که ما دیگه صبر نمیکنیم در مقابل ریشتراش، در مقابل حجابگیری زن، در مقابل یعنی که ابله و بازوری قپا دست و پوش بس یعنی بشکنه دست و پوی ابله شخصی می ابله و میقپا بزن دست و پوش بشکن. ماشین شبرت تلک در دنیا دریا برای پرتوی. یعنی وابشه رحم نخره دیگه. رحم نیست. در سه کار رحم نیست. ابله و حجابگیر ریشتراش تمام. کدوی که بازوری میاد مسجد میدره با پاتینکوش یگان زوری میکنه پاشا بشکنه. یگان راه نداره دیگه. این چیزایی هستن که دیگه شروع شد. ما دیگه صبر نمیکنیم خود رحمانوف. تو میکشی ما هم در مقابل تو هستیم دیگه. این گپای بود که تا امروز در 370 برنامه نگفتیم اک میگیم دیگه. وقتی عمل سر شد ما منتظریم که چیکار میکنید. انا ببینیم که چیکار میکنید بعد ما میدونیم با چیکار میکنیم. تا نکنی پای قدم استوار پای منه در طلب هیچ کار. انا میبینیم که امنیتی ها دیگه چخیل میکشن. چخیل دست میزنن. چخیل این ملت یعنی که میخواهند که کاری بکنن. دیگه این ملت صبر طاقت و ایستادگری در مقابل ظلم شما را نداریم. و فکر نکنی که ما صبر میکنیم شما را گوش. این در قانون نیست. رشتراشی در قانون نیست. حجاب در قانون نیست. قدمی که تنظیم میویه و مینویسه و اشتراف میکنه تنظیمم گفتی گپو همون دیگ اوش در سرش چپاکیم در دون دیگ اوش پرتوش بدن حالتا. این هیچ زوره دیگه رحم نمیخوریم. تماما این ملت خیلی رحمانوف رحم نمیخوره. ما هم رحم نمیخوریم دیگه با رحمانوف. این ملت باید خوب بفهمه خوب بدونه دیگه برای یک بار مرد شه. تمام یک بار مرد شه.
ممبری مردک بوری بمبر مرغ بوری نمبر رنگ ملا و قوری و اولیای مرغش دگن مرغ نشه دیگه تو مردشه مرد بمبر تمام دیگه بس دیگه مرغی تو امروز مرغ بودی کشت تجاوزت کرد مواجهت کرد زندانیت کرد دیگه مرغ نشه دیگه مرغی بس از مرغی دیگه گذشتیم تمام دیگه مرغ شدن وقتی رحمانوف اومد وقتی شورخ مرغ شویش اومد وقتی رستم یعنی که پیتوخ کردن راسته دیگه وقتی مو نیسته پیتوشو گذشت دیگه وقت دیگه ما وقتی عمل ما رسید ما یعنی که دیگه صبر ایستادن کو رحمانوف چیکار میکنه دیگه هم زشه شده بودن در کار پدن البته یگان راهی دیگه این ملت نداره در مقابل ظلم ما ایستادگی میکنیم تمام دیگه رحم باید این ملت نخره در مقابل رحمانوف تمام برای چی به خاطر که هر چی ایستادیم کشتمون هر چی ایستادیم مهاجر میکرد هر چی ایستادیم برق ما باطلی فروخت هر چی صبر کردیم زندان میکرد هر چی ایستادیم تهمت میکرد هر چی ایستادیم تروریست میگفت هر چی صبر کردیم اکستریمیست میگفت تمام دیگه بس رحمانوف دیگه صبر بس ملسا بفهمه اگر بخوای که بیوت زنت بیوه شود یک کسی دیگه زن تا بگیره کودکات یک کسی دیگه را اوتا بگیرن رحمانوف حمایت که بگرد شاهینی صبری یعنی که نمیدونم الفایی یعنی که کسی هستی مودا واپش پوفیکت کی دیگه اینا ملت بفهمه فکر نکن که در دست автомат داره автомат میگیرن در کونت میزنن پدن حالت دیگه صبر این ملت تمام شد دیگه 1000 فایزه کازارما هم کنی دیگه فایده نداره میلیون فایزه هم کازارما کنی دیگه فایده نداره این ملت وقتی عملش رسید فقط در مقابل جنایتکار و با یگان مردم عادی یگان کس کار نداره هر ملیسا و امنیتی که ظلم کرد این مردم باید یعنی که کارش انجام بده دیگه وقتی صبر گذشت صبر تموم شد دیگه خلاص گفته که یعنی که باید یگان کار کنیم نه ما کارمونا باید که سر کنیم دیگه انتظاری اگر نزول ملائکه آسمان باشه گفتی گپا ما این ملائکه آسمان نازل نمیشه و انتظاری نزول ملائکه نباشه بچه‌ای که بیزنسمن تاجر بخواد کاری انجام بدید برای وطن تماس بگیرید کاری را انجام بدید ان شاء الله رحمان سقوط میکنه و اینا با چشماتون میبینید اگر تمام دنیا یعنی که جمع شوند تا اینکه ینفعوه بشیء ان شاء الله لن ینفعوه بشیء ضعف الطالب والمطلوب یا اینکه صفت یعنی که قلم ها ایستاده شده صحیفه ها خالیش نه رفعت الاقلام و جفت الصحف رحمان سقوط میکنه نزدیک است سقوطش اگر شما همین تحرکاتی که در افغانستان شده از جهانی حالی هم اهمیت نداده باشه این قد پس کس کتون هم کردن تو اینکه بفهمی برای هم موقع خوب بفهمی تحرکات کلی سرمشتگی و این انشاءالله ملت هم به نزدیکی میفهمند با خودشان و دیگه امنیتی را رحم نیست دیگه ملیسایی که مردم هم میزنه میشکشه ریش میتروشه انمو امنیتی هایی که همین را کشتگیان اگر خبر کنن که نوم و فامیلیشه یا برادر ما $10,000 برای همون آدم خبر را میرساندگی میتیمش همون آدمی که همین سید اعظم کشتگیه برای ما نام و نسب شه ولی دروغ بگفت اگر زن طلاق قسم میخوره بعد ما اگر ما میفهمیمش کی تو چی بعد ما گپ تقبل میکنیم $10,000 میگیرید یگان پرابلم نداره یا برادرم جایزه رو مونده است ما هیچ وقت پلی مثلا جنگ در مبارزه مصرف نمیکنیم پلی از مثلا ایره در یگان چیز دیگه پلی تلفن در یگان چیز دیگه هر یک چیز در راه خودش میرود انا برادر برای قاتل سید اعظم $10,000 موندگی خب او دلار که گفت یورو که نگفتم فهمی که وای اروپا نیست $10,000 برای قاتل همین موندگی همین نسب نام فامیلیا عکسش تمام $10,000 را بگیره من وعده مردانگیتون میتیم همین زدن 2 کس باشه 3 کس باشه فرق نداره همین زدگی ها برای ما معین شو کنه تمام $10,000 با من میگم اگر 3 کس باشن ما میگم زیادترش که عکسای 3 کس با زیادتر میتیه اما اگر هم خبر کنی که همین سید اعظم کی کشت تمام زدنی مثلا چند کس زدگی شای 3 کس هم یک کس زدش اخیر جانش برمد هم $10,000 میگیره هم آدمی که همین سید اعظم قاتلش پیدا کرد تمام تو اینکه یعنی که بعد ببینه این ملت چیکار میکنه با خشتباری او را با ینگما بعد گفتی گپا کلانتر باشه بعد او معلوماتی که برای ما در مورد بچهای امنیتی که میکشه شما در این معلومات ها میرسد مثلا گفتی گپا چند روز پیش یک برادر مثلا مهردینه کی در یعنی که چی کار میکرد در چنون دوره
در امنیت کار میکرد. روزی سه‌شنبه کشتنش. یعنی روزی سه‌شنبه که گذشت الفا، یعنی که کشتنش چون ظلم نمیکرد نمیزد 40 ساله بچه‌ش نوش مهردین کشتش. معلومه دادستیمو پر هست گرفته برده در خونه‌شون سپوریدش. بچه 40 ساله کارمندی، یعنی که الفایی که بود الفا، بله ها الفایی دوشنبه کشتش. موچی نمیدونه با گفته که کارمند امنیت کشتگیان. برای اینکه ظلم نمیکرد مردم رفتن گفتن که عرق میخورد، هاش عرق نمیخورد. برای گفتن که خودش کشت. هر گپ گفتن بردن تز برای گروش کنید. کارمند امنیت اجازه نیست که خشتبارش رو ببینید. در رحمان و خدمت میکنه. انا میت امنیتی رو میکشن تو، انا میت ینگام بیوا میشم میرم. فهمی اوش تو خدمت کنی برای رحمان فهم. انا میت این بچه ولی اون معلومات نو در من رسیدگی 3 ساعت پیش رسید. کارمند کمیته دولتی امنیت هم کار دارن با ما. امنیتی رحمانو با ما کار کردش. از بچهای دادرون مسلمانان ایمان دارن. اونا نمیخوان که برای رحمان و برای یتیم جهنم بدروین. و همون خاطرش ما فکر نکنه که این کاری که شما انجام داده است این کارو یعنی که بباز خواستن. ما گفتم برای قاتلی یعنی که سید اعظم $10,000 موندگی مرد میدونمش من، یعنی که من برای قاتل همین $10,000 موندم. کدوم کشتگیش باشه همون رو نامش فامیلیش نسبش بگه ما آشکارش میکنیم. $10,000 لو خیل بگو میگذرونه میگیریش. یگان مشکل نداره. لو خیل کارتایی که با میگذرن من گارانتیات میتیم در گرفتن پول $10,000. ما خودم هم پول ندارم. برادر که وعده کرده که حتما هم پول بگیرید. من وعده برادرایی که صادق هستند در کارشون من وعدهتون کرده ایستم. پس دیگه نترسه. این هم امریکا پول میمونه برای آدمای کیلر قاتل همی، ما برای قاتلای همین مسلمانا را پول مونده سن شیر بچکو. یعنی میته پول مونده سن هم قاتل باید بیومان. یتیم گفتگی باشه بگو یتیم نیک دروغ نگو. راست بگو. ما یعنی که مردگاره باشی تو که ما بفهمیم چی گپه حتما. خب که جزئیات قتل مهران امیکی را یعنی که مهردینه باز معلومات بیشتر یعنی که خشتبارش یا امنیت بدرمان کرد که خشتبار امو مهردین بنویسی عکس چخل با چکور با چخل با روسیه شنبه کشتنش هم میره برای ما روان کنه. این گپا رو نشر نمیکنن. یک ما باید نشرش کنیم که تو اینکه ملت بفهمه که وقتی نشری جنایت‌های داخل مقامات رحمان اینی که نه که برای ریش بکشد کارمند امنیت الفا و شاهین هم میکشن. برای چی؟ به خاطر که اینا ایمان ندارن. اینا افراد نیستن که اینا ایمان داشته باشن. و همون خاطر حمایت از رحمانوف دیگه لازم نیست. بچه‌ای که در روسیه هستید یعنی که معلوماتی که مثلا برای ما رسیده است خیلی جالب ان شاءالله. خدا کند یعنی که بتونیم کاری را در این قضیه انجام دهیم. و برادرها 28 تلفنی که برای داخل ماندگی باید حتما برسد و فعلا حاضر 600,000 روبل لازم است برای بعضی از کارهایی که انجام بگیرن. 600,000 800,000 بود 200,000ش رسید. 600,000 روبل دیگه فعلا لازم است. یعنی که حتما باید که پول بگیرن در داخل. و همون خاطر در داخل هم باشد خیلی جالب می شود. یعنی که 600,000 روبل باید برسد. ولی در بیرون باشه بهتر است چون که ما در درون بعد حیله میخواهند بکنن ما حیله نمیخواهیم بکنیم. یعنی که در آسیا باشد در اگر دولت باشد میگیم که میگذرنش به همو میگیرنش تمام. ولی باید که دیگه وقت عمل رسیدگی ای تو مبارزه بردن نمیتونی. همراه ما باش. تو با پولت میتونی مبارزه بری. با معلومات میتونی برای ما مبارزه یعنی که برای ما یعنی که معلومات بودی. بچه‌ای که در داخل دوشنبه هستید ولی مسلمانات منافقات نه. وای بچه‌ای که از خودمون هستن کاراشون انجام دادهستن. 4 بچه دیگه از داخل از مرکز لازم داریم یعنی که برای ما مهم هستن و بچه‌های مرکز باشن. نه هشتمی مرد همجا یعنی که تماس بگیره. بچه‌ای که خطونه میدونه که یعنی که سوزید در اون کاری غلط نمیکنه. ما اون کاری غلط نمیکنیم. فقط هم تماس بگیره تمام شید. یعنی که نترسه دیگه. ولی ایراسیا باشه لازم نداره. از بچه‌های راسیا خیلی زیادن وقتی کاری که شد یعنی که دیگه اوش دیگه بچه‌های داخلی که هستن اون که داخل شدید معین و بچه‌ای که در مرکز هستید یعنی که تماس بگیرید تا اینکه بعضی از کارام رو انجام بدید. خب این برادر میگه 50,600 هزار من میتیم ماشاءالله بهترین 550,000 روبل دیگهش موندگی تماس بگیرید تو اینکه پول در اروپا در کار است پول در تاجیکستان در کار بور دیگر میگم
ولی در اروپا در کار نیست، در تاجیکستان در کار است. این پول باید از شنبه برسه، ولی باید که کارمون ما انجام بدیم. دیگه صبر نکنید. ما در چیزی در کار ما آشکارا میگیم. ما یعنی که یگان چیزی که برای ما لازم نباشد ما نیاز نداریم. یعنی چیزی که نیاز است برای همونجا هست. یعنی که چیزی که برای استودیو در کار میگیم که برای استودیو کامپیوتر که بچهای در امریکا تا حاضر جمع شدن، حاضر یک برادر 1000 سوم اولی ند مقصد که باید که می کامپیوتر بگیرن 1300 یعنی $1600 جمع شده است. اما باید $2600 جمع کنن تا هم کامپیوتر بخرن. یعنی این مبلغ $1000 دیگه در امریکا لازم است. بچه‌ای که در امریکا هستن یا 1600 رسیده است. یعنی که هست، یعنی 2300 یا تا دیگه 1600 $1000 دیگه موندگی که همونجا یعنی که میگیرن کامپیوتر با آمازون یا تاش روانش میکنن. تمام پول در کار نیست. همونجا مثلا که باید میره بگیرن روان کنن. این همین کارا، این چیزایی هستن که برای ما مهم هستن. اینا از من صحبت دارم بدون میکروفون صحبت دارم، چون که کامپیوتر که نیاز با یعنی که با میکروفون داره بزنش با اون است، یعنی با میکی کامپیوتر صحبت دارم. با هم خاطر صدا خوب نیست. یعنی هم در مونتاژ بعضی از چیزایی که اعلانی باید انجام بدیم بسیار مشکلات مواجه هستیم. خواهش میکنیم تماس بگیریم وقتی یعنی که ان شاء الله کار باید انجام بدیم رسیدگی است. دیگه در این وقت صبر نکنید. وضعیت امریکا را هم دیده است چه خیلی است، وضعیت اروپا را هم دیده است چه خیلی است، وضعیت روسیه را دیده است چه خیلی است، قزاقستان را دیده است چه خیلی مردم از ظلم کرده اند. همه را دیده است. ما و شما را فقط وطنمون میبرداره. همین وطن برای دست در کیسه بدوزی آرو برای بگردی برای خانه بیا پیش و چت برای پیشی برای رفقات برای باش زندگی تا بود در یکان جای دیگه دوام میتی در وطنت کار میکنی تجارت میکنی اینمی برای همین باید ما وطن اون از دست این پلید نجات بدیم. انا او بعد از او بعد دیگه آرام میشیم. در وطن و در خارج از وطن دیگه آرام میشه. او یکی میخواد خدمت میکنه و میره در وطن خدمت میکنه، اونش که نمیخواد در وطن باشه در بیرون میره و در بیرون میکنه وطنش میآید. هیچ کس دیگه مجبور نمیکنه که تو یگون چیز بساز. دولت باید بسازه، مکتب دولت بسازه، بلنیسه را دولت باید بسازه، راه دولت بسازه باید، نه اینکه تاجر مردم. تاجر باید زندگی خودش پیش بره. تاجر باید بیاید بسازه ای او ساختگیش بیزنس کنه، نه اینکه برای دولت بسازه. دولت تلبنده بس دیگه دولتی تلبنده ساختن. ما دولتی تلبنده نیستیم. بچه‌ای که در انگلیا قرار دارن بتونن که مثلا کار انجام بدن، بچه‌ای که در آلمان قرار دارن کارتون انجام بدید. وقتی کار است دیگه، وقتی سکوت و خپشتن نه، فقط نه که با قطی فیروز بره همکاری کنه و یعنی که کارتون فقط همین باشه. به این شکل یعنی که دیگه لازم نیست و این چیزی نیست که شما باید کاری انجام بدید. перу ҳастем. дидасе 100 000 одам баромадагӣ аст ба зидди давлатшон. 100 000 отставкаи президента талаб доранд, хоси херира, яъне ки барои реформаи пенсионӣ. марҳамат, инҷа перу аст ва 100 000 одам баромаданд барои реформаи яъне ки пенсия ки мехост соли пенсияро боло барад. барои ҳамин 122 нафар мурда, 22 нафар пастрадавши 11 одама задержат карданд. ва ягон гуфти гапо чизе нест ки аз пеши худмон гап задеста бошем ё ин ки дар ин қазия ягон чизе илова кардеста бошем. калонш иншоаллоҳ ки мо ҳам мехезем, мо ҳам хубем. хуб як одам навиштааст ки мардум ин гапҳоро гӯш накунем, мо дар давлати тинҷу осуда зиндагӣ дорем, то он рӯзе зиндаем дар пои ҷаноб хор назана. ҷаноби олӣ мо бо шумоем, мо шуморо дӯст медорем, ҷаноби олӣ ба пеш. халос ина дигар. ҷаноби олӣ таҷовузат мекуна, муҳоҷират мекуна, барқта мекуша,
یعنی که زندانت میکنه، تهمتت میکنه، همه جنایت هم میکنه. اینا با آشکارا مینویسن که ما تاج جانب داره پیشوابی ملتیم. انا میرم میگن چی؟ حماقت. انا میرم میگن بدبختی. انا میرم میگن چاپلوسی. انا میرم میگن کثافتی. انا میرم میگن در مقابل اینا ایتری و گپ نزدن چی است؟ گناه است و بال است. انا به همون خاطر دیگه وقتی عمل رسید، دیگه وقتی سکوت و خاموشی تمام، دیگه سکوت تمام، دیگه کپ و صبر تمام، سکوت. انا که حاضر یعنی که از حصار برای ما بعضی از معلومات امروز از یعنی که نماز جمعه روان کردگیان گوش میکنیم. ما یگان کسا با کفر متهم نکردیم. رحمانوف گفتیم منکری 5 رکن اسلام ای. میتونی بگویی که نه رحمانوف یعنی که کلمه شهادتش گفته است و مسلمان ای، و رحمانوف میتونی بگردی بگویی که یعنی که در نماز خواندن مردم موانع ایجاد نمیکنه. میگه مسجد اونجا مدرسه نیست، در حالتی که پیامبر بهترین و بزرگترین شاگرداش ای مسجد برآورد. میگه مسجد مدرسه نیست، نماز که خوند برات دعشت تز نبسته اونجا. دیگه در مسجدها کمی رماندگی، کمی اشاره سی بابا میکنه، میبرن پرشن میکنن، پرابلمش میکنن. حتی участковый میگه مردمی که در مسجد کدومی که میروند در منطقه خوجند سوق همجا کدوم مسجد میرم، میگه برای ما معلومات در پنجاکنت در استراوشن همجا برای ما معلومات روان کنه. میگه به قطعا پرابلم میکنن. این مشکلات رحمانو با نماز و برای نماز خواندن چی پرابلم داره. مشکلات رحمانو با یعنی که برای روزاداری چیکار میکنه، چی گپ خبره، همش هم میدونید. مشکلات رحمانو با حج میدونه که چی گونه مردم بازوری میزنه، پول میگیره، چی پرابلم میکنه. با زکات میخواد زکات مردم یعنی که بگیره در کارهای حرام خودش مصرف کنه. رحمان و منکری 5 رکن ایره هیچ کس نمیتونه این کار کنه که نیسته. ما یگان حدیث ای محلش بیرون شرح و توضیح نکردیم و نیاز نداره حدیث از محلش از اون چیزی که براش گفت برای چیزی گفته شود بیرون شرح کرده شود. حدیث رسول اکرم معلوم و فهم است و شرح های حدیث داره. امکان نداره که یک آدم از پیش خودش رسول اکرم یعنی که گپش تعبیل کنه. یعنی که شخصی که من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار، هر شخصی بر رسول اکرم سخن را میگه و دروغ میبنده پس جایگاهش را در دوزخ ببینه. ما تکفیری نیستیم، هیچ کس کافر نمیگیم، ولی رحمان و منکر که امکان نداره این گپا که یعنی که برای شکل هایی که تو اینکه میخوان مردم باز هم فریب کنن، ولی این طریق را فایده تو نداره. امام خطیب آزاد میشه ان شاء الله با نزدیکی. یلدوز بله. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. اکرم کامپیوترتون چند پلی؟ کامپیوتری که باید بخریم موضوع ما در افیر نباشن. خب بعد در افیر که نباشن اگه پس از افیر زنگ بزنی، پس از افیر زنگ بزنی ان شاء الله. خوب بله. خب در چی میگن در برنامه که در یوتیوب رفته است فعلا لایک های گذاشتگی مجاهدا 338 نفر. خب بچه‌هایی که ایمان دارید دیگر ترسیدن بس، دیگر غلامی بس، دیگر وحشت ترس و رحمان و فهمو بترسه دیگر. والله قسم تا امروز ترسیدی دیگه ترست بس دیگه، تو دیگه نترس دیگه. باید ما و تو نترسیم. امکانی دیگه مردی که یعنی که رمز دین شجاعت ایمان داره او دیگه نمیترسه. ما دیگه ای گفتنی زیاد خسته شدیم دیگه، نمیفهمون زیاد گپ زنیم. ده هفته 2 برنامه بود یتش کردیم. ممکنه که ده ماه یتش کنیم ولی دیگه کار کردن در کار اینه که بریم در اونجا بشینیم اودیخ کنیم. اودیخ حرامه برای ما را تا وقتی که مادر این ملت اشک نریزه برای فرزندش، برای دخترش، برای یعنی که خانه‌ش، برای نزدیکش، برای هر یک نفری که خودش
از این ملت میدونه حرام است برای اون که تو اینکه استراحت کنه. استراحت برای هر یک آدمی ما حرامه تو اینکه رحمانوف از قدرت دور نکنیم. این قدر در خدمت رحمانوف بده. شما میدونه که یعنی که در کدام راه قرار داره. شما این راهی که رفته ایستیم این راهی باطل نیست. اگر کشته شوی معلومه جود، ولی اگر تو به مانند مرغ کشته شوی چگونه هست؟ والله قسم، یعنی این راه نیست که در این راه از کشته شدن بترسی. من برای چی میترسم؟ محمد بول کم از یک میکشند مردک بیوبکشم ای چی میترسم؟ روی من قبرم بزیب میشه اگر تو من کشتی. نه، اگر من کشته شم با خونم نزد الله بخیزم، یا الله من نزد تو با خونم خستم که من به خاطر اعلای کلمت الله و به خاطر در مقابل یک دیکتاتور ظالم مبارزه بردم کشته شدم. آیا من جایگاهی کم دارم؟ نه. ولی وقتی مرغ وارد در خونم بردن بکشنم شخیلم، من شهیدم ولی شهید مرغ. من شهید مرغ نمیفورم باشم. ای الله هیچ وقت در بالای جوگا نکشم. این دعای من همه وقت در سجده من. ای الله هیچ وقت جان من در جوگا نگیره. هیچ وقت. ای الله با اون عظمت جلالی که هست هیچ وقت جان مردی که اون میخواهد نزد الله بخیزد و الله با خونش نشان بده که ای الله من در مقابل ظالم ایستادم و مردانه جنگیدم و مردانه کشته شدم. من میخواهم انا همون مردی باشم که در جوگا نبرم. ای خدا هر چیزی که هست در جوگا نکشم. این آرزوی من است. ولی اگر تو مردی باشه که میخوای مبارزه بری، پس دیگه ترس بس. دیگه ای چی میترسی؟ ظلمت کرد، مهاجرت کرد، در بدرت کرد، غلامت کرد، چورکت کرد، جمشید روشنت کرد و تمام بدبختی آورد رسوندت. وای چی میترسی؟ وای چی میترسی؟ ای چی میترسی؟ چیکارت کنه باید با؟ اگر بر زن تا تجاوز کنه و خف کردگی باشه پس دعیوسی، پس ترا بکشن تو شهید نمیشه. برای زن خواهرت اگر یگان کار کردگی باشن پس تو گفتی گپا با هم بشینی هموتا بعد یکی بزننت بمبری تو دعیوس مردگی، تو شهید نیستی، تو شهید نمیشه. برای که من قتل دون ماله فهو شهید، من قتل دون عرضه فهو شهید. تو خب که ایستادی خیلی زوری من نمیرسه. تو مرغ ور مردگی. مردک باید مردانه بیسته، مردانه گپشه بزنه، مردانه از دنیا بگذره. دیگه جای ترس رفت دیگه. امری ما با جای رسید دیگه. امکان نداره که ما فکر داشته باشیم که رنگی مسفیدایی که کشتگیان پنسیونرن هم تا باشیم. من نمیفرم تاری مسافت برم. نمیفرم مردانه در این راهی مبارزه ما برم و به خاطر یعنی که اعلای کلمات الله به خاطر که در نزد الله حجت و دلیل داشته باشم. اگر چند کرامان کاتبین می نویسه الله میدونه چیزی که میگم من و مردم خلق الله شاهد هستند، ولی باز هم میخواهم که الله سبحانه و تعالی آن عمل کرده که میکنم با رحمتش من نگاه کنم و در رحمتش من بگیره و آن چیزی که میکنم به خاطر رضای خدا. من به خاطر رضای مردم نیست. رضای مردم یک چیزی نیست که همه راضی باشن. هر یک کس یک گپ یا عیبت میگه، ولی من رضای خالق من میخواهم. وقتی رضای خالق من جویا باشم پس دل مردم در میان اصابع به مثل مانند الله هست که سوق میدهد به هر طرفی که بخواهد. و همون خاطر مرد شدن در کار دیگه مرد زیستن در کار. مسفیده 65 ساله 75 ساله در کدام حالتن؟ همون حالت میفولد بمبری. اما حالت رنگی مسفیده که در تاجیکستان کمپیرایی که آرزوی پیروزی داشتن و آرزوی سرنگونی رحمان و آرزوشون به گور بردن. یا الله آرزوی من به گور نبره. من هیچ وقت نمیخوام که رحمانوف نورفته بمبرم. من میخوام رحمانوف برود. من میخوام رحمانوف بر علیهش غالب شم. من اگر در غالبیت کشته شم پس برای من درجه است. یا الله شاهد است و هر یک مردی تاجیک باید انا همین آرزو را داشته باشه، نه اینکه به مانند مرغ در بالای جوگا بمبره. در بالای جوگا مردن این کاری است که همه میبره، ولی مرد همون است که در میدان میبروید، مردانه سخن میگه، نه اینکه یعنی که مرغ وره میشنه و در بالا جوگا جانش میبره. همه میبرن اوتاری. مردان هم مرده که هست که میبره کفن نمیوانش بکننش، تیت پیت میشوه. کی است؟ انا اون است که جسدش در راه وطنش ملتش از دست داده است. انمی عزتی شخصی است که او ایمان داره و میخواهد درجه برد. ولی مردن مرغی در آسیا بالا زدنی میزنی میبری او در اوکراین میره کشته خوگو خورده است. همه مردن برای پاسپورت راسیسکی که یا پادگوز نیکای یک پامپرسای یک پراکلات که زنکی وره پاسپورتش برای اون میریختونو میکشه برای دواتنت برای
کار انجام بدی، نه اینکه در آسیا و در اوکراین. 11,000 تاجیک که در اوکراین کشته شد اگر در وطنشون میرفتن همینا نمیمردن. رحمون و 11,000 تاجیک اگر بخیزه با خدا قسم عزیز ما را میبره قطی فاطمه رستم میبره میگه بگیرشو ما التماس اینا پلای داریم بگیرشو ما راگون گپ نگی. ولی افسوس که تاجیک شجاعت از دست داد. ولی افسوس که تاجیک شجاعت از دست داد. انا همین است که ما امروز بدبخت شدیم. انا همین است که امروز ما به همین خواری و ذلت در اروپا و امریکا و نوزلند و یعنی که روسیه و در قزاقستان و در قرقیزستان گشته ایم. پس مرغ نشه. مرد باش، مردانه زندگی که مردانه از دنیا بگذر. خب در نظر سنجی که بچهای شیرینر 89% نوشته از من هر دقیقه آماده انقلابم الله موفق کنه و خداوند هم مطلب بالاترین درجاتی که در جنت الله میخواه نصیب کنه. ولی 11% میگه او روزی که زن ما رسیدن بعد میخیزم. 11%ش یعنی که میخواد در حالت دایوسی بمبره. در حالت دایوسی میخواستگی میمردگیش که میخواه من در حالتی که یعنی که بیان زن ما خواهر ما گرفتن بردن بعد ایو خیلی بعد من میخیزم. من یه خط از کرایو میگه هازی 11%. ولی 89% الحمدلله خدا را شکر که در کانال گپ زده هستم که 89% مرد داره، 89% ایمان دارن، 89% شجاعت دارن، 89% میخواهند که مرد باشن، هر دقیقه آماده امر نفیرن. این فرو خفاف و ثقالا، مرد کمپیر زن موی سفید هر حالتی که هستم من در حالت امر نفیر انتظارم و میخوام کاری انجام بدیم. اینم الحمدلله که یک درجه هست برای مردانی که میتونن. یعنی که 528 نفر فعلا اشتراک کردن در نظر سنجی از 1900 نفری که تماشا دارن مورا و 89%ش میخواهد که مردانه یعنی که در هر دقیقه انتظار آماده انقلابه. ولی 11% تا روزی که رحمان رو پیش من ناومد من ظلم نکرد من نمیخیزم. خلاص دیگه انشالله ما امیدواریم که این 11% هم آزاد میکنیم و روزی اون میرسد انشالله. هر دیگه کایم ابراهیم نگه روزی برآمدن دین باید میبرآمدی دیگه انتظار برآمدن کایم ابراهیم نگه دیگه روزی یعنی که میبرآییم گذشت دیگه نپرسی کایم ابراهیم. محسن بله. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. بله. وطن ویرانه از یار است یا اغیار یا هر دو، مصیبت از مسلمان هاست یا کفار یا هر دو. همه داد وطن خواهی زنند اما نمیدانند وطن خواهی به گفتار است یا کردار یا هر دو. بله 100%. آماده انقلاب هستی انشالله. خب بله بهترین. خب واقعا تا آن روزی که ما و شما اگر وطنمون از دست ای رحمان و فی ظالم ای کثیف نجات نکنیم امکانی زندگانی آسوده را ما نداریم. ما باید با هر راه در مقابل ای پلید و ای کثیف باید کارمون انجام دهیم. هیچ وقت انتظار رحم، عفو، بخشش، ترحم رحمانوف نکنید. رحمانوف ظالم هیچ وقت به ما و شما رحم نکرده است و انتظار رحم هم یعنی که نداشته باشد از اون. انشاءالله که روزی سقوط رحمانوف نزدیک است. روزی سقوط رحمانوف نزدیک است و انشاءالله که این ملت آزاد می شود و آزادی این ملت نزدیک است و آزادی این ملت نزدیک است و آزادی این ملت نزدیک است. انشاءالله که این ملتی که در این قدر بدبختی قرار دارند انشاءالله که آزاد می شوند. آزادیشان خیلی نزدیک است. ما از نه تانکش نه از توپش ما نه از یگان چیزش نمیترسیم. برای چی؟ به خاطری که ما حقیم. الاسنا بحق و هم بباطل. آیا ما حق نیستیم و آنها باطل نیستند؟ حق بدنیم و شما من تو چی نوع حقی کردیم؟ چی یعنی که کار کردیم که اون باطل است؟ هیچ کاری نکردیم.
هیچ کاری نکردیم که ما باطل باشیم، هیچ کس نکشتیم، یگان غارت نکردیم، یگان زمین نفروختیم، یگان کاری نکردیم که ما و شما یعنی که در قطار مردمانی ناحق قرار داشته باشیم. پس وقتی یعنی نفیر عام رسیدگی است و این ملت باید به هر شکل باید بتواند که یعنی که کار برای این ملت بکند. ان شاء الله ما میتونیم کاری انجام بدیم، ان شاء الله ما کاری انجام میدیم. دیگه کار بعد یعنی که با یعنی که مؤسسه های حقوقی یکون کس در فکر ما نیست. ما 10 سال گفتیم یکون چیز نفهمیدن، هیچ کس در فکر ما نیست. پس ما باید چیکار کنیم؟ پس ما باید کاری انجام بدیم. در این حالت ما و شما وظیفه‌مون است که یعنی که انجام بدیم کاری را. انجام دادن کار وظیفه مردی با ایمان و شجاع این ملت است. یعنی 1800 کس در برنامه اشتراک میکنه، اولی همیرم با یعنی که 1300 کسش میترسه، 1400 کسش میترسه. ای چی میترسی؟ ای 89% که بوده است، یعنی قریب زیر 600 نفر یعنی که در نظرسنجی اشتراک کرده است. در نظرسنجی 600 نفر اشتراک کرده است قریب و 377 نفرم یعنی که لایکای خودشون گذاشتن. ای چی میترسی؟ شما هم برنامه دیروز ریش دیده 500 لایک یعنی که 60000 70000 تماشابین داره. برای چی؟ به خاطری که نترسیدن، یعنی که شجاعتشون بیدار شده، یعنی که لایکاشون گذاشتن تو اینکه به خونهشون رسیدگی بد فهمیدن. انا خیلی وقتی که نمیترسیم، وقتی ترسیدیم هیچ گپ نمیشود. اگر از ترسیدن بیرون برآمدیم پس یگان گپ میشود. ملسا حوزی خونه‌های مردم رفته هستن، به خدا با آرامی گپ زده هستن. در 100 جا برای من نوشتن که یعنی که ملسا اومدن بهتره ها آرام گپ میزنن، اینجا ما گپ میزنیم، اینجا ما یعنی که کارمون انجام داده هستیم و بعد آرام گپ میزنن. اگر ما گپ نزنیم ملسا قطعش ما آرام گپ نمیزنه هیچ وقت. ملسا هیچ وقت قطعش ما آرام گپ نمیزنه. شما انتظار نباشه که یعنی که او آرام گپ میزنه قطعش ما هیچ وقت. خب برادر انتیگو 20 یورویی 20 دلاری دوبار کمک کردن، الله حفظتون کند، سلامت باشید. کمک‌های شما رسید. برادرایی که در پیپل هم میتونید کمک کردن، کمک‌های خودتون رو انجام دید، چون که خیلی کارهای پروگرام‌ها توسط پیپل انجام میتید، یعنی که باید که کاری انجام بدیم. ان شاء الله که هر کاری که شما میکنید برای خودتون میکنید، برای ما را نمیکنید. من بار دیگر میگم نیاز برای خودم برای هیچی نداریم. ما الحمدلله میگم که همین فرزندام هستن، گفتی گپا هیچی یگان مشکلی ندارم. من شخصا خودم کارم همین فهمونده هستم. هر چیزی که از دست من میاد همین است. ولی شما مبارزه نیاز به یعنی که دستگیری شما دارد، من ندارم. مبارزه نیاز دارد. 7+70. سلام علیکم. بفرما. برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند نگهدارت باشه برادر محمد اقبال. سلامت باشه برادر. برادر محمد اقبال برای برادر کشتنش خداوند او دنیاش آباد کنه پروردگار. برادر محمد اقبال، برادر محمد اقبال همه آدم ایدس همه هنر بیایا چیش میگن امورا پرارابش میگن. خب انمی رحمانوف ویغز ملت خوبی کردن دیگه همه هنر داره. بله. این رو برادر محمد اقبال 10,000 دلار اگر این مردم جمع کنند برای 10 تمونا کو 20 شوا همین رحمانوف میبره خودش همون کشتگی را میگه. خیلی هم برادرای نمیته شیرای نرای داخلی وطن پیدا میشن میگن 10,000 خاک من ای وطنش میگم مله 10,000 دلار میگه مرده اگاره من میتیم. اما آدمی که هم امنیتی را برای من بگه که اینه میزدش مرد، اما اخیرون زدگیش هم اگر بگه که مشتی همی قطعی مرد تمام بسای نیم 10,000 نگرفتگی نومرد با برای بلو بای رختی بگه که محمد اقبال نومردی کرد 10,000 دلار نداد. اما امنیتی کشتگی که همی زد مشت مرد همی سید ازم 10,000 دلار میگیره. اما آدمی که همراه معلومات میرسونه. دروغ نگن، فریب نکنی. شما خودتون فریب میکنی. اگر دروغ نگی فریب نکنی
$10,000 اینم شهر بچه‌ای هستن که انت میگم من میتونم آدم قاتل ببر صورتش نشون بدم او بس هم صورتش نشون بدم و بس دیگه یگان کارش نمیکنن من میدونن بعد مردم میدونن که چیکار کنن کیه دیگه این محمد اقبال قاتل باشه صورتش بران نشون بدن این قاتله که هیچ کارو نکنم خودم بسم دیگه این بچه‌ها میان میگن پدرت قاتلی زن میگه تو قاتلی هیچ کس قطعی گپ نمیزنه این قباس ما یگان کاری غلط نمیکنه مرحمت همو بیا به صورتش گفتی گپا نشون بدی برای ما را مرحمت بگیر عکس فامیلی همه ایساش نشون بدی بعد ما بگیم که ندادیم 10,000 یا دادیم مبارزه نیاز به پول داره ولی هم برادر میگه من برای هم آدمی که میگه همین آدم $10,000 میتیمش کی همین را کشته است تمام این خش مهمه برای من تمام همون آدمی قپیدگیش بیا و اصلاح برای همون آدم €1,000 میتیه همون آدمی که در همون درونی نوشتگی کو یعنی که وقتی که رفتم یه آدم او دستورنش نشون داد قپید بود €1,000 اصلاح برای اون میتیه با میایم بچه‌ها رو میگیم جمع میکنیم €1,000 میتیه انا همون آدمی که قپیدش او دستورن خطی بردش این €1,000 اصلاح 10,000 همون آدمی که کشتگی همون آدم برای ما بیاوی مرحمت اینم 2 نفر برای ما پیدا کنید تمام نیاز دیگه نداره برای اون چیز بله برادر محمد اقبال امی برادر محمد اقبال امی امام علی را میگم که اگر کعبه رحمتت بگه کو من برای امی خدمتات کو میگم بر پدر نعل صدات بین رفت صدات رفت بله دکتر سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله. چی بگیم یک بار دیگه این رژیم نشان داد که برای این رژیم مخالف بدن هم شرط نیست آدم عادی بدن در خارج زندگی کردن هم وطن خود رفتن برای دیداربینی با پدر و مادر ظلم است برادر اینجا سر گپ محمد اقبال نمی رود سر محمد محدین کبیری نمی رود دیگه مخالفین به بچه ها نمی رود این برای رحمانوف هر کدمی که شما در خارج زندگی میکنه دشمنی همه بچه را کو بیان که در یگان حزب سیاسی یا که در یگان گروه های افراطی یا که حق اقل در یگان گروه های سلفی قوش بود عقیدهش دیگه بود ما همین برادر نو دیدیم نخو که نفر از آلمان برای دیدار پدر و مادرش شما به رحم و به انصاف ها و حرامزاده ها و نمیدونم از سگ بد مادرش را توهین نمیکنم برای که مادرش مادرانند نخو که شما در چونین رفتاری حقی سگ با شرف داره شگ با وفادار است نخود چونین اخلاق نمیدونم چی خیلی تو بگم که شما با این جنایتی وزنی دست میزنه که یک فرزندی وطن یک جوانی تاجیکی وطن به قتل میرسونی این به خدا یک ننگای برای این ملت خفگی نکنه که روسا شما را رد میکنند روسا ببخش فلان توکنن کم است بخشش جمله که عصبان ویران شدن فلان توکنن اگر دیگه در همین روسیه فلان توکنن همو نمیدونم همو ملیگرویا بگه که شگر بگه گرم استه در وطن تو بینه چکار تو کرده ایستادن در وطن نخیزه شما نخیزه برای سرنگونی رژیم نخیزه مبارزه نبره برای حقوق خود و برای حقوق شهروندان برای همین نفرایی که کشته میشه یه بار بخیزه بگه برادر درست نیست که فرزندای ما را در پیش چشم میکشه از سالدات عسکری تو ایجاش میاره در دستمون میتیه میبره اجازت نمیتیه که دفنشو کنیم جنازه را اجازت نمیتیه همین یه بار حقوق خود اقل دعوا کنه یه دعوا بمونه امیر رحمان تو قیامت پدر تو باشه خدا تو باشه پیامبر تو باشه ما یگان چی دعوا نمیکنیم حدی اقل از حقوق تو دفاع کنه خاموش نیسته آخه 10 کست ممبر 20 به او هم مرده ایستادیم سگ برین در غریبی و در مسافرت مرده ایستادیم به صاحب شدیم به خانه سوز شدیم به وطن یه مردم هوشیار شه و همه یا نشه والله بلا قسم اخیر تو وطن تو ای دست تو میروه به خانه و در میشه قرضیدار میشه همه تو ای دست تو میروه تمامی کلت نگو که کلابی بلست داره نگو که پامیری و بدخشانی بلست داره نگو که ونجی و دیگر همه تای رجی فلان میکنه صبر کنه انا میتا صبر خامون مهر خاموش ده اخیری همه تو انا میتره همه تو فرزندات قربانی رژیم میشوه
همه تو خاموشی چشم بسته. دولت سیاست نخواست سیاست پلید حرام فرزندی وطن بکشه. برامردش از پدر مادر در انتظار که فرزند از خارج اومده است در انتظار وخوری نکن که در این حالت باشه که شما برای مرده فرزند سر در خانه شو بتیه اجازه شنید یک دیدار روش بینن. کو انصاف، کو وطنداری، کو سیاست، کو قدر تاجیک. با پیش میگه رو تو سیا با پیش تو. نه ورزشگر آبرو داره، نه فوتبالیست آبرو داره، نه دانشمند آبرو داره، نه وزیر آبرو داره. یه بمره به همین تاجدار بدن تو. از شما کرده به خدا قسم یک پسترین ملت افریقا شرف و غیرت دارد. آزینده شه برای محمد اقبال نکنه، برای محمد کبیری نکنه، بگذاره یاد همین غریبی بمرم بره و نیچی گم نداره. یارا که خواهین میگه وطن فروشو میگه. محمد اقبال 24 ساعت خواب نیست برای شما گم میزنه، برای شما آب دیده میکنه. میبخشه قسل قند شده از محمد اقبال شب و روز خواب نیست. محمد اقبال مجبور نیست. محمد اقبال درد ملت زودی خیلی مجبورش میکنه که در راه میره و خیلی گم میزنه. محمد اقبال نمیفره وطنش جای زادگاهش که خون نافش در همونجا ریخته است. هر روز جمعه بره سر قبرستان پدرش دعا کنه یا که دیگه مخالفا را. این مردم زور دارن، درد دارن. این همین دردی مردم، همین دردی ملت یا درد میکنن، میفهمن به ملت چی درد داره. یا بار هوشیار شه نره دعوا نکنه برای محمد اقبال خائنش بگه صورتاش در قضای روز دوشنبه مونه فوتبال کنه، نه که برای حقوق خودت دعوا کنه. خاموش از پیر جوان کمپیر نمیدانم همه تو دهان تبان گپ نزن. تو که یک دهان بندی و زبان بندی و چشم گوشی و گوشکاری نمیدازیم. تو که دوامات میکنه قتل عام. هر سال زیاده از 15-20 جوانی ما را از بین میبرن. بگنو یک معلمی بیچاره چیکار نکرد یا چپاتی روی یا طلبه زده طلبه بهشید است. تمام رسانه ها تو خسته ولدزینه ها زیدی معلم داد فیغان داره، معلم حق داره. در چرا نمیخواد زیدی وزارت کارهای داخلی ها امنیت شکایت کنه که جوان را میکشن. برای هم معلم ها ورده تجاوز میگه بکشه معلمی بیچاره را که استاد حق داره. ما با همون شتا و با همون لطی استادا ما کلام شدیم، همیده عقل انسانی گرفتیم. همین میگم داملو همین قگفت خدای تعالی کنه که یاران است نابود کنه. برادر عبدالله شامدی ما با اجازه تو میرم بیرون. سلامت باشی. بارک الله. بارک الله فیک. با گفتی گپا برادر عبدالله صحبت کن، من خارج میشم در موضوع همین. بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران عزیز، البته این حادثه که در تاجیکستان رخ داد، این حادثه البته غم انگیز است. وقتی که یک فرزند این ملت، یک فرزندی که گوییم که به یک جا 30 سالش رسیده است، از جانب 4 احمق، 4 نادان، دشمن این ملت، دشمن این وطن، دشمن دین کشته می شود و بعدین باز میبرند به خاندانش میدهند که گویا که یک سگ، یک گویا که حیوان کشته باشند. میبرند میدهند با میگویند که در دوشنبه در پیش رئیس جمهور مهمانهای عالی قدر بود، ما نخواستیم که یگان مشکلات ایجاد شود. از برای همین سبب شد که ما این مرده را چیکار کردیم، چند روز در همون سردخانه نگاه داشتیم، بعد این آوردیم با شما سپردیم. باز در نوار دیده میشد که حتی با همون نزدیکانش اجازت نمیدهند که چیکار کنن، نوار گیرن. حتی که اجازت نمیدهند که آخرین بار برادرشون، فرزندشون، گویم که دادرشون یک بار آخرین بار از نزدیک بینن، آغوش کنن. میگوید که این کار را نکن، نوار نگیر. برای چی نوار نمیگیرد؟ برای چی شما نفرهایی که امروز در حاکمیت هستید، من میگم که این امروز 4 همون نفری که امروز امنیتی است یا که از وزارت کارهای داخلی است که هستند، اونها البته همین عمل اجرا کردن، اجرا کننده این عمل هستند، لیکن قاتل اساسی این رحمانوف است، قاتل اساسی سید مومن یتیموف است، قاتل اساسی رمضان رحیم زاده است،
قاتل اساسی حبیب الله واحدزاده است، گنرال پروکورور. قاتل اساسی این مظفر اشوریان است، ریاست عدلیه. قاتل اساسی این شیر محمد شاهیان است، رئیس سود عالی. اینها هستند که وزیرها، این هست که حاکم دولت میبرد یک جوان میکشد. خوب اگر که گویم که تصادفاً این یکم بار حالت شد که گویم که کمتر فشار سختتر کردن بالای این جوان و این جوان مرد، لیکن ما میبینیم که در طول 10 سال آخر صدها جوانهای این ملت کشتن با هر خیل بهانه. بیایید نظر میکنیم، کمتر من جمع کردم، سال 2015 در وحدت یک جوانی که عمر باباجانوف گفتگی، جوان 23 ساله در سنت پتربورگ تحصیل میکرد. وقتی که همون کانیکول آغاز میشود به تاجیکستان میرود، او را برای ریشش میگیرن، در وحدت میبرن میکشن، به والدانش میگردانند، چی مردش رو میدهند. جوانی که رنگ همین سید اعظم چه خیلی که از آلمان به تاجیکستان رفت، میخواست که همون گویم که حجتهایش رو طبق قانون آلمان همش رو ترتیب دهد و بعد پیش عائله‌اش برگردد، میرود در تاجیکستان از جانب 4 اقمت 4 قاتل کشته میشود. انا این جسدی جوانی که 23 ساله بود، دانشگاهی چی را میخوند؟ سنت پتربورگ مسکو را میخوند. از برای همین ریشش بردن کشتن. کی جواب داد؟ چند کس زندان شد؟ چند قدر این مردم، این ملت برآمد از همین جوان چکار کرد؟ حمایت کرد. چند قدر این مردم طلب کرد که همون نفرهای قاتل چکار کنن؟ زندان شوند. پروکورور گنرالی، سود، امنیت و وزارت و دیگرها گرفتن، همونها را زندان کردن، به مردم نشان دادن که اینها بودن قاتل ها. کردن این عمل ها را؟ نه، ندیدیم. بعد این سال 2018 بوند زندان خوجند 50 کس را کشتند. کی جواب داد؟ باز هیچ کس جواب دادگی نیست. گویا که مردم تاجیکستان این انسان نیستند، اینها گویا که یک سگ بچه هستند. کدام احمق خواهد، کدام بیشرف خواهد کار میکند؟ میکشد، باز آزادانه میرود از قفای چی؟ کیف و عیش و عشرت. 50 کس در زندان خوجند کشته شد. لیکن ما ندیدیم که پدران، برادران، خواهران، خیش و اولادهای اونها برآمده چیکار کرده باشند؟ طلب کرده باشند که از حکومت وقتی که سود حکم برآورد، گفت که انا این سال 10 سال است، 5 سال است یا که 15 سال است چه از آزادی محروم کرده شد. نه اینکه حکم سود برای قتل نبود که این جوان ها 50 کس چی به حکم قتل به مراتاری حکم کرده شد، این گونه نبود. لیکن با بهانه بوند 50 جوان نابود کردن. بعد سال 2019 بوند زندان وحدت 32 کس را کشتن، 32 جوانی فرزند این ملت را کشتن. امروز بعضیا گفتنش ممکن است که اگر که به وقتی که سخنهای ما را میشنود، گفتنش ممکن است که اونها زندانی بودن که اونها گناه کردن که نه، انا همون جوانهایی که در زندان تاجیکستان هست 99% من میگم که بیگناه هست. مانند همین عمر باباجانوف، مانند همین که سید اعظم رحمانوف، بیگناه بردن زدن، تهمت کردن، بعد زندان کردن. با سال 2019 از خوجند چی به دوشنبه وقتی که زندانی ها را انتقال میدادن، گفتند که خلیبی چی همون پفنک کردگی خلیب خوردن و از همون زهرالو شدن، مردن. چند کس زندان شد، چند وظیفه‌دار از قفای این جوان ها را کشتنش زندان شد.
در کجا زندان شد؟ پروکورور گنرالی تحقیقات گذراند، به مردم برآورد، نشان داد که این حادثه کیا گناهکار بودند. در بونت زندان خوجند، در بونت زندان وحدت، انتقال زندانیان از خوجند به دوشنبه، در کل جمع 100 جوان این چیکار میکند؟ از طرف این رژیم کشته می شود. بعدی سال 2021 مهریدین گدازاده، یک جوان 31 ساله، باز در وحدت. بسیاری های شما میدانید که همون سالها گفتن که چیکار کرده است این جوان، گویا که از چندم طبقه آشانه خودش را پرتافت است از وزارت کارهای داخلی وحدت و بعدین مرد است. این جوان تهمت میکنن با دزدی، میبرن میزنن شکنجه میکنن، وقتی که میمرد از چی؟ از آینه میپرتاین پایان و میگوید که چیکار کرد این جوان؟ میخواست که از چی؟ از وزارت کارهای داخلی گریزد و عاقبت از همون بالا بلندی افتاد و مرد. باز مردم چیکار کرد؟ چشم پوشید به این معما. یک جوانی که زن داشت، فرزند داشت، سال 2021-22 پامیر روشن 50 جوان کشته شد، صدها زندان شدند، حتی که حکم‌های ابد گرفتند. حالا اینکه پروکورور گنرالی، سود، وزارت عدلیه و امنیت و کارهای داخلی چیکار میکرد؟ رحمانوف را دستگیر میکرد، رحمانوف را زندان میکرد. برای چی؟ برای آنکه امروزه ظلمی که هست بالای مردم سببگارش سیاست نادرست این رحمانوف است. برای کرسی شده چیکار میکند؟ هزارها فرزند این ملت چیکار میکند؟ به قتل میرساند. لیکن ما میبینیم که این وزارت ها در خدمت رحمانوف هستند. با رحمانوف این مردم، فرزندان این مردم میکشند، باز میگویند که خودکشی کرد. جوانی که نیت داشت، نقشه داشت که به آلمان برگردد، به آلمان رود پیش عائله‌اش، با میخواست که به توی از یکی رفیقانش رود، چگونه خودکشی میکند؟ او جوان نیت خودکشی نداشت. اگر که نیت خودکشی میکرد چی لازم بود به تاجیکستان رفته در چی؟ تخانه وزارت امنیت یا که در فرودگاه خودش را کشد؟ چی لازم بود؟ میتوانست که همین عمل را، خودکشی را، در آلمان انجام دهد. لیکن باز میبینید که چی است؟ حکومت چیکار میکند؟ میگوید که این جوان آمد و خودکشی کرد. باز سوال هایی هست که پای او جوان را کی شکست و چگونه شکسته شد پای او جوان؟ برای چی همون کفن را کشاده نزدیکانش ندیدند؟ جسد او جوان در کدام حالت بود؟ برای چی اجازت ندادید؟ باز سال 2023 هم عبدالقهار رازیقوف، شهروند تاجیکستان، از کلاب میبرند چیکار میکنند؟ در وزارت کارهای داخلی میزنند، میکشند. چند کس زندان شد، چند کس از وظیفه گرفته شد. مردم دیگر منطقه ها، نه اینکه فقط کلاب، همون وقت چند نفرهایی که از خویش و تبار و یار و رفیقش چیکار کردند؟ به خیابان‌های کلاب بر اومدند. دیگر مردم تاجیکستان چی است؟ همه مردن. مگر این مشکلاتی جامعه، مشکلات مردم، ظلم، عذاب، این مشکلات شما مگر نمیبینید؟ سیدزاده رحمانوف، باز جوانی 29 ساله،
حمید باز چی شد؟ باز در همون وزارت امنیت کشته شد. نگاه کنید که بعدین ما میگویم که با ما روس‌ها معامله خوب نمیکنن، ما رو میزنن، ما رو میکشن. وقتی که ما قدر و قیمت در تاجیکستان نداریم، چگونه ما را در دیگه بیرون از تاجیکستان حرمت کنند؟ کی حرمت میکند؟ انسان بیشرف، بیناموس، نه قدر و قیمت، نه ارزش، وقتی که هیچی ندارد ما در داخل تاجیکستان، چگونه ما را روس‌ها چیکار کند؟ عزت حرمت کند. خیلی که بر رسانه‌ها همه جا پهن شد، یک جوان میرود، جوانی تاجیک، یک موسفید روس میآید میگوید که خانه را تو چگونه ساختی؟ برای چی؟ به خانه همسایت، خانه تو نزدیک است. باز میآید میگوید که تو باریش هستی، تو وهابی هستی. در تاجیکستان ریش ممنون است. اگر که در تاجیکستان میبردی تو را میبرن زندان میکردن. میگوید دیدید این سیاست نابکار، این سیاست نادرست دشمنان دین چگونه عمل کردند که امروز ما را حتی که بیرون از تاجیکستان در اون دولت هایی که ریش اجازت است یگان معمایی نیست، می بیایم یک نفرهایی که گویم که با یگان همون وزارت کارهای داخلی همونجا یگان علاقه ندارد، می بیاید می استیاند تاجیکه چیکار میکند؟ میگوید که تو ریش ماندی، باید که نمی ماندی، در وطنت نمیمانی، باید که در کشوری ما هم اجازت است لیکن به تو تاجیک اجازت نیست. میفهمید؟ زنهای ما پای زیر پای روس‌های ملتگرا میشود، کشته میشوند، لیکن ما چی؟ باز عزت نداریم، باز آبرو نداریم. یگان کس از قفای این زنها چیکار نمیکند؟ دفاع هم نمیکند. مانند همین زنی که جمیله نورزاد 30 ساله به خانهش به کار تکلیف میکند، میخواهد که زنا کند او زن که راضی نمیشود چیکار میکند؟ با اتیارکه میزند، میکشد او زنه. این احوال ما است. برای چی این گونه معامله میکنند بیرون از دولت با ما؟ برای چی ما رو همچون یک انسان معامله درست نیست؟ فرقی نمیکند در قزاقستان باشد، در روسیه باشد، در دیگر کشورها باشد. سببش انا این رژیم است، انا این نظام است که ما را چیکار میکند؟ به یک انسانهای بیشرف، بیناموس تبدیل داد. وقتی که ما جواب داده نمیتوانیم به این نظام، به این رژیم، البته که انسانی که در باز میگم که در دولت شرف که نداریم، بیرون از دولت ما را هیچ کس حرمت نمیکند. وقتی که ما اگر که جواب داده میتوانستیم به این رژیم، یگان احمق بیرون از تاجیکستان چیکار نمیکرد؟ یک نه که یک مرد، یک زن، حتی که سوی یک طفلی فرزند تاجیکستان با نگاهی بد نگاه نمیکرد. باز میبیاین لگنبرداران تعریف میکنن خوب است، خوب است. چی خوب است؟ چی خوب است؟ سببش چی بود این جوان کشتند؟ چند کس دستگیر کردن برای کشتار این جوان؟ یک پوتین خبیث بدبختی که هزارها جوانان تاجیک کشت در روسیه در طور 25 سال حاکمیتش به تاجیکستان می رود، پیش و جوان تاجیک قربانی میکنند. پیش وی برای رفتن پوتین جوان تاجیک قربان میکنند. اول مسجدها را میبندن که مردم نماز جمعه نرود، نماز 5 وقته نرود، بعد این جوان تاجیک چیکار میکنند؟ دستگیر میکنند و قربان میکنند. این است ما، این است مسلمانی ما، این است بحثینه زدن ما. از برای همین برادرها یک بار فکر کنید.
نفرهایی که در مقامات هستند، نفرهایی که انسان عادی در کلخاز و در سلخاز و در تجارت کار میکنن، یک بار فکر کنید که دولت به کدام سمت رفته ایستاده است، این سیاست به کدام سمت رفته ایستاده است. خود رحمان فی خبیث یک بار سرت را به بالش مان فکر کن. یتیم فی احمق یک بار فکر کن چند قدر جوان نابود کردی برای ریش. امروز بیرون از دولت های گویم که بیرون از دولت تاجیکستان در دولت های اروپا انسان های غیر دین نصرانی و اتئیست تا گویم که بالای سینه شان ریش دارند. میفهمید؟ یگان معمایی نیست. زنها در همینجا، زنهای مسلمه که از دیگر دولت‌های اسلامی آمدن و زنهایی که از همین گویم که قوم است، نجات هست، اسلام قبول کردن، با حجاب و با نقاب است، یگان که سوی اونها نگاه نمی کند، یگان پلیس اونها را دستگیر نمی کند. چین دولت است؟ شما چی میخواهید؟ یک بار فکر کنید. فردا این یک روز این ظلم تمام می شود. آن روز دیلتان از همون قفس سینه‌تان این مردم میکند میگیرد. باور کنید. در یگان شک نیست. باور کنید. این قدر ظلمی که هست بیرون از تاجیکستان یک بار نگاه کن چند قدر ظلم در روسیه است بالای این مردم. همین بس نه با بیچاره تاجیک می رود کمتر گویم که نفسی تازه گیرد در تاجیکستان برای که گویم که تو دست پیش بالای سینه مانده خوش آمده گفته برای پیشواز گرفتن این مقامات ها میبرن میکشن فرزندان این ملت. یک بار همه فکر کن، فرقی نمی کند در کدام وظیفه هستی. 4 روز کار 4 روز است، به الله قسم 4 روز است. فردا با میگیرن چیکار میکنن؟ یا زندان میکنن یا با پاره دستگیر میکنن، با یک بهانه میکنن میبرن 15 سال 20 سال زندان میکنن، یا که میگیریزی میری روسیه باز مهاجر هستی. از برای همین این ظلم بس است. ای برادرای مسلمان، یک بار بیدار شوید، یک بار دفاع کنید. بله 10 نفر 20 نفر 100 نفر دفاع کند برای حکومتی که چیزی نیست. وقتی که 1 میلیون 2 میلیون 3 میلیون این مردم اگر که دفاع کند، این حکومت کو خواهش این مردم بجا می آورد. باور کنید پیشتان همون رحمانوف تعظیم میکند لازم شود. وقتی نو آمدنش گفته بود که من خدمتگار شما هستم، امروز چی شده است؟ همون خدمتگاری که آمده بود امروز به خواجه تبدیل یافته است، به شاه تبدیل یافته است. میفهمید؟ برای چی اون وقت میترسید که مردم چه قیام میکند؟ وقتی که شجاعت این مردمه، مردی مردمه، ناموس مردمه چیکار کرد؟ از دست مردم گرفت. امروز نه ترسی نیست. 100%. سلامت از برای همین همه را میگم که برادرو بی‌طرف نباشید. این برادری که مرد و دیگر برادرهایی که مردن اونها برادران ما هستند. نفرهایی که در وزارت ها کار میکنند امروز فرزند این ملت میمورد، فردا فرزند شما میمورد، فردا نبیره های شما میمورد. برای چی؟ برای آنکه نفرهایی که در وظیفه بودند در وقت شوروی امروز ما میبینیم که فرزندهای اونها نبیره های اونها در وظیفه نیستند. 100%. نفرهایی که دربری قدافی و دربری صدام حسین بودند، دربری بن علی بودند، امروز خویش و تبارهای اونها امروز مهاجر هستند. از برای همین من به همه شما فرقی نمی کند کی در کدام وظیفه کار میکند. به شهروندان عادی تاجیکستان و فرزنداتون چیکار کنید؟ تعلیم دهید، دعوت کنید که بالای این مردم مظلوم ظلم نکنند. هر چقدر تونن کمک کنن این مردم چی کنن؟ دستگیری کنن.
صدها هزارها امروز طالب علم ما در زندان تاجیکستان است. ما چند نفری که در رسانه ها شدگی برآمدگی از خبرها از اونها آگاه هستیم محمد اقبال. بله 100%. لیکن صدها جوان ها چی شده است؟ زندان شدگی هستند، کشته شدگی هستند، ما بیخبر هستیم. برای چی؟ برای که پدر و مادرشان خب میکنند، رسانوی نمیشود. و حتی که همین جوان بعد کشتن از یک خاله بچه خاله محمد بردیان چیکار کردن؟ اذیت دادن. ما نمیدونیم که با چند کسه 14 کس بردگیان. انا 14 کسه که با همین سید اعظم ارتباط داشت، همه اونها یعنی که زیر نظارت هستن. انا برای همون خما گفته استیم 14 نفر به علامت اخیره که امنیت برای ما رسید. هر چی که میگم باشه امنیت همون آدم کشتگی را میگه اتنیکنا، اینه میگه پا میگن میگم شون که مردکش همون آدم برای من بزدنش میگه این در جایی که ما هستیم در اوج شکنجه شدگی نیست. یعنی ما دوست نداریم. میگم نه یک چیز است که همین کلا مقامات میدوند. همون هر نفری که همین در مقامات کار میکند در همون روز، در همون شب، در همون ساعت همون نام هاشون ثبت میشود، ارشیو میرود. نه ارشیو میرود. بعد اینکه در بعضی جاها وقتی که بوند میشود دولت پیروارات میشود میبینیم که ارشیو هم میسوزونند. همین خیلی درسته. لیکن روز میشود ارشیو سوزونان همون نفرهایی که درگیر اطراف همین ها هست، همین نفرها را میگه که فلانی را کشته بود، فلانی را کشته بود. برای چی؟ برای که هر نفری که شهروند تاجیکستان میدوند که کی در همون شهرش، در همون قشلاقش، کی در وزارت عدلیه کار میکند، کی در سود کار میکند، کی در پروکراتور کار میکند، کی در مثالی گویم که در امنیت و در دیگر جاها کار میکند. این آیات دیگه در پیشت یعنی اشتگی همون هم همتری کرو کردگی های منظور دولتی که همی برادر عمران بود، ولی سوختن ارشیو این کارا یگان فایده شو نمیکنه اینا را. اینا بله از برای همین من میگم که روز میشود همه جواب میگوید، از جواب روی گریز نیست. جواب میگن. سلامت باشی برادر عبدالله. سلامت باشی، سربلند باشی. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. علیکم سلام و رحمت الله. ولی برادر عمران خوب ان شاء الله. بله خب که ما امر نفی را دادیم دیگه، یعنی که دست شکستن ملیسه حجابگیر. این اولین یعنی امر نفیر انفروا خفافا و ثقالا، امر نفیر برای ملت داده شد. که شما مردم امر میکنید که بخیزن، امر نفیر برای ملت داده شد. هر ملیسه ریشگیر حجابگیر دستش شکسته شود باید. تمام دیگه بدون یگان مدخل یعنی که مجاملات یگان چیز نه. دستی ملیسه دستش امنیتی که میزند شکسته شود. چی کاری که ملت بر علیه اونها میکنن کاملا اجازت است. امر نفیر تمام دیگه. این یگان مدخل کی فرمانی انقلاب، این انقلاب آغازش همین است. همین دستی ملیسه یعنی که ریشگیر حجابگیر مسجد میرفتگیر میزدگی این همین ملای دیده که زید یگان چیز گپ زد خب یا شپلاقش بزا پدن علتا. یعنی امر نفیرن تمام دیگه. ما تو امروزه دکتر رحمانوف نکش ظلم نکه. آره امروز دیگه امر نفیره. ملت باید بفهمه. هر جوان میگفته کی شما به برای اینمو امر نفیر ما ندادیم دیگه کنیم. همین قایم امر ندادیم که ملیسه امنیتی که مردم از ظلم میکنه عذاب میکنه اوچاسکوی قبل یگان گپ بودم داری کنش دوش تا بزا پدن علتا تو اینکه دیگه بس کنن. اینا بیا دیگه ما دیگه از این روز و پس دیگه تمام دیگه رحم صلح بر رحمانوف نیست. بالا برادر عمران یگان گپ گفتنی باشه بفرمایید. یک سه سوال داشتم، خواستم فکر و نظر شما فهمم در همین موضوع. بله بفرمایید. همین من بسیار مردم رو سوال دادم که سوال جواب قانع کننده نگرفتم. همین طلبی خاصی کی هست که با سری ملت فشار میبرند و با کشتار هم دست میزنند؟ همین کی میخواد؟ با مسئله کی هست؟ همین پرزیدنت میخواد از امنیت همین طلب میکنند یا امنیت خود سرانه این کارو میکند؟ همین من نفهمیدم. همین فکر شما خواستم فکر نظر شما بفهمم. در قضیه این کارهایی که میشود البته رحمانوف نمیخواهد که این کارها یعنی که بشوند. ایرا ما اگر بگیم که رحمانوف میخواهد که همین کارو شوه این گپ دروغ است. یعنی منظور که رحمانوف نمیخواد، رحمانوف میخواد پتیخه
یعنی که ترسانن زندان کنن همین کارا بشود تا اینکه دیگران را بترسانن. ولی امر کشتن یعنی که از جانب رحمانوف نیست، ولی اینا چخیل میزنن که میمبره یا اینکه شکنجه میکنن بیشتر معلومات بگیرن که میمبره. ولی گناهگار کی میشود؟ ایش رحمانوف، مقامات رحمانوف است دیگه. یعنی که این جنایت در یعنی که همون یعنی که حکومت شدگی است دیگه. مقامات امنیتی، کمیته دولتی امنیتی ملی اسیاتی و مخوف، یعنی که در اداره همون شدگی این کار به خاطر ریش اینا این باید حکم قتل است در تاجیکستان باید که برای ریش یعنی که کار بکنن. بله اگر فکر شما این باشد که خب رحمان میخواد که کار شد، خود در این مسئله با کمی برمیگردم بعد سوال سوال دوم این که اگر امنیت به این کار دست نزند، شما پیش اینم ذکر کردید که در دور امنیت هستن آدمایی که وطن دوستار هستن. من در همین هستم که در همین فکری هستن در بین اونها آدمایی که فعلا وطن را دوست می‌دارن در اصل و میخوان سربلندی ملت و دیگر رو. چرا همونها پیشگیری این جنایت رو نمیکنن؟ اما آدمایی که هستن اونا نمیتونن این کارو کرده. یعنی من یک شکل بفهمونم تو اینکه شکل امنیت توشتن بفهمیم. وظیفه رحمانوف دزدی، غارت، پول و مال، کلان و اون کارهایی که تجارت‌های انجام میده، او نیاز به این پولی که از مردم میگیرن که 100,000 میگیره امنیتی را میتی 50 ای به این پول رحمانوف نیاز نداره، اویله رحمانوف نیاز به این پول نداره. فهمی امیر بفهمم. مقامات امنیتی را تو امروز من میگفتم فقط مسئله 307 یعنی که مثلا اینا لایک موندن ایسبرگ بانک یک از 50 سوم روان که از 100,000 شا میگیرن، اینا همش کرموش که ملسه ها هم. ملسه برای وظیفه خریدن 50,000 متر 30,000 متر اوچاسکاویش دادن 10,000 متر منطقه یعنی که بز مردم بیشتر باشن غلام کردگی باشن 15,000 متر برای اینکه وظیفه را بگیره. انا که به خاطر همون پولش برآوردن باید چیکار کنه؟ ای ابلا و پول جمع کنه، از مثلا مردم با 307 بزنه، تهمت کنه. یعنی اینو برای چی است؟ برای هم تو 50,000 من بته بعد از مردم پول تا بکن بگی. فهمیدی؟ یعنی این فرمانی یعنی وزارت خودش است. از مثلا رمضان فرمان اشکال میتیه مثلا تو برای من 20,000 بته بعد رئیس مثلا رئیس ملیسه یک ولایت میشه 500,000 بته. تو ظلم در اونجا بیشتره، پول زیادتر، دولیا زیادتر، میقاپی همه کارو یعنی برای وظیفه را گرفتن. انا این کارها یعنی که برای حمایت رژیمن. ملیسه را رحمانوف پول نداره بتیه، امنیت پول نداره بتیه. فهمیدیسته؟ به خاطر اگر او رشوه گیرن یا اونجا با پول با مسئله دارن این فهمو هست، ولی که وقتی که یک برادر فرزند این ملت بکشن این از رامکه بیرون میبرد، از حدود بیرون میبرد. این کار را باید مسئولین کلان به دست گیرن، گفتگو کنن که مثلا چرا این کار شد. مثلا در بین امنیت اگر یک آدمی منصبدار اگر یک وجدان داشته باشه، یک وطن خطر اگر دوست داشته باشد، باید با خودش سوال داده بود که همین کار رو کی کرد. خط اقل شی گفتی عربا پیشگیری کنند همین کار را، مثلا که در آینده نشود. اگر چرا همین کار رو نمیکنن؟ انا که ایگه پاکتیسم من هدف از اول برای فهموندن خودت بود. یعنی که رحمانوف در این پلوی که ای مهاجران میگیرن کار نداره. اینا بفهم اول اینا که فهمیدی بعد دوامش هم میفهمی. یعنی آغاز بدایت من طرف فهمونده هستم، یعنی از کجاش سر میشود. یعنی ملیسه و امنیت در مسئله که از مردم پول میگیرن، این پول به رحمانوف نمیرسه گفتنیه. این پول به اوله رحمانوف نمیرسه. این پول کرموش که خودشون هست، یعنی برای خودشون هست و رحمانوف برای اینها آزادی داده است که من حمایت کنید، مردم ها ظلم کنید، پول بکنه بگیره. فهمیدی؟ ولی در رفت این ظلم ها ممبره یگان کس انا ای طریقه پس و اون افرادی که در امنیت هستن از دست اونو چی نمیآید. از دست اون افرادی که خودت میگوی وطن دوست هستن اونا میتونه که مثلا با ایتا میفهمون تو بفهمی رئیس امنیت خودت درست، تو رئیس امنیت ناحیه‌ای مثلا اینا شامنصور همون جایی که جنایت شد درست، شما رئیس امنیت من معاونت فهمو. انا 4 نفر که همینجا بچه‌ها اشتگی هستن، اینا بچه‌هایی که برای ما تو چیکار میکنن؟ پول میارن. انا اینا میروان میقپن میگه زنگ میزنه با معاون تا من معاونتم تو رئیس امنیتی زنگ میزنه با من که ما یک نفر قبلیم ریش داره ما فهمیدیم که همین پول داره کاروش هم طریق قطعی میزنیم پولش هم میکنیم. من میگم قبل نیست شما نتکنی پولش هم کنه بگیری. تو نمیفهمی ای کار برای چی؟ بخاطر که من باید کارا پراتیور کنم بعد با پشت بیام پول برام ترابتیم و اینو میبرن
یا بار نه ما را هزارها بار اینا پول دادگن این 4 نفره که در دستی ما کار میکنن درست منویتیان ترامتیان درست انا اکنون این دفعه میبرن میزنن که یکی ممبر کورتی خانه میمونه و اون نفرایی که وطن دوست هستن پریچومز دیز اون با امنیتی های وطن دوست اونا یگون یعنی کار کردن نمیتونن این دل سلوچی است ما نمیتونیم گفته که رحمانوف امر کرده که بکشن را ما تهمت نمیتونیم کرده هیچ کس رحمانوف این فرمان قتل دادگی نیست این فرمان در دست امنیت است که پریویلگی مخصوص دادگی است برای امنیت که شما عزیز ما را حفظ کنید شما تخمینه جان حفظ کنید شما آزاده جان حفظ کنید بعد برای حفظ کردن آزاده جان چیکار کنم باید ما پول بدیم باید تو حمایت کنن ما پول نمیتیم پول تو از مردم تو مردم از ظلم کو پول بگی ولی وظیفه تو حمایت کردن انه که من که رحمانوف هستم برای اینکه دختر بچه ما حفظ کنم امنیت پریویلگی دادگیم تو اینکه او پارلمانچی بیشتر تو مردم از ظلم کنن و من دزدیوم از شکل‌های دیگر میکنم و امنیتی وطن دوست چگونه دیجا او یک نفر از چی خلاص کنه این معلومات جدید دارم 40 ساله بچه نامشم گرفتم یعنی که ظلم در ظلم خوش نبوده است به شکل میکشنش میرن در خونه میتینش میگن که راجی بچه تو مردش تمام خود عرق خورد خود پرام ولی نگاه نکنیش حق نداره که یک اونجا شب ببینه ما شوشتیمش کفنش کردیم برای گورش کنیم نگاه کن یعنی امنیتی را کشتن روزی سه شنبه امروز چهارشنبه جمعه سه شنبه کشتنش بردن دادن همون روزی که کراچی شد بعد همون حادثه اینه یا امنیتی را کشتن یا بچه امنیتی یگان ظلم نمیکرده است چند ماه برای پنسیاش مونده بود چون امنیتی ها 25 سال کار میکنن باید پنسیا بروین یعنی قبل از همون که جنایت میدونه و کار میکنه باید او را عبرت کنن فهمیدید انا این شکل است یعنی به همون خاطر ما نمیتونیم امنیتی وطن دوست متهم کنیم میان که بگیم شما چرا این کار کردن نمیتونسته که پیش این راه بگیره چون که اونها نمیتونن این کار کردن مردم وقتی خست انا او بعد میتونه کمک کنه مردم وقتی که کار کرد انا او امنیتی داخل بعد معلومات لازمه را میرسونه اینا مثلا عمران 5 نفر کشتگی بود ما میفهمیم تو کشته این بعد میشه این کار بعد از اینطور باشه محمد خود خیلی فهمیدم که خب یا منصبشون قبلا نیست که زورشون مرسد یا یکون خطر دیگری دارن که با اونها خط رساندنی که یک هموطن باور کنید این پولایی که هست و این چیزی که هست بالاتر میسه و وقتی که با این کاری امنیتی میدارن و وعده میتن که ما وطن و ملت حمایت میکنیم باید از همه چیز قیمتر این باشد خب مالش این میگذاریم لیکن وقتی که میگه که پرزیدنت میگه که اینا حمایت کن او در این چیزا چه گفتم با مسئله اون نیست لیکن به شکل عام میگه که اینا حمایت شود همون کرسی که حمایت شود و در این بعد میگه من گفتنی که اگر اینطوری باشد آنها زنگ بانک خطر را زیر کنند که زیرا که این کاری که امنیت کرده است با خطری نظام حکومت میشه چه که همین در سوریه ما دیدیم که همین امنیتی‌ها میگفتن زندانی میکردن هیچ کی کاردار نمیشد پرزیدنت کاردار نمیشد گرفتن دیومش زندانی کردن سیمش زندانی کردن و یک جوان گرفتن شکنجه دادن این جوان از شکنجه اینها مرد بعد مردم خستن لیکن از دست همین 4 تا امنیتی مردم خستن کی ضرر دید پرزیدنت ضرر دید اولیش ضرر دید بعد که مردم خستن بعد نمیگن که فقط 4 تا امنیتی بود همش چپا کردن خاصتا پرزیدنت اولیش کتی برای همین آنها باید زنگ خطر زنن که بانگ خطر زنن که این با ضرر آنها تمام میشه وقتی که مردم خستن دوجه من عرض واقعی گفت که مثال گفت که چی میشه عاقبتش برای همین این با مصلحتی ممکن امنیتی یک همون آدمی که خونی ملت میخورد و یک خائن ملت است یک خونی جوانان خورده و راحت میبرد زیرا که بعد میبیند این ملت توچکا او ممکن یک چمدانش گیرد گریخته رود لیکن ما میبینیم که همون پرزیدنت اویلش کتی دولت خراب میشه بله همین گفتن که همین خیلی هست باید این همون سردارو مسئله با این چیز باید دانن که عاقبت خوب ندارد تا که این جوانو میمرد و این مردم صبر میکنن این یعنی عاقبت یعنی در گوشه که نگاه کنید همین واقع شد عاقبت خوب ندارد پس همین خیلی 100% نه یگان شک نیست این مثلا
مثال برای زوان گرفتن تو ملکه کاری نداره، باید تو پول بودی 5000 10000 زوانت میتین. برای چی؟ به خاطر که یعنی همین افرادی که اذا انتصبت یعنی که وقتی منصوب گشت یک نفر غیر اهلش فانتظر الساعه، رسول اکرم میگه وقتی یک نفر غیر اهل ساحش باشه، وقتی یک نفر که غیر همون یعنی که ملکه کار میکردگیش یعنی که جوشته شد، یعنی که منصوب گشت به یک وظیفه که غیر اهلش است، پس قیامت انتظار باشید. یعنی همین است. این معلوم است که به ضرر رژیم رحمانوف است. رحمانوف اگر با پوتین صحبت کنه، یک مثال عادی میگم، همین تو فرزند داری، شما 4 تا بچه داری، تو میرای با احمد شهر گپ میزنی، با وزیر داخله گپ میزنی، با فلان، ولی 2 بچه تو میبرن جنایت میکنن، آیا سری تر همونا خم میکنن یا نمیکنن؟ سوال داخله نه به جنایت کرده. با جنایت کردن سری تر خم میکنن. یعنی تو شرمنده میشه که تو بچه تا نتونستی تربیت کرده، اگر چندی او خودش باید جواب بگه، امنیتی باید جواب بگه، ولی اون یعنی که رحمانوف در اینجا ضرری وزمین میبینه. ما نگه که باید تشکیلی کند این کارا نمیکنه. برای چی؟ برای که او پلنما چی حمایتی یعنی اویلش داده است یا همونو داده است. یتیموف یکی از دشمنترین افرادی که با این دین، با این ملت یعنی که دشمنی داره. همین ملا را ریشه یعنی که بسیار بد میدیده است، آشکارا حقارت میکنه، آشکارا یگان نمود خیلی یعنی که تری رحم نیست. در امنیت اگر تو نماز بخونی، اگر تو روزه بگیری، در کار قبولت نمیکنه. یعنی که باید در امنیت کاملا شخصی که دین نداشته باشی، با این دین اگر فرمان بتین که تو یعنی که برای ملا را پدر تا زندان که تو باید برای زندان کنی. یعنی تو باید صادق باشی با همون چیزی که در یتیموف میخواه. همین است. که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که خداوند گفت که اینا توی این کار نمیکنن، اینا خدای بد میبینن، دین انسان دین الله رو بدبینی دارن، برای هم کتی دشمنی میکنن. کسانی که نماز بد میبینن، وقتی که من نماز میخونم نماز بد میبینن، این اشاره میکنه که او خدای بد میبینن، خدا رو دوست ندارن. درست. عیسی ان شاء الله امین. ما خیلی خوشحالم با شما صحبت دارم. بارک الله. سلام علیکم السلام و رحمت الله. بله واقعا هم درست است. بچه‌ای که در امنیت مسئله اون نفری که دستورش نشون داد، من 1000 سوم وعده کردم، من در گپم هستم، الله شاهد است. 1000 یورو من خودم نمیخرم یگان چیز با همون آدمی که همین یعنی که نفری که او دستورش نشون داد همین قپیدگی 1000 یورو میگیری. اگر نگرفتی یعنی که من مسئول، من ایمان دارم و گارانتیت میتونم که همون 1000 یورو را تو میگیری. این مسئولی یعنی که دگپی من خودم هستم، هیچ کس یعنی که من نمیتونه که ایگپم میتونی قپیده که من گفتم 1000 یورو میگیری. شخصی که همون نفری که ایرا قپیده گرفت بود تمام، او 1000 یورو نام نسب یعنی که شخصی که همین کار کرد 1000 یورو میگیری. شخصی که زدگی و کشتگیش $10,000 میگیری. ندادگی هر چیزی که میگه بگه، یعنی که اونم من نه ایدهانش میگه پا من نگفتم، میگه پا همون برادر گفت که من $10,000 میتیم شخصی که انا قاتل پیدا کنه. این یک نفر چند نفر فرق نداره، با ما اگر چند نفر باشن زدگی باشن عمومی میگم که خیر با بچه‌ها چند کس دستن، منظور که زدگیو اگه سو میگه خوش کده شیر بشر اب تیم ده یعنی که معلومات اب تیه یا اگه گفت که پا راه ندارن دیگه انا میخیل یعنی اینا را همش آشکار میکنیم. حبیب الله وحید زاده باید که حتما در مسئله این قضیه باید یعنی که رسیدگیش بکنه. حبیب الله تو اخیراً یعنی که پروکورور گنرالی رژیم رحمانوفی در تاریخ نامی تو میمونه، بعضی کارهایی که مهم هستن برای این ملت انجام بدی. حبیب الله وحید زاده تو پروکورور گنرالی تو باید این قضیه رسیدگی کنی، تو اینکه همون امنیتیایی که کشتن باید آشکار شود. تا آشکار نشوه یک دقیقه ما آروم نمیشینیم. فراموش نکنید شما که ما فراموش میکنیم که قضیه عمر میشه، قضیه کلوبی یعنی که عبدالقهار رازی خف میشه تری نمیشه. یعنی ما فقط گفتن میگیریم و ما این کارمون ادامه پیدا میکنه. دستشکنی ملیسا و امنیتی در قبال این مردم ادامه پیدا میکنه. اینا هیچ وقت شما فکر نکنید که این کار تمام شد و این کار دیگه یعنی که نه ما دیگه سکوت و اینکه خب یا اینکه خیر صبر کنیم، خیر که دعا کنیم و دعا میکنیم کارمون میکنیم، دعا میکنیم کارمون انجام میدیم. با اون خاطر هیچ وقت در قضیه ما دیگه یعنی که ایستادگیمون کم نمیکنیم، ایستادگیمون بیشتر میکنیم. با اون خاطر باید که یعنی که جنایتکار و جوابگری کشیده شود. دیگر هیچ راه شما نداره.
خب 719 نفر در نظرسنجی که گذاشتگیم رحمانوف و مقاماتش چیکار کنند که به انقلاب میخیزی. من هر دقیقه آماده انقلابم، یعنی یگان کار دیگر رحمانوف همه کارش کردگی و 90% یعنی که آواز دادن از 721 نفر و 10% دیگه آواز داده است. آن روز با من رسید میخیزم. اگر تو وقت رحمانوف آمد در خانه من رسید یگان کارم کرد، بعد از وقت من میخیزم. تا رسیدن رحمانوف من یعنی که مقاماتش نمیخیزم، ایجام میستم انتظار میشم. ان شاء الله امیدوارم که این ملت میخیزه و نجات میتیه این افرادی که یعنی که به این کارها انجام میتین. 432 نفر لایک مونده است، 2400 نفر یعنی که نوارا تماشا دارن. در گذاشتن لایکاتون نترسه، یعنی حاضی شما خودتون نشون بدید همین 2000 بیشتره که تماشا داره، زیر 2400 نفر لایکاتون رو بگذارید تا اینکه سبب بیشتر شدنی مردمی که میتوانند دست یک امنیتی را قپیده که در آسیایی، تو اینکه آدمی یک شیر بچه دیگه بفهمه، تو اینکه دختری تر، خواهری تر، برادری تر، بچه تر بتونه حمایت کرده. وقتی که دید که یگان کار کردن دختری تر، پس بدونه که من فرمانی زدنی شخصی که منه یعنی که خواهری منه، برادری منه، همسایه منه میقپه و ریش میتراشد، من هستم. به همون خاطر دیگه سکوت در مقابل ظلم امکان ندارد. 400 یعنی که 42 لایکاتون گذارید. 732 نفر در نظرسنجی شما مهم هست، فراموش نکنید، چون که نظرسنجی ها در ترصد لازم هستند. نظراتون رو بگذارید، این مهم هست و در این کوتاهی نکنید. خب برادر محمد تقایب، سلام علیکم و رحمت الله. بله بفرمایید برادر. علیکم السلام و رحمت الله. بله شما خوب هستید برادر محمد؟ بفرمایید. موضوع درباره انقلاب اگر اشتباه نکنم، موضوع درباره کی رحمانوف چیکار کنه که همین مردم میخیزن، یعنی که زندان کرد، ترمه کرد، کشت، مردم برآورد، مهاجر کرد، همه بدبختی در رسوند. چیکار کنن که این مردم یعنی برای یک بار باید بخیزن، یعنی که چیکار کنن تا اینکه یعنی که رحمانوف چیکار میکنه که میخیزیم. بله رحمانوف هم کار کرد، همون کار نمونده کنم، تمام جنایت کرد به سر این مردم، تجاوز کرد، در بدر و خاک بسر کرد، از سر مادر و خواهرها رومالاشون گرفت، ریش برادرای تراشید. از نزدیکان این برادرایی که این توده معقد کشتن همدردی خود را میرسانم. برادرایی که از آلمان برگشته بود که اینا کشتن. سید اعظم، بله سید اعظم رحمانوف. سید اعظم، بله بله. او برادرایی که کسی نام و نسب همون قاتل یابد $10,000 جایزه اعلام کرده. این خوبه که من خیال میکنم اونا باید دیگر نفر جایزه اعلام کنن. سرقاتل این مردم رحمانوف است. پس چه به آنها کشتن؟ اگر رحمانوف گناهکار نباشد چه به از وظیفه آنها را آزاد نمیکند؟ برای چی نمیگیرد؟ برای چه اندوهگین نمیشود؟ سگ شوهری بینیکوش مرد اندوهگین میشود؟ چه به یک تاجیک جوانی که مهاجرت رفته پول روان کرد، یعنی اکونومیک تاجیکستان رو برداشت، برای چی وای همدردی نمیکند؟ پدر و مادر وای به اندوهگین نمیشود؟ باید انمی سرقاتل تاجیکستان جایزه اعلان کنند. $500,000 می، $600,000 می. باید ما اول اینا نیست کنیم. این که نیست شد دیگه تاجیکای هم کس نمیکشد. سرقاتل اساسی همین مادر به خطای مادر فاحشه بیناموس بشرف است. برادرها همین قدر کردن مولی خیلی گپای، ولی قبل بالای بعد نراخی، ولی صبر کو، ولی اول صبر. ما خرسندم به خدا اکا، ولی حاضر این کارو میکنن با فرد و امنیتی یک دیگر میکشن. او $10 نمیتونن، $10 نمیتونن مردم برای یگان کار. از 10,000 خرج کرده است، امونش جوشیده است، گفته است که همون امنیتی قاتل پیدا کنه، کدام نام و فامیلش برای مردم بشناسنش 10,000 میتونیم. خیلی کار مردیه که یا آدم امی کار میکنه یا جوان مرد.
من اینا میفهمم. امنیت های رحمانوف به خاطر پول هم بچه کشتن. فردا یک تشم برو زنم 10 طلاق میگن همین فلانی کشت. فهمیدید؟ این خیلی با پول کار میکنن اینا زناشون طلاقه. اینا زن طلاق هم خورن که اینا باور کردن کار نیست. فهمیدید؟ اینا همین راه هم که میتوانن پول کار کنن. زناشون طلاق کاره پول مردم گرفته گردن. سبحان الله. من به خدا راضی هستم. من خرسند شدم که خیلی جوان مردا بودن، یعنی قاتل پیدا کنی $10,000 میدادن، این بهترین است. ولی سر قاتل اساسی همه رحمانوف است. با یک کسی خودتون دیگه میگه 600,000 تاجیک کشتگی است. او یک کسی دیگه ولی با پیدا 600,000 تاجیک کشتگی گفته شما. با سنگ شکسته خوردگی گفته. هم گپای شما نگفته. سرخی با یک کسی دیگهش پیدا میشه و با میلیونر میگه کدم رحمانوف، یعنی که یک میره دفعش میکنه ما 1 میلیونش بدیم. ولی با تری مرشم پیدا میشه. ولی ما قدم به قدم رفتیم. ولی با امنیه با یتیموفش سر میشوه. ولی با برمازه رحمزادهش سر میشوه. این بسم الله کورای. ولی همه چیز آیسته آیسته میروه. ولی با شیر بچه ها پیدا میشون. ولی اونایی که همه زندگیشون از دست دادن، پدراشون نکشتن، برادراشون نکشتن، تجاوز کردن، دختراشون بردن کشتن، تجاوز کردن، اونا ولی بعد قصد نمیگیرن. انمی تا قصد میگیرن. تا زندگی رحمون دا نشون میدن تا قصد میگیرن. ولی در هر قدمش هم تری میبرن میگیم بعد میتابو ما ان شاء الله. بله نه که من یک چی با حیران که آخه آدم میبرن بگرم میکشن و رحمان استعفا نگوته باشد، پدرنالت نگوته باشد. و شما حرامزاده ها بیاین ما نکشین تو آدم های بیگناه قتل کردن. ما بر ضد شما خستگیم. ما ظلم و ستم شما به این مردم فهماندستیم. شما یک بیچاره میلتون قتل میکنیتون، سبحان الله، از الله نمیترسن. اینا به خدا خدای همینا نوزنبیلو همه رحمانوف است. خدا لعنت کند این مادر به خطاهای این شیطان واقعی این مردم به خدا خار و ذلیل و در بدر و خاک بسر کرد. این پدرنالت از این دیگر ترسیدن در کار نیست. تمام برادرایی که کسی نزدیک می شود یا ریشت به گم میزند یا زند به گم میزند باید وای 7-8 کارت شکمش به خورده شود. این خیلی غمنیتی قاتل. دوسته تیجا کشیم پرتو این زورشون آبرا کلی دیگرش نزدیک شود شما با. تو که ما خواب میکنیم، تو که ما میگویم که سبحان الله ما خشونت نمیکنیم. ما 3 برادر کشتن علاقه 3 کسا الان خیر ریش دارد گفته. خیال میکنه که ریش اینو سبحان الله اونا با ضرر میکرده باشد و ریش های در بند دل زن شما نمیموله اونا که شما قصد گیرین و مردکای کشین. الله لعنتتون کنه. این خیلی زندگی کار نمیشه دیگه. این مردم باید دیگر هوشیار باشن. این خیلی آدم کشی و توجه کشی بس از سبحان الله. تو که ما خیلی خواب میستیم، تو که سبحان الله ما خاموش میستیم که یک برادره که بیچاره هم نگاه میکنه صورتاش به یکان بیازار است. هم که نه آزار داده نه گپی بد میزنند معلومه هم آدم خوب. اینا برای کشی و برای خودت با خاک سپار، یعنی زوری نگاه کن. سبحان الله هر زور میگویم بالاش به زور است. باید زورا پیدا شود اینا یک کوز مونند. نه که از همون زورایی که اینها را کوز میمونند باید دیگر زور پیدا نشود بغیر از الله. الله بعد همون زورایی که بنده های الله باید پیدا شود اینا یک کوز مونند. آخران زور باید پیدا شود بغیر از الله. سبحان الله این چه زندگی است که مردک برای قتل کنی تو. خیلی اینا سبحان الله حیوان اینا با شرف دارد که نخواه مردک تو برای کشی. چه خوابت بر پدرنالتی آخی پدر مادر به خطا حرامزاده فرزند تا یک از کشد هم خیلی چخل تو فکر میکنی؟ تو خودت چخل حس میکنی؟ که یک بیچاره میبری میکشی به خاطر پول و مالش تبا کنم کشتن هوایا. این مردم باید به وطن برگردن. مردم تاجیکستان آنها گوش میکنن ما و شما، آنها بیدارن. همه کانال من 50% تاجیکستان میبینه، 30% روسیه، 20% گرمانیا، 10% ازبکستان. نه که تو جوان مردا بر نگردن
مردم تاجیکستان نمیخیزن. باید هر تاجیک خونش رفته گوید که بس من دیگر غلامی نمیکنم. سبحان الله. من میخوام در تاجیکستان جای کار پیدا کنم. من میخوام مادرم آغوش گیرم، پدرم آغوش گیرم. آخران عمر سال و ماهی که آنها یعنی سین سالاشون گذشتگی است، من باید در نزد آنها باشم. پدر و مادر بین فهمانند تا سهر گوشی اونها با خواندن در کار که بس از در بدری خاک بسری. و چرا 30 سال بازا شما رفته میبیاین چرا بس نمیکنین؟ چرا 30 سال به سیر نشدین؟ چرا صاحب پول و مال نشدین؟ برای اینکه پول و مال مردم بیگانه این برکت ندارد. باید ما در تاجیکستان هم 300 400 دلار کار کنیم. اول انشالله حکومت نو بیاد به اساسا بلند میشود، زندگی همه خوب میشود، دزدی و غارت نباشه، همه تیز میشود. انشاءالله. ای پدرنالد من نمیدونم دلی اون عزیزمای مچخر یگان دلی آدم یوشک مونده است که اینقدر پول و مال دنیای جمع کرده است سری قبرش بمیزده باشد. من نمیدونم این پدرنالد رحمانو باید همه قاتلای کلان سرنگون شوند. دیگر باید خاموشی بس است هموطنان عزیز. ای هموطنه که تو من دیداست، من آوازی دیداست، من در روی من نگاه کن. فرد و نوبتی فرزندی تو میبیاید، فرزندت میکشم، بعد چی میگویی تو؟ میگویی سبحان الله انا من خاموش بیدم نوبتی بچم اومد. تا یک فرزند اینا، تا یک غمنیت اینا این مردم کشتن اپارتون هیچگاه به قدر این ملت رحمان نمیرسد. اینا فراموش نکنید. 100% تو عزیز ما بس خاموشی سبحان الله. بعد کس بعد کس ما رو دیگر هیچ کس گناهکار کردن نمیتونه که ما تروریست ما اکستریمیست باشیم. ما هیچی نه تروریستیم نه اکستریمیستیم نه سلاح داریم نه جنگ میکنیم. مرحمت اما گرمانی آخه بیند که تروریست است. مرد که فرستادتون رحمان حرامی کشت با غمنیتش. با دیگه برادرای روی نکنند اون گرمانی باید تمام همونجا کسی زندگی میکنن نامه نویسند که اینکه نکنند. رحمان تروریستی نام ریاکای القاعده هیچی نیست در نزد وی. سبحان الله. نمیدونیم به خود دیگر چی گویم. با یک چیز دیگر گفتنی بودم در آخر اکو والله قسم حاجی همین پاسپورت داشته باشم 1 ساعت نمیستم میبرم میرم تاجیکستان. زگرم پاسپورت من تمام شدگی همین کسی تیار کنم من میزنم میرم. مرحمت من تیارم برای انقلاب. سفارت نمیخوام اینجا گردم. سفارت تاجیکستان برای چی میتیه وزرشن نرود نه اینجا به سفارت اینا کشیده سر دادگی سفارت کتی اونو همکاری نمیکنن. ارمنستان من رفته نمیتونم، من حجت ندارم. اینا کشیدگی رحمان همینجا آمدن گردناشون کج انا تماشا کنه شرمندگی ها. اینا برقای وای دارن اکو آفتابی تمام من سویتاز من نشوندم شما وقتی همون برق آفتابی اینا نه روغون میکشن نه چی اینا برقشون همیشه دگردن بالای. فهمیدید تاجیکستان و آدم اومدن که چخیل گورجستانی ها همیشه برق وای میکنن گتا انا شرمندگی بینید. نخواه تو از تاجیکستان خیلی گورجستان بیایی چخیل گورجستانی ها برق یعنی تأمین میکنن خودشون با این مردنتان به بینوز و بشرف ها حرامزاده ها میلیارد سامانی مردم کنی سهمیه گرتیتان کجا بردی اون پلایا که تو با امروز میخوایی که برق آفتابی کنی مردمت با تو برق همه آبی کردن میتونی برق آفتابی کجا عقلا میگیرن. خدا لعنتت کنه. بله 100%. مردم گورجستان آشکار میگویند که ما حکومت شما که حکومت تروریستی و حکومت دزد و غارتگر که نه سفارت میکنیم نه عملیات میکشیم اونا ما در کار نیست میگویند. فهمیدید؟ آشکار میگویند. بله درسته. سبحان الله من مرحمه ما تیاریم. اگر شیرای نر تیار باشن فرودگاه با پیشواز گیرن ما میبریم میرویم میگویم خدا بیا از نزدیک گپ زن من والله قسم میبرم میرم گپ میزنیم شما مردکین روزی پرواز رو انیق میکنم بیاین نزد ایرپورت یک بار یک جایه شویم و نزد قصریم پرخوک رویم. اینا نه قصرش موندن در کارکو نه خانه درش حتی اینا مرده شکو
سوزاندن در کار که اینا دنیای جزیر کردن. تاجیکستان اینا فحش و فاحشه کردن. شهروند چین حال گناهکار کردن که فاحشه خانه کشاد از گوته و نه نامش میگن نه میگن و شهروند کجاست. تمام فاحشه خانه فاحشه بازکنی همین اولاد حرامزاده همین غمنیتی دزد و غارتگر همین هستن. این مردم مهاجر کرده مادر و خواهر و زن تاجیکا به عزت کردن به عفت کردن. سبحان الله. برای چه این جوانای کشتن؟ برای اینکه شما را ترسانن و بیشتر همه فاحشه کنن. کلاتون کار فرماییم برادرها. باید ما به وطن برگردیم این توده افباشی ترسوی حرامزاده سرنگون سازیم. دیگه جای خاموشی نیست. امروز سید اعظم، فردا سید مراد، بس فردا بیگ مراد انا میخوای رفتن میگیره. این خاموشی ما باشه. اینا دیگر باید ما اجازه ندیم اینا تاجیک کشان. خونی تاجیک 35 سال بازار ریختاست. بس است. همین بود. الله این مردم رو بیدار کند و این توده افباش حرامزاده سرنگون سازد. آمین. آمین. سلامت باشید. السلام علیکم. السلام و رحمت الله. بله واقعا هم باید اگر هر چند خدی که صبر کنی رنگی 10% که درجه نظر سنجی میگه تا اگر رحمان با پیش خونه من نیایه و من نرسه من کار ندارم ولی میرسه به شما با این 10% باقی مونده میرسه به شما. بعد گفتی گپا 90% مردم یعنی که آماده انقلابن ولی 10% همین خیلی 2450 نفر تماشا دارن 464 لایک ابا چه لایکاتون بمونه تو اینکه یک مرد دیگری که میبیند نوارا و میگه تمام ما دیگر پسید امنیتی تاجیکش خب نمیکنیم ای همین قم میترسی ای بچه در گرمانی اشتگی میگه یک فیروزی بز نبینه لایک موندگی منه قاریه اولیای اشتگی 24 ساعت سرش در سجده اینه که یا لایک موندن میترسه برای چی برای تقکفه برای که مرگ یعنی که زندگی را در دست رحمان افتی دست یخش تومن دارم اونجا میگم میترسه آخه خداوند گفتی که دیگه نمیدونم شما را چی دعاتون کنم الله بترسی این مردم اونوش که یک کوخای سواد ندارن و قدر اسلام نمیفهمن اونوش دیگه به جای خودشون ولی تو چی اخی با کدام عقل. سلام علیکم. و علیکم السلام کم آمدی باش ما درست هستن اکا باشه. بله دایفیرم اینه خدا. بله بله دایفیری. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته بارداران عزیز. راستی گپ نمیدونم کم آمدی باز از کجا سر کردم چون که برگشتن ما از نگاه من این خیلی نباید این خیلی میبود و ما دیگه خیلی پلان داشتم برای برگشتن و 3 سال مثلا دیگه که میشه که در شبکه‌های مجازی من هستم و یگان کس نمیدونه که در کی جای ما و خصوصا این یک ناحرمتی کاملا مست نسبت به بارداران و تماشاگران من. اما به هر حال یک امتحانی بنیاد بزرگ آمد به سر ما به سر رفیقای ابو اعظم به سر مثال شناسای ابو اعظم و همیوز دما تلفن کردن گفتن بارداران نزدیک من که شما گفتن که برای قاتلان سید اعظم معلوم کردن نامشون بگن $10,000 مقصد تهران که بتین درسته؟ درسته نویسین مقصد همون آدمایی ده که مثال کارکنی امنیتن اولیکاتون 3,000 سومون یا که 4,000 سومون به شما مراجعه دارن باردارم آمد اقبال $10,000 گفتگی از جانب ما $20,000 دیگه میشود $30,000 و والله قسم اگر که شما شخصیت هایی را که در شکنجه شدن برادر عزیز ما ابو اعظم دست دارن اعلام کنین و بفهمونین که چگونه این کار شدگی دارن در شما در ویدیوتون گفتین که معلوم نیست که او را در کجا شکنجه کردن در درونی ایرپورت یا اینکه در کگب و در کگب بود و چگونه در کگب و از جانب کی شکنجه شدگی نام نسب هاشون را پیشکش شما بکنین با عکساشون $30,000 به شما با گارانتیش. $30,000 مرحمت 3 میلیون قریب روبل تو در شما با حلال میخری پلا همون نفر 1,000 یورو ای حساب من برای همون آدمی که او دستورنش نشان داده قپیدش که 1,000 یورو برای او میتیم 30,000 یورو برای همون آدمایی را که میگن که نمی آدما در قتل همی شریک بودن در شکنجه اینا 30,000 شد ولی با 50 تا میشه ولی با زیاد میشه زیاد نشه شما پیدا کنید. یعنی میگم در جایی که یک جوانی
یک جوانی که در آلمان و بسیار جوانی مشهور بود، بسیار جوانی ارزنده بود، با تعلیم، با تربیت، میانره و بسیار در تاجیکان خودمان و در مسلمان ها کمک میکرد. بغض از آنی که اونها را به کار میموند، صاحب خانه کرده بود، صاحب ماشین کرده بود که تو اینکه اونها بروند با مهنت حلال کار بگیرند، کار بکنند. و در برابر او برای مسلمان های فلسطین، برای بعضی دعوتگران، برای بعضی کارهای اسلامی کمک های میکرد که 99% مردم تاجیک در شب خواب شاید آن خیلی کمک را دیده باشند. یعنی یک بسیار جوانی ارزنده، وقتی که جوان 7 سال در دولت آلمان زندگی میکند، با مهنت حلال زندگی میکند، مهنتش پیش میبرد، روزگارش پیش میبرد، تاجیکستان میرود، در مدت 3 ماه این بچه را میکشند. بله. و از همه بازبینی وزگارش و از همه دیدش همیه که اکای محمدی بال نخود که امروز همون نفر را بکشند و طول یک هفته می شود که یک دولت چونون بسیاری باشد که اقلا یک چیز پیشکش نکنند، بگیرند برند خچون گورش کنند، خچون بشوانش و وقتی سیومکا کردند کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی نمونند که سیومکا بکنند. حداقل فرزندی خچون دادر خچون در همون سیومکایی که دیده می شود میگن اپا چیکار کرده است نکنین سیومکا. من گپ گفتم اکای محمد اقبال، آنهایی که با بازم شناس بودند، با برادر سید اعظم همین خاطراتون کردیم و من باوری کامل دارم که هر یک کارمندی KGB که 3000 سومان معاش میگیرد برای کاری 10 دقیقه $30,000 کار کرده میتوند. آخران سخنها ما گفتم شخصیت هایی که در کشته شدن اعظم دست داشتند که پوچه او را شما شکستگین و شما را در تاک ماندگین، به اذن الله باز ما مثال با توسط پول میگیریم، این اینفورماسیون را میخریم، با شما وا میخریم ان شاء الله. به یگان تهدیدی که ما شما را این خیلی که اون خیلی میکنه، ما تنها میخوایم که بخریم همین همین حضور دونیم از آدم والله $10,000 میتیه. یعنی برادری که اصلاح زنگ زد 10,000 میتیه، نه تو 20,000 میتی. درست؟ او یک زنگ زده داشت ما گفت که 10,000 میته ها $20,000 میتین. بله 20,000 $30,000 شخصی که قاتلای سید اعظم میگه. خلاص دیگه سید اعظم نه در اصلاحات خواهان بود، نه در یگان گروه مخالفا بود، یگان چی نبود، نمیشناختمش، من تماما نمیشناختمش. این همی $30,000 در کلای ما امنیتی و قاتلا بر همه تینا پل کار کنی، حلال پل کار کنی، یگان پرابلم نیست، یگان چیزی حرام نیست، حلال از شیر مادرتون حلال بگیره گفتی که پل کار کنی. پل کار کردنی مرحمت اینا مردم ظلم نکنی، با ظلم کردن پل کار کردن حرامه و او پل میگرده به شکل شما را میزنه، ولی این پل برای شما حلاله. شما برای معلومات دادن معلومات بتیه $30,000 بگیری. بهترین پیشنهاد برادر عبدالرحمن. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله برکات. این اثرلا میگه من میدونم اما امنیتی را اثرلا 30,000 کار کنی. اثرلا میگه من خیبر فیرم اثرلا اولی بکوتو یک یافتی بعد ببرو. بله وطن 665. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستید اینجاستی استاد. الله لعنت کنه او شخصی را که چی رتبه دارای، چی نمی فیروزای، چی نمی بزای در اروپا و در تاجیکستان و در روسیه در همین رحمانوف صدقا خدمت میکنن. خداوند این همین روزا را بر سرش برسونه، انشالله میرسونه. ما امید داریم در این. آمین بگین ای مسلمانو، الله لعنت کنه. در همین روز جمعه آمین بگین. هر دفعه که میگیم که لعنت کنه او کسانی را که صدقا در رحمان صادقای نمی چی کار میکنه خور زلیلش بگردن در همین روز جمعه. انشالله با صدای دعای ما میرسه خداوند. امروز استاد همدردی ما اول به خانواده هم برادر میکنن. خدا صبر جمیلشون بده که این فرزند به روز کلان کردن بعد چی میسرت ببینی چی خیلی میکشنش. این اول نیست که دومادای رحمان پرور بفروشه بچه مرده که چیکار کنه ماشین بزنه بره. ایره کشتن. این هم مناسبت گرین وزبینه. خدا با سریم هم آدمایی که صدقا خدمت میکنه بازی میکنه مثل این هم فیروز بوزمز اون هم ایدن باید دکازت شوه.
анам одамака бояд якин дамҷа евро дами Европа ҳамун Абдурамон абу 20 тане 10 таша инаму ҷора намети ки нам фирӯз мирӯз абаран да бутилка тай куняю бабкана дар боли амушона яку мардак гуфти гапу во гапи о дига наге ки чӣ кор мекуне халос он мардак ҳамун 20,000 яъне ки метие 10,000 як бародари дига ба ислом гуфтааст ма метим унам роишкадай номтари шидагиай ама худо лаънатат кунад бадбахт ама худованд ҳамин рӯз унаму бизое ки ҳастен ку шумоен ин муносибатҳоро меорен хати нам рӯз ба дорои сидқан хизмат мекунен алло шуморо хор кунад шумо бояд дар ин миллат хизмат кунен занҳоро ҳеҷа бигирен барен духтароро дар ҳеҷа милисо меқапаака суб кисае думбулуша ки ҷавоб мета ира ки ҷавоб мета гира мекунад духтари мардак омадай гира дора чӣ гапай мегум апай таришид мега думбулама суб кан як бор боша ду бор боша тоҷикай хона медуга мега чихмон мекуна мега думбуломуна суб мекуна мега кармани чоест исусуест мега охи ма киртай дурозаромуна карман надорам ин ҳамин пагондаро шумо бифаҳмен шумо алло лаънаттон куна шумо ҷавоб мегем ман дим ак масъаларо бугум устод дим масъаларо ман бугум устод ки ин режим чапа мешава ин режим чапа шидесай имрӯз узби давлате ки гуфти бесоҳибай чӣ ном дора ин ёзи бародар Абдурамон давлат бесоҳиб нест давлат соҳибаш оилаҳай ира дуруст бифаҳмед тамоми мақомоту ҳамаи чиз дар як оила хизмат мекунад чанд бор амира гуфтем оила фарсудай мақомоташ задагия нӯжевам дустошон пури хун шидагиай мақомот ки бепул мондесай дига чӣ хеле бояд варватсия куна бизана бикша бигира бикана соҳибаш оилаҳай тоҷико мо давлат надорем мо концлагерстон дорем тоҷикистон надорем тоҷикистон концлагерай барои мо сезони чӣ сар шида ёзи сезони чӣ меганаш аблава не ура аблава ман накардам ура сезони кантужа ном кардагиам ман ӯ сезони кантужаҳай ҳамин бачаҳое ки аблава инамино агар ягон кор кунанд ягон гап мешава бале баъд бародар ки қайд бале тоҷикистон бале овози киштагия гап зад овоз тагирон ки гап зад худо хоҳад ҳозир ҳамин бачакҳои дохили амният пайдо мекунанд $30,000 бача $30,000 любой кас гуфти гапҳо занг мезана ки пайдош куна бале устод имрӯз зур қайд кардӣ ки имрӯз рӯзи хирсандие ки қайд кардӣ минут беста ку бош бале тоҷикистон салом алейкум ва алейкум салом кай баҳс мекунӣ машиникиро ин мардума ҳамаро пишти панҷара оварда дуровареси пишти панҷара халос мекунем мардума мо хиёл кардем ки худо занг мезанӣ қотили амниятиро барои моро мегӯй ҳай гуфти гапҳо тасмимтона бигирӣ занг бизанӣ бале ватан гап зад ватан 665 бале хай нами устод ями рӯз рафтесай имрӯз рӯзи хирсандия ине ки зур эълон кардӣ устод ки дусти милисаи амниятай ира бояд барвақт эълон мекардем пеша инами тамом ина беҳтарин эълониш кардӣ коме ки сатр ришда чақа мешава инам илоҷиша намияй ина ку бачаҳо ина гуфтем халос ина дига наге ки ҳай эълонш мекунӣ эълонш кардем ҳамин дидӣ тамом дига ягон дақиқа набест баъд усча мебинӣ баъд чӣ гап мешава усча зиқ нашебад ҳамаш турӣ мешава тамоми дунё механдамон тамоми дунё хандидесаймон ина ҳамҷа рутбадоро бидонен шумо бидонен ки ҷама чуркаву ҷамшуд равшанам шумо ҳам чуркаву ҷамшуд равшанем там қай рутба дорӣ ман рутба надорам ман чорнарабочиям ту рутба дорӣ там чуркаву ҷамшедӣ
айодат набуро инҷо омадӣ ку сар қадр дорад ты не ам аҷдодат қадр надорад аиҷа чунки ты дар пеши нам пешвод ғуломӣ ва мардума ғулом кардагӣ анам шумо инанами кора кардагӣ ҳамаш и кора шӯхӣ нестай устод ма чӣ гуфтани устод хитаб қайд кунам бибиром ячира и режим чапа мешава мо и режима чапа кардистем имкон надорад чапа нашава вале ҳам бачаҳо ҳам бозичиҳо дурунда ҷӯбаҷӯ шава иншоалло ҳамаш тоғирӣ шава нагем дар иҷа ҷои ӯ нест чӣ гуфтанем ман якум устод қатъи худат қад ба қад мешам тамоми инами наҳзати устод кабириро тамоми инами ислоҳотхона инами паймон қатъи қад ба қад мешам ки як ном рутбадори зулмкун дар ҳамун вазифа кор мекуна қатъи ӯе ки химонда гузаштагиа ӯо мошоалло фарзанди ин миллатан ӯо беҳтаринан оное ки истодиан ждат доран наказат кардесан ку анам во қатъи якаша ман мебинам яки бига хайё авфи умумӣ шид авфи умумӣ шид ай кори воли чор побери бе пенсия бе ҳичи 50 сол зиндон бара чӣ шавад чӣ меганш дар оҳун кор кунам дар ягон кас устод бояд кор накунам шид мо او ظالما خودشون میدونن جوشون کجاست او ظالما تا توشتن ننگ یک قشلاق او دولت کلان نیستیم که ما ظالما را ندانیم در امنیت ما لیست داریم رتبه و نوشته استیم یک تا به یک تا همه یک رشنا پیدا میکنیم سلامت باشی شیر نه یا خیلیشکی نیترالی زونای یا خیلیشکی نیترالی زونای ای تو دا سودا سرانو هم یوردم همون ظالم دا یخی اوجی اونم واشم نباید باشه پره جوانی ناو بگی جوانان را بزای سر کار کنه با صدیقه پره ناو خونده سن تمامی جو و نمیشتن او یکی استودیان جدت دوران در باری میلاد در همین روزی در همونجا در ظلمکنی میلاد در همین روز و قشان خیال میکنی فرد و در باری میلاد میستن هرگز نه و میستودن این همین روز میستودن او یکی بستن همین روز میاد در بار میگه زنگ میزنه که قطعی تیم زنده و سلامت باشی استاد خدا نگهبان باشه باشه شرنر الله حفظت کنه خب کازان بعد 04 محسن صبر کنه تو گپ زنی بله کازان خب 04 السلام علیکم و رحمت الله و برکاته اوزی ما آماده است برادر آماده است گپ زنی بله مقصد همی فکر خوب کردی همی روز مقصد برای همی گفتی حرکت کنین اینا کسی میگفت که مثال کی سر میکنیم کی نمیکنیم فرق نداره در درون حکومت کار میکنه در درون وزارت کار میکنه در درون اپارات پرزیدنت کار میکنه فرق نداره اینا ترا گفتیم اینا مردم بخیرین حرکت کنین کسی که مثال پروتیفی همی حکومت اینا سرش کنین تمام دیگه اجداد نکنین ما وجه کارمون نکردیم شرط نیست ما دام پریمو افیر بگیم شکو کردیم نکردیم ما هم رنگ شما مرد بچه باشین سرش کنین ما هم استرادت کردیم یا حیات اویلوی ما هم استرادت کردن برای چی کردیم میکرو برای که ای الله میترسیم ای قیامت میترسیم ای عذاب الله میترسیم میفهمی مردم مسلمان ابی در کل دنیا برای آزادیشون جنگ کردن مردستن سیمیشون مردستن خونه‌شون گرفتن اباشه همش تیپیت کردن خماس ابی همه تیپیت چی الله دو سال داد که پیروزی را داد شما ای چی میترسین اگر شما مرداد باشین مسلمان باشین بشکنین امودرن در این خطون زدن بگیرین دیگه اجداد نکنین که ما بیاییم ما هم کارمون چیکاری ایداس ما آماده کردیم ما در درونه ما در درونه مقصد خیلی که امی آدمایی که داخل داره که پارتوفتگی هم کوش داد دوران که یک کس با سرش کنه دیگه سرش کنه شما ما هم امی کارو که کردیم کارمون کردیم مثال شهر نیست در این پریموی فیرا مرا بگیم شما مردک نو ایزو بکشین یا که برین اطلاس کرته اطلاس پوشین ابا چه همتون چیا گفتیستیان ما این گپورا در دهنمون نمیگیریم ما برای کارو برای گپورا گفتارمون میکشتیم رسورا سبحان الله کشتیم رسه در کوشا بگیم همیجاش مدام برای چورکا گفتن مو کشتیم مدام شما نموز که میکنین یا نمیکنین شما مافی مسلمان هستین و نیستین بعد کی نشید اخی این برس نجسه الله در قرآن میگه که کافر و نجسن الله سلامت باشین خب رستم بله رستم گوگی بله
رستم میکروفون تا گران که گپ زد این سیم بار میدروی گپ نمیزنی. بله الو بله بله صدا بله صدا است. بچو صدا هست. بله گپ زنی. بچو айпай косен ко ان شاء الله. фақат та нишонате هیچ کس усули чира бигиреле усули у бача чинун дора партизан бизатуно дадагои бачо фамилесто та нишонате басан бачо лобо читати ум бачое ки دشمن معین дорам سلامت باشه. بازی دشمن معین باید این ملت کارش انجام بده. یک نفر میگه با گپ قطعی نمیشه. برادر گرامی اگر گپ که نزنیم چی گپ میشه؟ با گپ نمیشه. یک کس لایفای تودم وقتمون رو با سخن صرف میکنیم. چیکار کنیم؟ موزیک سخن نگیم. چخیل یکون گپ میشه. برادر سراسیمه نشه. همه وقت سراسیمه. همه وقت سراسیمه. چارکو بله. چارکو میکروفون تا گران که گپ زد. خوب چارکو برآمد. یک برادر. الو السلام علیکم. علیکم السلام. استاد امیدوارم خوب هستین. سلامت باشید. استاد یک سوال دارم اگر ممکن باشه. بله بله. همین معنای دستقپی من نفهمیدم. دستقپی چی را؟ نه اون چی پوتین مقصد تاجیکستان رفت همین رحمان و دستی همونه تا همین رفتن شد قپیدن دستی بی توکلش بغداد دیگه آزی وقتی دست قپی نیست. آزی وقتی گفتی که پیکم شوی دیگه قپیدن دیگه مرامون دستش قپید جایش قپید. توکلش به خدا. برای این مسئله امروزه گپ زدن دیگه مرامون رحمان و جایش قپیدن و شمونش دیگه شکمش قپیدن کوش قپیدن مونش دیگه اورا. آزی مسئله ملت باید بدونه دشمنش معین، ظالم معین، قاتل معین. انا میگم گپ درباره همین گپ زد. هم گپ داری؟ مسئله همین باشد چی همین غلام شد رفتن میگیریم دیگه چیکار کنیم؟ یه باید دیگه غلام نشیم. آخه غلامی بس. خب اینجا 2100 کس بیننده داریم 500 کس هیچ همین ننگ و ناموس داشته باشن. همین مردکام شیرای نر همین ننگ و ناموس گفتنی داشته باشن. این مقصد اینا انشالله که 840 کس در نظر سنجی اشتراک کرده است. 510 لایک اینا. فهمو 510 لایک و 2100 نفر بیننده داریم. 1500 نفر چی و مقصد و شکالش درد دارن. اولی و نو یعنی این اجداد دارن. اجداد کرده گشتن غلام شده گشتن گیرن نخی هیچ گم نی. بله خب سلامت باشی. سلامت باشید. جمعه خان میکروفون چی تبکش ویدیو تبکش ویدیو تبکش جمعه خان ویدیو تبکش یا با ویدیو گپ میزنی؟ ویدیو تبکش اسدلو دیدت. خیلی محسن بیو با ویدیو نداره. محسن بله سلام علیکم. بله بله من ایوان گپش نشتم. محسن بله بله محسن گپ زدن نمیتونی. خب چی میگوی اسدلو؟ چشمات چرت تماشا داری؟ گپ زد. امنیتی ها را یافتی؟ خودمکشا را یافتی؟ اینترنت اسدلو بزی و بیچاره. میشنوی؟ بیچاره خیک. او بعضی وقت تری جستی گنگو را میفهمون. این دفعه نه تماما ای جستان تماشدگی دیگه. جست الو میشنوی؟ الو
ای بیچاره خی مزش نیسته. خب یورامون یک دیگه توکلی و بخدا. خب بله واتساپ تا برنامه شما. سلام علیکم. و علیکم سلام. حضرت سلام علیکم. شادی تندی سلامتی خوبه. سلامت باشی. بله انشالله دعاگوی حضرت در نام جانم بگیم که همی حدنالات همی امامالی کامل بوده باشه. مرگش تا دستی ما و تای و خودش نمیم برای تری بمبرا خودش تاری قصیق نیست و مرگش تا دستی همین ملت های ما هیچ وقت نمیخوام رحمان و بمبرا خدا اون هیچ وقت نمبرا مرگش تا دستی همین ملت باید باشه او باید استرادت کنه چه خیلی که ما استرادت کردیم تو چی ده او را میخوای بمبرا او را هیچ وقت نکشه دیوار مکنامی حضرت باید خود دیوار کنی نکشی والوی قسم همین نمیست هم یه والوی قسم اگر بگن لا اله الا الله محمد رسول الله والله قسم هم از بیش دیروان و خدا نه دروغه نه اما برکات فایز این خدانات این ایمو سوخته گل سوخته با احنای باید خلاصی والله قسم خیلی که دعا کده خداوند مرگ شاید دستی مردم کنه. سلامت باشه. دعا که برادر سلامت باشه. انشاءالله. خب بیننده گرامی 522 لایکاتون رو بگذارید. ترس بس دیگه چی میترسیم دیگه. 852 نفر در 2400 نفر تماشا داره. 853 نفر 1000 نفر در برسانید. یعنی که گفتی گپا چی را چنم دارد مقصد نظر سنجی را 500 بله واتساپ. و علیکم سلام. واتساپ بله 5000 روبل دیگه امام ما 5000 روبل برای چی؟ برای هم قاتل یافتن؟ بله بله بهترین اینه برای قاتل یافتن. 30000 دلار 5000 روبل اینه برای همون نفری که هم قاتلای همین برادر بگه. بهترین. سلامت باش. نه بعد همین چیز ما را بگو ما کجا کارتون کنیم. سلامت باشی. سلامت باشی برادر. خلاص انشالله که گفتی گپا این مردم همین خیل یعنی هستن. بله واتساپ. الو بله بله سلام علیکم خدانا سوال صحبتی خوبه. سلامت باشی برادر. بله من یک دو مسئله اگر بودم یکم مسئلهش همین برادری که نزدیکی شهید شد باور کنید من قطعش نه شناس بودم نه اگر چیز دیگه بود. باور که هر روزی که همین گپ فهمیدم به حد بعد زد شدگی من فکر دارم که او مادری بیچاره‌اش و زنی بیچاره‌اش چیست داشته باشن از یکم. این مردم تاجیک هر روز در همین استرس هستند. همین زن و مادرشون همین حالت دارن. تا وقت رحمان و فصل استرس از سر مردم دور نمیشه. استرس ادامه پیدا میکنه. گفت شاید فرید نکردم من اشتاد چی گفته یادم اگر حتی اگر در وطن ما سمیت کاز نمید بود و او یادم گناه میکرد که باید او را میکشت قانونی او را اول سود مثلا تیگاورش میبرد و با این یک بعدون چی میکشتن نه گشت در دولتی که سمیت کاز نمیده خیلی آدم گرفته به هیچی رفتکو کرده فکر کرده نمیکشتن کرد. И вообще, извините за выражение, я был полный пиздец, мега высокая камия. بله. اینا 35000 دلار حاضی مردم جمع شد. اینا 5000 دیگه برادر سامسونگ هم میشناسم. اینا من میشناسمش. 5000 دلار دیگه اینه 35000 دلار دیگه بچه امنیتیش روی قپلا پیدا نمیکنه. پلی حلاله. اون خاید 20000 عبدالرحمن هم میشناسه. بله. والله عزیز یک این همین تو شما پیشنهاد کردین بعد که مثلا فکر کنید که نیست که یگان قسمی یگان ممکن آدم امنیتی را شون بینه گیره پستاید کردن اونش شما در روی ما اول او آدم معلومات هم میتیه خود مو میفهمیمش. اگر دروغ بگه او را آشکارش میکنیم زیغ نشه. ما
او پلای تری اودی نمیتیم یکون کس ما اول خوب میفهمیم خوب میشناسیم همه را انیق میکنیم بعد او پلا میگیره او تری نیست که همین بوی آدم بگه او پلا بگیره ما را فریب کن آسون نیست رحمان و فریب کن آسونه ما را فریب کن آسون نیست راست باید همه اکادم از شما گفتنی ملت تاجیک هر روز پرزده گفت کنکه از او بار گرین فکت هست من باور کنه این همی رفتستم دمی ولی کم ششتا زکاز آورده رفتستم فکر و غمی وطن خدا شاید ایتوری سر درکه خیلی من مشکلیان بسیار دایرده که فکر و غمی وطن همی کدم همی شما فرشید دیگر رحمه ندیم کجا رفتستم من کردم یک کمپی ورس آمد بیم سر مسئله کرد که بچه هم چوکت چی با گیری دوری گفت کار کردم این تو همی درجه اکمه شده گیم در این وطن اینه که از همه عبیدنگی شیعه که وقتی که گپ میزنی خصوصا جوانان و مثل سالی من رو یک چند سال مایده درباره دولت و حکومت و سیاست و همین چیزا گپ میزنی که عدسی نبودن سوال چون من را نمیفهمم لیکن وقتی که هم میفهمونم افکاز میکنم که من را بفهمم که او یک دنیای بافت چون ساختن که دو دنیا عموماً چقدر شوی با عدالت چقدر شوی خوبه فقط پریزنت کردن نمیخواد فقط پریزنت کردن نمیخواد میدونم که اگر فقط پریزنت کنم ناموزشون غمشون میتونه همین چیز کردن نمیخواد که مثلا شویتسیا در یک باره که بانک در آمدن آدم ها زالوژ گرفتن بعد همه آدم های هم بانکی تو ده همه آدم که زالوژ بدن هم بانکی تو تاوشید شدن نکرد بعد هم که ترمین برام استاکگولمسکی سیندروم تو است استاکگولمسکی سیندروم همه که آدم کسی که در او ظلم میکنه همه تاوشید میشود و فکر ما که همین 60-70% همین وطن و شهروندا همین استاکگولمسکی سیندروم کسان دارن یا تبابت میاول بعد بیم طلب اینکلاب و دیگر چیزا کنه بله انشاءالله سلامت باشی برادر بله مزخی سیدگی یعنی مردم دیگه به همین شکل خدمت داخل بچه بخیر کنید سلامت باشی برادر خب بله بیننده گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید ماشاءالله اینا 531 نفر این خودش پیشروی است لایکای شما سببی آشکار شدن دیدن برنامه و مردم بیشتر آگاه شدن است اینا 863 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است از 2,400 نفر که اشتراک کرده در افیر یعنی 863 نفر یعنی در نظرسنجی اشتراک کرده است رحمان و مقاماتش چیکار کنند که به انقلاب میخیزی تو خطا مردک حساب میکنی 90% از محاضی آمودم یعنی 10% است همون روزه که رحمان و بخونه من از درآمد من دکی ظلم کرد بعد من میخیزم 533 نفر از این 2400 نفر لایک های جانبداری خودشان گذاشتند که سبب بیشتر شدن عددی بیننده میگرده خب الحمدلله این هم یعنی اون چیزی که انتظار باید داشته باشیم هر روز به روز کاری ما انشاءالله که در این قضیه انشاءالله بیشتر و بیشتر و بیشتر میشه بار دیگر در آخر خاطر رسان میکنیم $35,000 امریکا جایزه یعنی که برای شخصی که قاتلی سید اعظم پیدا میکنه یا قاتلاشا پیدا میکنه و 1000 یورو برای همون شخصی که دست برایش نشان داد قپیک بردش برای او و باز یک برادر دیگر هم 5000 نشد اینکه انشاءالله که مهم که همین مردم یعنی که میخواهند که هم قاتل پیدا کنن هم قاتل او را ما یگان کارش نمیکنه هم قاتل پیدا شد تمام دیگه او سنش بعد دیگه توریه اوش بعد میبینی خودتون که چی گپ میشه همین خودشون بعد میگیرن حکم میتیان زندان میکنن و بعد دیگه او آسانه دیگه یگان گپ نیست تکس تو انشاءالله که انتظاریم و فکر نکنید این همی واتساپ اصلاح های این همی یعنی که تلگرام اصلاح های مرحمت ایمیل اصلاح معلومه نوشتگی بنویسید هیچ چیز یعنی که فکر نکنید که اگه گپی دروغ های غلط های و یعنی که فکری فریب هم نداشته باشه که یگان آدمی یعنی که دیگر ما حتما اون آدمی که کارا میکنه یعنی که میدونیمش که کیه و هیچ وقت را نمیفروشه یگان کس و یگان کس از شخصیت تو آگاه نمیشه تا همین راست بگو یگان مشکل نداری گفتی گپا تماما تنها مرد شو تنها در قضیه یعنی که برای کمک کردن ملت مردمت یک سهم خطا بگذار خب 30 نفر دیگه برای رسیدن به 226,700 نفر اصلاح مانده است 29 نفر دیگر مانده است برای
26700 нафар шуданд. имрӯз 200 нафар подписатсия кард ба шабакаи ислоҳ. баъд дигар тарса бояд ки ҳамаи мо шумо канор монем то ин ки корера барои иншоаллоҳ миллату ватанмон бутунем якҷо карда. бале одил бифармо. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату. алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Хаста набошад акай Муҳаммадиқбол. саломат бошед. Садо ҳаст? Садо ҳаст? Хеле хуб. Салом ба ҳама бародарое ки ҳастанд дар ин роҳ. Саломи худро мерасонам. Чӣ гуфтанем? Аввалаш ки соболезнуем ҳама родные близкие ҳастанд. ҳамдардии худамонро мерасонем ба ҳама одамое ки падару модаре ки ҳамсаре ки доранд ҳамо бачае ки ҷавони тоҷики қатл расонданд. ҳафтаи гузашта ба ма барномад ҳамин барнома да баромад кардам. мада мақбул нашид баромади худам. ма бояд жёсткий баромад кунам. барои чӣ ки слишком уже тарсончакову бизу бузғолову чиқа бугум занакфелу чӣ бисёр шудагай да. ма ҳар барномад агар жёсткий баромад накунам ма тоқатам намебарам. вале ягон каса яъне ки аз мубориза аз бародаро ягон гап фақат ба зидди Раҳмонов чизе мегӯй бугӯ. яъне мардума басай дига ягон гап гуфтанаму ба зидди режим чизе мегӯй иншоаллоҳ ки марҳамат. این مردم هم چی گویم در اینجا؟ برای چی؟ برای برای رحمانوف، برای ظلم، برای یعنی مردم ها تحقیر نکرد. تمام دیگه همین خگف هست انشالله. بله خیلی خوب کار کردیم. برای چی ما هر روز کشته میشیم؟ هم در روسیه هم در تاجیکستان محکم کشته. هر جا خلق ما ملت ما متهم شده است. نیستش دیگه چند قدر دیگه چند پرسنت دیگه خلق مهاجری که در територия Украина, кадомиш ки Тоҷикистон меро мақбул нест, на ришш, на иш, на уш қатл мешам. Барои чӣ? Мо бояд ҳар якадомон нанг кунем дар ин роҳ. Чикали нанг? Вақте ки одам багӣ ки ман тоҷикам, мусулмонам, одам бояд кор кунад. ҳам мусулмониш када, ҳам тоҷикиш када, дига ҳам гуфти худаш када. Чӣ кор кунад? Против ҳам диктатор бояд ягон коре кунад ки як кас дигаро бедор кунад. хомӯшии дига бародар, дига одам, дига миллати хумон айрӯи чӣ? Айрӯи хаб карданшон, айрӯи бизшивон, айрӯи продажн, айрӯи намихали тарсончакшон, акибшинишон, намихали ғулом шида, кишта шида рафтестиям. И кор ҳар рӯз шидестай. Агар ҳар мо вар ҳар як таимор агар мо гугем чӣ гуфте ки намегал туғри намегалда да дар инҷо. То кай мо миллат хаб мекунем мегардем? То кай? То кай мо метарсим? 5 сол, 10 сол, 15 сол, 20 сол то кай? 30 чанд сол шуд Раҳмонов сари власта ягон кор ай дасти мо наёмадестай. То кай? То кай халқи мо мисол дар ҳама ҷо муттаҳам шуда рафтестиянд, ҳамаи мо хаб кунем бигардем. дар куҷое ки бошем бародаро, халқи тоҷик, кадом миллате ки боша набошем, айдури тоҷикистон, дар тоҷикистон бошем, дар куҷое ки боша набошем, дар ҳамин роҳ кор кунем. Обязательно кор кунем ки вақте ки кор накарди, мухолиф мисол чиқа бугум, ҳамин пешрафти мухолифу пешрафти ҳамин инқилоб слаб меша, мурда шуда рафтан мегира. Хаб кардани мо айдури тоҷикистон кадом бародарое ки ҳастанд дар ҳамин роҳ гап занем, мисол программа кунем, барнома кунем, байни худтон кор карда шавад. Рӯи рӯшод не, байни худтон як намуди кор кунем, якдигареро мисол бояд буфаҳмем ки қатъи кӣ кор кардаси айдуру. вақте ки мисол токай ки ҳамин хаб карданд, мо мегӯем ки мо дар дури тоҷикистон одам дорем, не ки токай ки мо ҳамон одамои мо хаб кунанд бишинанд, токай бишинанд хаб кунанд бишинанд, ягон кор намеша. ҳама кор айдуру сар меша. ҳама кор инқилоб, якдигаро фаҳмондан, якдигаро мисол пеш кардан, якдигаро мисол даъват кардан айдуру сар меша. Айберу мо мегем, мисол мегем, даъват мекунем, дига корро мекунем. Не ки любой кора мисол инқилоб дар ҳамин роҳ рафтанда айдуруи ватан сар меша. анами ай слабе мо ки мо бояд айдуру кор карда шава, айберу не айдуру. анами ай вақте ки мо то чанде тиянит кардем, то чанде дуру дароз кашидем, ҳамин дуру дароз кашидем, ҳамин плане ки мо дорем ҳамин рӯзу фаго фардо, то чанде ки ҳамин кашид, то чанде қотилу ҳамин одамкушӣ бисёри бад меша. бародаре ки ҳастем пушти экран, бояд мо бояд бирем айҷа тамом уже вақти саат шома мо бояд бирем айдуру ягон кор карда шава. ман наметавонам ки мисол и гапа бугум, ман худам айбери тоҷикистонам, барои чӣ ки ман уже наметавонам мисол як каса силна мисол даъват карда, фаҳмидӣ? барои чӣ ки ман бояд бирам айдури тоҷикистон ягон коре карда шава. барои чӣ ки ҳар яктаи мо обязан ҳамин раҳда бояд кор карда шава. фарқ нест вақте айдуру хесите уже
زنده میمونی میمری چیکار میشه او وقت دیگه خیلی اچاد مچاد نداره تا همین راه دا برو اومدی برادر کسی که باشه نباشه دیگه خیلی نشوه که مثال ادالژنی تری نه هر یک کدومی که ما برو اومده ما ابیازن همین راه دا باید کار کرده شوه فقط یا ای برادر درو سوالت کرده است یا برادر سوالت کرده است که همین برادر عادل 40 نفر داره 41 نفر مرا نمیگیره همین سوال را где-то 10 بار دادن کسی که باشه نباشه سوال بسیار وقت مثال провокация میشه 10 بار دادن بودن سوالی که دادن این در سوال 10 بار دادم پاسید همین مثال آخرین باره که همین سوال جواب داده میشه از طرف ما چی گفتم اگر تو آدمی در حقیقت همین آدمی که راست باشی در همین راه باشی اگر دروغ نباشی مثال خیلی شیطان نباشی آدمی که دیسپیت مرد باشی همین دعوت کدیس داشته باشی تو اگر ما قبول میکنیم اگر که روتاسیو کردی 40 تا не وقتی که اپاتا پیش آوردی 41 تا میشه آنم آدمی که من سوالش دادم فهمیدی وقتی اپاتا زن آوردی 42 تا میشه این کپورا بسیار وقت ما سوال مثال چی میتونم بسیار بد دادم провокационный سوال بسیار نتن неважно چند آدم ما دارم ندارم важно том что ما باید خدمت کنیم در میرو فهمیدی خلاص برای اوای کسی که باشی نباشی ایدری تاجیکستان ایدری وطن کار کشو ما باید خیلی نبسیم که من میترسم وای میترسم این ترسیدن قطعی ما برنامه بسیار داریم فهمیدی وقتی ما بگیم که میترسین تو آدم دیگه آدم میترسونی گپ قطعی любой آدم تو میترسونی برای چی خلقمون هم فانتاستیکاش بسیاره هم تا با گفتن دیگه میترسونن ما باید این کارا نکنیم باید یکدیگر بیدار کرده شود любой کار ایدرو کار کرده میشه ایدروی وطن ای беру فقط گفتن ختم میشه بله دعوت کردن میشه فهمیدی دعوت کردن میشه но ما باید این گپا دور دراز نکنیم هر ما باید قرض قواله چیکار دست ما باید خوی بخیرم بریم ایدروی وطن کار کنیم تو کای ما میریم تو کای ما را مثال غلام در به در دو مثال به وطن میکنه تو کای یا بربرش رفتگی در اروپا و در امریکا در همون جام غلامی در همون جام شیطانی کردستن همو بسیار کسا مثل ترسوندستن فهمیدی بسیار بلاگرای خمون هستن که ترسوندستن این کار باید نشوه ما دیگه جوان نگاه نکنیم 20 ساله و 18 ساله 15 ساله ما میدونیم وای غیرت ندارن غیرت ما موندگی بچه‌ای که 90 80 70 85 تو مثل 2000 تو 95 کاری کرده شود در همین راه единственное موندگی که ما باید خوی بخوریم بریم ای دروغ بخیزیم تمام ای دستمون چی کاری میایم ما باید کنیم دیگه وقت نیست چی کاری میایم ما باید کنیم وقت نیست دیگه ترسیدن مرسیدن عقب شینن آدم فروشی خیلی دیگه ما باید زدگی باشیم همشه فهمیدی بس دیگه خیلی گوتی چی که باور که دا ما گپ قطعی دیگرمون میترسونیم نه که بوتوگ یگون کار نکردیم در میرو فهمیدی یگون کار айру янами акибшинимон айру тормозимон айру анами хелимон я дигарамон киштестян нисби дигаш бурда дар тарафи украина мисол бурда парстагам бесоиб мо токаами 30 сол 34 сол жира мо ҳами кора кадеста ягон кор када наметонем даро метонем неужели мо мисол гайрати ҳами кора када надорем дорем барои чӣ ки мо акибшинӣ кадестем единственное ки минуси мо ҳами акибшинӣ кадестем раст мегем мо одам дорем давай ҷамъешӣ мепаремерем в течение 3-4 моҳ да мо бояд ҳамамон дар дури тоҷикистон шавем ҳамамон пушти экран пушти парда тогда мо метавонем аз дури ягон кор кунем тамом ин ҳами выход мондагӣ дига ягон чӣ мондагӣ нест дар ин роҳ дар гурӯҳ бачаҳо тиёран мо гурӯҳ як гурӯҳ надорем мо дар ватан хеле гапай мо шумо фикр доред ки мо дар ватан як гурӯҳ дорем дар ватан акай муҳаммадиё бовар мекунӣ ман дар ҳамин россия на 5 сол на 10 сол дами 20-21 сол аст охир мо дига ма гуфтим ара иҷо ватани ман нестай иҷо ҷои ман нест иҷо ҷои кор пул кор карданам нестай маънаи пул кор карданам надорам мефаҳмӣ барои чӣ ки нанг номуси ман дига намебардора охир куҷо шидан ҳамун ҷавону мардакое ки мегӯянд худтона мисол ватан дӯстдор мегирен қавру бало мегирен охир ҳамун як кор кунед дар ҳамин роҳ ҳамин ягон коре ки фоидаат шавад фаҳмидӣ ҳазорто муҳоҷироро мебинӣ ранги ғулом шида рафтестиян дар ҳамин ҷа неки хапай хай бигиран ҳамун аюро ғуломтартон кунан он хубай барои чӣ ки чумогиро қабул кардагиам выход нест ҳамин чумоги продолжат карда кор карда рафтестай
میفهمونیش نمیفهمه بلد خیلی میفهمون ملتی که من بالشستواش مثل به سواد مثل سیاست نمیفهمم او خیلی یا چشت روی که در کجا قدر نداری تو باید وطن را ادری تاجیکستان چیکار کرده مثل ایداس میکرد تمام وقت نیستی ما обязанیم برای چی وطن ما باید این ملت این مثل چی گفتید این ملت این دیکتاتور نیست نوود کنیم تا کپلی خون موندن ما باید بزنیم دفع کنیم امیر توزه کنیم وطن فهمیدی і вже баса як пшені бахадо казам да мефами سلامت то باشید. кому гариби то кому ай сусуб давида мегардим ай жауҷ кам уже вақт гузашт мо бояд чӣ бародарое ки пушти экран пушти парда бошем рӯи хурда то рӯи ватан рафтан дар кор ай дуруд ай даст мо меои кор карда ма валлои қасам мехирам аввалаш ки мо метонем ай дуруд ягон кор карда миллион процент метонем ягон кор карда единство мондагия ки мо бояд қадамон дар дуруи тоҷикистон шавад тамом ин амика усул же мо хумон тактика мисол рафтан шумоно метонем неужели мо дар россия тоқат кардем ҳами қавлазминоро тоқат дар тоҷикистон ягон коре карда натонистем راست میگوی 100% انشالله بچه‌های دایب جبران неужели мо ягон кор карда натонем 20 сола 30 сола ҳастем дар ҳами россия чӣ азоборо дидем чӣ шапак мо задан маимон кардан тоқат кардем неужели мо мисол наметонем 1200 одам дар ҳамаҷо ягон кор карда любой кор ай даст мо мефаҳмӣ любой кор просто бисмиллоҳ меги қадамта пеш мебарӣ тамом нигаҳ намекунӣ دیگه نگاه نمیکنی وقتی که خسته دیگه نگاه نمیکنی پیش میرای مردی زمین میبردارد مردی پگاه میسو بود دامو اورو دامو گورستان دعا میکنه زاتو رنگی مرد وره مسلمان وره میمری میرای خداوند با یگون گناه تا میبخشه دمیرو فهمیدی چلی باشه نباشه ما باید که اکشنی نکنیم بسته уже конца концов ما неужели میسو سیاستمدارایی که در اروپا هستن کجای اینا کجا شیدن чего намебрали мисоли а давати соз намекунед чувак пшини кадестен конечно мисол пул мефоротан зиндагитон мефоро оилатон мефоро да мефаҳмем неужели шумо ченами ака мамадибол кор кардан натонед ами роҳ неужели вақт рафтеста миллата киштеста миллат новушида рафтестай я барбари сиёсатмадор дар европа гаштай мо ки рафтан наметонем мо ки инқилоб кардан наметонем единство мондагиай кадоме даст меояд дуруи тоҷикистон добро пожаловать тамом бизан бирай дуруи тоҷикистон кестан дар кор тамом выход нест дига кали дига басай кали гапи га мисол дига чиёш давай кама бо сарпарвар панот бахрин سلامت باشی. آدم یک سوال من دیدم کراچی همون سوال من کموش کردم چون یک کس نوشتگی بود که من تری مونمش با جوابش بگم تری چی تر بوده چی میگم نیده میگه که اکای محمدی بود را میفره که ما بریم قطعی خدا رحمان فچپک کنیم بعد تو بیایی کجا گفتی والله قسم بالله قسم حانیسیه من چیزی میگم میکنم من ایو آدمایی نیست اگر من ایو آدمایی که بگم ادیخ کردم دمو یعنی که قطعی همونو بودم من همتری آدم نیستم که همینجا برام آدم گفتم که باید یکون کار بکنیم فهمیدی اگر من به شرطی ادیخ راحت تری یا ویدیو یا مقاله میکنم میشیشتم رنگ همون دیگر رو میشتم همونجا قطعی همونو 100% بودم یکون پرابلم نداشتم اما هدف همیه که من میخواهم همین کارا عمل بکنم به عمل بگذاریم اما یکی تو یکون کار نکه تو خود بشین انشالله آزادت میکنیم با یکون کار میکنی ولی با همون من میام میدرم این خداوند من خودم میام میدرم یا جا یکون کار میکنیم بعد با تو میبروی یکی نمیبینیم تو بانوی فیکی اینی که همونجا بعد یعنی که بدلت میگوی که نه کرده میکاره ما از مسلمان های عمل کننده ما از مسلمان های گوینده نیستیم کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون هیچ وقت فراموش نکنی ایره خوب بهترین چارکوه یا بار درآمد من اگر عادی ترین راه ورود به تاجیکستان پیدا کنم 1 دقیقه نمیستم 1 دقیقه بستم اگر هر چیزی که میگه من آماده 1 دقیقه نمیستم عادی ترین راهی ورود به تاجیکستان پیدا شود من همونجا میبینی من گفتی که پا هیچ نچی و تیریت چرا هم جانا تیریت میکنم یکون مشکل نیست برای من آدم را میگوی که یعنی یکون فکر دوران و یکون مغازین زواد فابریکا و مثلا یکون چیز دارم من گفتی که پا هیچ چیزی ندارم که برای گم کردنش
یعنی زیخ شم همه چیز ما دادم اومدم با مبارزه بردایسم و اوس شما میگم اون چیز مشکل نداره برای من به همون خاطر هیچ وقت شما من غلط فهمیده نفهمی غلط نفهمی من ای آدمایی که یعنی که بشینم خب کنم بیتا یه هفته هم یه برنامه میکنم میرم رنگ دیگه مردم ای زندگی خودم کار باری خودم بیزنس هزار راهی دنیا بچه که میکنم بچه هم کار میکنن میخونن زندگیم 100% یکم پرابلم ندارم او چم در پیشم ما 100% چی پرابلم دارم من برای زن تو و بچه تو خواهر تو که امروز نرسیدن با خانه تو پگه برسن من برای نمو مبارزه بردایستم همون خاطر غلط نفهم و غلط هم شرح هم نکه چارکوه بله چارکوه خب چارکوه گپ میزنی نفس کشید معلومه گپ نمیزنی خب کوه یوان قطعی کراچی گجو یا همه را ویران میکنه رحمان رو برای پلکور کردن با توریستان رو ویران کنه ولی کوه یوان و کوه اوجه چیه وحدت او برای رحمان و تاجیکستان رو ویران کنه شما رحمان فنخو نفهمیده باشه خوب برنامه ما هم 2 ساعت و 40 و چند دقیقه شد و 902 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن یعنی که کوی غیرت کنه چند کسی دیگه اشتراک کرده میتونه در نظرسنجی ما بگه یکم کاری نظرسنجی تشکیل کنیم بعد همیتش یعنی که 2000 نفر میدروه و الحمدلله ای روزای روز 556 یعنی که لایک شده است این یعنی که یکی از چیزای پیشرفت است که امیدواریم ان شاء الله روز به روز غیرت شجاعت ملت بیشتر میشه و میفهمن که رحمان با ما هم رسیده است این قبیسه بعد نترسه مرگ و زندگی در دست الله است رحمانوف نمیتونه جان شما را بگیره جان ما را بگیره اگر الله نخواهد ولی اگر هم تب ترسی و همون ترس قطعی زندگی کنی زندگی مرغانه قطعی تو نه قدر در پیش زن و فرزند داری و نه در پیش الله و نه در پیش این ملت به همون خاطر مرد شدن در کاره مردانه زندگانی کن در کاره این لایک شما برای من اگه فایده نداره لایک شما برای یا آدم ناآگاهی دیگه است که میتوند ببیند و یعنی که کاری که باید انجام بدی انجام میدی و همون خاطر باید ترس کنار موندن در کاره و عمل کردن در کاره 908 نفر اشتراک در نظرسنجی 90% آماده انقلاب و 10% چی میگه آن روز که رسید رحمان وقتی به خانه مرا آمد بعد از اون من یعنی که آماده به انقلابم ولی 558 لایک گذاشتن افرادی که خوب فکر کردن که جان من در دست الله است رحمان و برا من نمیرسه بهترین جمعه خان بله بله ای مردم شما دیگه کار ندارین همین مردم هم مونن استانبول شما او قدر وقتی که کسی شما میگذارن ایفای زندگیشون شما اولی که یک سوندرسون وعده میکنن شما را با تو تک درکی در خونهشون زنش بشنای بلاتوش بپشور داشتیسته اوخر مونن اما مردم با حالشون زندگی دکی دا چند سو مایلک میگیرید اما معاش چنده؟ من 120,000 120,000 معاش میگیری در تاجیکستان برای چی در تاجیکستان کار نمیکنی رسی آمده؟ تاجیکستان کار میکردم بعد اوخر تو تاجیکستان کسی مسئله چند قد پیش رفته شما مثال میارین امریکا شویسریا انگلیا گرمانیا مسکو اوکی شما یک بار فکر کنین که تاجیکستان چند کشید سیوار بالا سوادگی چند کشید 10 سال پیش از تاجیکستان هم مقایسه که با ازبکستان چند قد سال شد با استقلالیت رسیدگی ازبکستان شماره اهالیش نگاه کن بعد تاجیکستان تاجیکستان اهالی داره
از 35 چند تا باشه زندگی در همون ازبکستان آره بگو مگردی میگه که در تاجیکستان جنگ در ازبکستان زندگی سازه در ازبکستان زندگی سازه بس سوزا هزار باید تاجیکستان بهتره ای تو یک بار مسئله دیگه اگر یک تا توجیک باشه که 10 تا ازبک هست بسر یک تا توجیک 10 تا ازبک روز میده خود زن خود مسافت خود کمپیل فرق نداره نیکی این وابسته همون شخصی که تو میتونی در جایی که مقصد محصول باید معاش دوری هست میفورت کار میکنی من دانشگاه تمام کردگی من خوندگی تاجیکستان یونیورسیته تمام کردگی نیکی هر دولت با خودش معاشش با سطح زندگیش با همون معیارهایی که داره وابسته قبل نه ما مثال همه خطر مسکو مهاجری که داره روسیه همین شخص مثلا آدمیزاد یک گپ ده یک گپ یا بر بس تو یک ماما مقصدی همین اورسو نشه وقتی که گپ میزنی بیسته گپ زنیم آرام باش سرش من نشه یگان جونم برورمد آرام گپ میزنم خطی خلاص ازبکستان 35 میلیون اهالی داره تاجیکستان 10 میلیون اهالی نداره 8 میلیون خدا میدونه باشیم 4 میلیون سرش من نشه 4 میلیون یعنی مهاجر یعنی 50% مهاجره وقتی موندهش در بدترین وضعیت ببرقای 7 ماه 8 ماه ببرقای مردم رنگ غلام زندگی داره گپ زدگیش سراسیمه نشه گپت نیتین گپ زد رنگ غلامای مسجد رامی ریش تطرف قپن روز باید برن امنیتی رنگ همی سید ازم بکشنت باید تو برای ریش داشتی یعنی سید ازم برای ریشش کشتن گوش که همه در تاجیکستان من 2 ماه پیش گوش کردم من 2 ماه پیش در تاجیکستان من ریش داشتم میسو ریش بلند نیکی پر آدمایی که ریش دارن بسیار آدمایی که ریش دارن نیکی هر یک باز ما که جو میتونیم گفته که ما برای هر یک شخص که مسلمانی که میبره لوبای آدم زیق میشه لوبای آدم که ریش وقت بکنم میستور نه لوبای آدم او فرق ندارم که کار خوبش کردن نه اینجا گپ هست اینجا سوال میاد که برای چی شما رو واقعا برای ریش برای من یگان از یک فکر که برای یک ریش اگر پرابلم یک ریش باشه برای چی آدم بکشن برای چی امیره گپ رفته سر ما علمو تاشا نمیدونه که مثال او چیکار کرده چی گپ شده نمیدونه شما همین شما تو دانشگاه خونده اید آمده چی کار کرده اید در زواد 120,000 میگیری کمپیوتر پر کرده اید یا که اوقات خوبی ما یک نمره جا اومدگی نیستم من مثال میام 4 ماه میستم 5 ماه میستم میرم و در همون جا خودم کار میکنم نتورم میگذیم میام من مثال بچه خونه کلانی خونه ایم مثال یکی شما میارین گرمانیا را با تاجیکستان مقایسه میکنید امریکا را با همین افغانستان از تاجیکستان بهتر است همین افغانستان برق داره تاجیکستان نداره افغانستان هم بگیریم گرمانیا را نگی فابریکی ازبکستان سوئد نداره ازبکستان گاز داره ازبک ها قدیما کار میکنن اما بسیارش سوئد نداره همون جایی که شرایط حاصل دارم همین تاجیکستان سوئد نداره سراسیمه نشه داد نزد جنگ نکه یک جای ازبکستان را بیار که 7 ماه سوئد نداره مرحبا یک جاش من برنامه برای دکازات میکنم تا چاپلوسای دنیا بفهمن که دروغ گفته یک شب دست اخی دست تو برای چاپلوس نگو من چاپلوسی که نیستم چاپلوسی من نیستم رحمولفی نه گوش کن من چاپلوسی من چیزی که مثال میدونم با اندازه که عقلم میرسه ما همون را پیام بندازم کدام فاکولته تموم کرده بست کدام فاکولته تموم کرد دانشگاه ملی فاکولته فلسفه
ماشاءالله فلسفه را تموم که استاد میدونی فلسفه را ما دانشگاه ملی فقط فلسفه کار اجتماعی اختصاص کار اجتماعی دانشگاه یعنی که فاکولته فاکولته فلسفه کار اجتماعی خیلی که کویا شرط همی اختصاص سیستم ما فهم سیستم سقوط اجتماعی مثلا پیسه فون این فلسفه با سقوط اجتماعی و مایوان کار با امور با این یعنی که این چیزا قطعی چیرتی بود در فلسفه یعنی که تو باید فاکولته فلسفه فلسفه همین لوبای دانشگاه لوبای فاکولته هر وقت شوخه داره رویه داره نمیشه گفت که من مثلا فاکولته فلسفه من فلسفه مثلا اختصاص فلسفه اونجا هست اختصاص فلسفه اختصاص سیاستمدار اختصاص کار اجتماعی اختصاص سوسیولوژیا کار اجتماعی یعنی که اجتماعی منظور که در آمار استاتستیکا یعنی که آن چیزی که مربوط به مثلا که آمار کار میکنی درست یعنی که احصایی آمار درست همیه کار مقصد اساسی کار اجتماعی کار با نیازمندان کار با معیوبان کار با نیازمندان این سپیسی خودت کار با معیوبان کار با معیوبان هم میگیریم همین حکومت تاجیکستان برای یه معیوب درجه 1 یا 2 چند سو میتیه درجه اون وابسته با مثال خیلی که دکتر مقصد مدیسین هم میگذارن مطابق که اون با کاتگوریش دو میشه ما گفتن نمیتونم که مثال کاتگوری از کاتگوری اگی مثال میگیرم 500 سوم از کاتگوری اگی میگیرم 200 سوم از کاتگوری اگی میگیرم یکی مرزو این وابسته با همون مثال با پاره کی میتیه یعنی که با همون آدمایی که پارهشون میتیه زیاد میکنن نه این وابسته با همون مولت شخص که در کدام من حالت معین کردیم کاتگوری را که وقتی گفته است نشه دختر معین کرد که یعنی که معیوبی قسمی درجه 1 معیوبی قسمی درجه 2 معیوبی درجه 3 معیوبی درجه اول مثلا کدام آدم داخل میشوند تو باید بدونی درجه گروه یکم ده هموایی که مقصد یکون جاشون مقصد مدرزادی دارن نه مدرزادی دارن اما کار کردن میتونن مثال کار رفتن میتونن درجه 1 کار رفتن میتونن این وابسته به همون استاتستیکی که داره همون هست درجه 1 2 3 درجه 1 کشید بالاترین درجه شه یعنی معیوب هست که او تماما یگان کار کردن نمیتونه معیوب هست که مثال یک پوشنه است نه که دیگر عضو بدنش سالمه که مثال میتونه در یک جا کامپیوتر کار کنه میتونه در یک جا مثلا میتونه تو ذهنش شغلگی درجه 1 همون درجه 1 متر یا نه شما همه را در مثال ما یک چشمش کوره مثال چشمش نمیبینم ما را نمیتونیم گفت که مثال این کار قدم میتونه یا که تمام مثال هست پوش نیست مثال یک مبارزاتی باشه یا که در یکان اوری یا که یکان چیز دیگه پوش نیست مثال یکی قابلیتی کار کردن داره من تو پرسیده استم اختصاصی تا نه اختصاصی ما اینا من گفتم مثال گروه یک مثلا چشماش نمیبینم تو من ملام ما میپرسیم که همین صدقه در کی جایزه من 1 2 3 4 5 6 7 جدا میگم نمیاد زکات کی در جایزه 1 2 3 4 5 6 7 جداش میگم نمیاد معین میکنیم مبلغ من تو سوالت کرده استم اختصاصت او اید با معیوبون درجه معیوب 1 درجه معیوب 2 درجه معیوب 3 آیا همین درجه معیوب 1 کار کردن میتونسته که آدم هستن یا نه یا تو عقلا داشت را فهموده سم کاتگوری 1 وقتی که مثال یگان عضوش مثال سطحی شورناکیش میرسه پرابینا چشم و گوش دهان همش برای فهموندن برای شنویدن برای مثال دستاش کار میکنه لیکی پاش نیست مثال پاش نیست لیکی گروه یکمی که هست مثال ذهنش نمیرسه عقلش نیست مثال ده این قابلیت کار کردن نداره تو
اکا بیست یکی درجه معیوب یک بلنده یا دو یا سه؟ یک مثال همون داره کاتگوری با یک با خودش مثال کاتگوری داره که یک قابلیت کنه یک بلنده یک اساسا مثال غیر کاری است با غیر کاری است با کلام نمیکنه یکی با هست گروهی یکمی که مثال میتونه در یگونجا باعثی انجینیر و مهندس مثلا کار با کامپیوتر یا که یگونجا درس میگذارن درس میتونه بودن مثال اصلا تو اختصاصایی که مثال راه رفتن گشتن مثال شهر نیست با واسه کامپیوتر آنلاینی میتونه اجرا کنه برای همین شما این موضوع را اون طرف بودن معیوبی و اون طرف همین شما من یکم بار همین چیز شما در اومدم ما در جنه در شما 500 ساور است 500 ساور نه لایک کدگی میسون نه یادوشی کنکرت نه میسون لیکی همین شما بینه که وقتتون همین خطون مودا لازم نیست لایک 500 سایت شما در لازم نیست برای که شما خیلی همه چیز در رفتگی میسون لیکی شما را یعنی همسایه با همسایه جنگ میکنه تو همون روزی که جنگ میکنه و تو همون روزی که مخالف نیست او بهترین همسایه او بهترین جوره یکی برشون یگان مناقشه میشه برشون یگان زد و خورد میشه او دو آدم بد نیست او دو آدم متهم نیست لیک شما مثال شکا کردین نکردین شما را برای چی مقصد خطور رفتگین یا شما را سر کردگین برای ما تصورات ندارم یکی من برای چی بودم مقصد من همین رحمانوف عادل است همین دولت رحمانوف عادل است برای چی عادل نیست این کمایوبا را این قدر کمیزوات را این مکتبایی که در 5 سال اخیر نگاه کن تاجیکستان چی خیل داد در 5 سال اخیر 30 سال و 30 سال 33 سال نگاه نکن مثال در 5 سال اخیر من یک سال نبودم دوشنبه رفتم رحکوم زدم مثال یا که واسه رفتم من رایان واسه هم مثال لیکی رحکوم زدم برای چی؟ برای چی؟ کلی میگی 120,000 ایلیک میگیری ها؟ کالج بیک صبور روز کردگی دختر را تجاوز میکنن قطعی اوتای کی قطعی یعنی که همیشه را دیدی کالجوی بیک صبور را میشناسی بیک صبور خب میشناسی ندیدم شاید بشون کالجوی روز کردگی شدیده برای روز کردگی شدیده مردم هم میشناسی پختر از زواد مردم پختر دیگه مجبوری مردم پخته در واسه کار میکنن زوادا قبول نمیکنن همین را دیده من سوال میکنم اخیر گنرال پچاش جیانش گنرال گرفت زنک مجبوری برای ابلا و بار کر رفت 6 کس مردن همین کار عدالت بود برای ابلا و 6 کس مرد بمبره عدالت گوش کمارا گوش کن هر چیزی که شما میشنوین یا که هر چیزی که ما میشنویم правильно پورا عمیق و تفسیر مثال برای چیه برای چیه برای ابلاوا ما چیزی را که میدانم مثال جنایت و دیگه ستیه را قطعیدگی هم مثال لیکن ابلاوا گفتا اوضا شده یا که کامل را قده ابلاوا شده لیکن او افشه دیگه که جنایت همین در تاجیکستان ابلاوا نیست همین مرده راست شد همین در تاجیکستان ابلاوا نیست من این وقتی ابلاوا دا اومدم من وقتی ابلاوا دا حالی شما باور نمیکنه با نام خدا قسم میگم صرف 11 بدم صرف 11 بدم مرا آمد قپیدن قپیدن چند سال پیش قپیدن توری گفتی قپیدن 8 سال پیش 9 سال پیش نه قپیدن راست ایستادگی بدم آمدن گفت مکتب تمام کردگی من گفتم نه او خدمت را کنیزی تو را کیم تمام کنم خدمت میرم یگان کلمه را تو نگفتم مثال لیکن او خیلی که مثال در شبکه‌های اجتماعی من میبینم من نمیدونم مورا کی سیوکا میکنه کی سیوکا میکنه چه سیوکا میکنه چه میکنه همش تخمین
همین تو چیزی که بس میرن برای اعضا و زنکی بغضا میروند اوچای زن اوچای مردک هم میسور میکنن میبرن کلنی خوناشون همین خود بس دیگه همین کرو همش همین تو چیزی که بچه‌شون نبینی باور میکنی من همین خود همین هاسی تو من هاسی من در پشتم تو فلسفه خوندگی همین من هاسی در پشتم بس من هاسی من دیده است تو من دیده است تو در پیش من است من دیده است من دیده است من پر دیده است تو در پیش من است خلاص این همین ویدیو را گرام میکنم بگه این همین واسه این همین دیست بیا بار بس گوش گوش این پالیت کنه در واسه پختره میدروه خوب گوش کو سرس من نشه گپت نیست گوش کو پختره نشون بده بگه این همین پخته ما را مجبور کرده اگه رئیس ناحیه که پختره بکوری مجبوری پختره کوریدیم نمیگیرش قبولش نمیکنه پخته پوسیده است در واسه برای که اویله امام علی رحمانوف دیگه زدگی هم پخته مخته را مجبوری مردم پخته گفته هستن پرابلمشون کرده هستن سرس من نشه بست اویو من با چشمم دیدم اما پخته که سرس من نشه من با چشمم دیدم آزادی دادش خبرگزاری ها دادنش وزارت کارهای داخله در سایتش نشر کرد که همین طریق کار شد صدمه شد و 4 آدم مرد در حالتی که 20 سالی سراسی من نشه 6 آدم میبره آدم مردگی را زنگ میزنه میگه جیانی من مرده است ینگای من مرده است اوتم مرده است و که دروغ میگه من گپی همون آدم یا بس یا همون گپی همون آدمی که پرابلم است قبولش کنم یعنی که یا این که گپی دروغ رحمانوف 33 ساله میگه برقم پسیانی میشوه نیکی دروغ گفته است برق با طالبان فروخته است یگان گپی رحمانوف تو را درست نیست تو خودت میگویی که من کار با جامعه در بخش فلسفه تموم کردم تو میتونی برای من نامی 4 تا فیلسوف بگویی مرحمت 4 فیلسوف فاکولته فلسفه خوندای فاکولته فلسفه 4 تا فیلسوف مرحمت یا چمگون باسه اینشتین گوش مرا گوش سامشک وقت میخوانی برای کی تو فکر میکنی تو گفته است امام علی رحمانوف جایزه نوبل برده است همطوری گفته است سراسیمه 4 تا تاجیکی فیلسوف بود 4 تاجیکی فیلسوف گوش مرا رحمانوف رستم یتیموف درست برای چی تو آدم گپ زدن نمیخوری برای چی برای کی برای چی سوالی که میپره تو واقعا ای موضوع میگیری آدم ای موضوع میگیری آدم یا میخوای پاکت چینی را یا میخوای در ازبکستان سویتای یا میخوای میگی نو فلانی را آواره کدای یا میخوای میگی ابلا واشتای و یا کمازی مرا گفتی که یک سوال تو یا مینوت بیست من میمونم گپ زد تو گفتی که ای واسیم یا سراسی من نشه یگان گپ زیادی نگفتم ای واسه گفتی ای پخته واسه گفتم ای یعنی که جایی که بیک صبر روز کرده است ای کالج حرامی بیک صبر رو گفتم ای مردای واسه داشتگی را گفتم یگان گپ غلا ای جای ای وطنت گفتم یگان جا بیرون یا سراسی من نشه ولی میمونم گپ زد به سوخی وقتی که گپ زدیم در مسئله یعنی که فاکولته فلسفه گفتی تمام کردم ای فلسفه قطعیت گپ زدم گفتی که من کار با جامعه با معیوبا با همینا من یه بار بساخی تو اینکه بعد گپ زد بعد من درجه معیوبی 1 2 3 را پرسیدم در حالتی که تو چخیل درجه معیوب 1 2 3 را کاتگوریش 100% نمیدونی که انا ای یکمای انا ای دیمای انا ای سیمای ما بدونم که تی آدم خوندگی تو بگو که یه بار بساخی بگو من دیپلم با پول خریدم اومدم در اینجا در زواد سیمن زواد کار کرده استم دما بفهمم دروغ نگو تو اینکه بفهمم تو در فاکولته فلسفه خوندگی باشی حتما نامی 4 تا فیلسوف تاجیک هم بدونی این همی خگپای ولی تو باور میکنی که من بودجه داخل شدگیم بهستون داخل شدگیم خلاص خیلی بودجه داخل شده بهترین باور میکنی تو میگی که من دیپلم تو من میگی تو بودی دیپلم خریدم زنداری تو دانی خدات مسلمانی تو پول نداده است برای زکات یگم سوال زکات
چی دروغ نمیگم مرد گوری من کار میکردم در وقتی استودنتی کار میکردم شب کار میکردم روز درس میرفتم اما چیزایش که درسایی که نمیتونستیم تیار کردم نمیتونستیم ولی پس داشتم متاجه دو بار قضیهگیم یک فن لیکی پل دادگی نیستم دادن این آج اگر بگوی که نه هم پرسه من اگر باشن مثال از 33 نفر با 21 نفر تمام کنگی امی یک بگن که مثال چند نفر همو یک کنین تبر بسیاری هم پرسه من ای طرف سو بود والله بالله تالله قسم خونیسیای تو برای یعنی که همین مسلمان باشی یگان کپک یگان معلومه در وقت خوندن 4 سال 5 سال ممکن نبوده پل داده گوش کن پلی نریچه بوده دادگی نیستم در کارتش گذارونده واسه یک بار یا دو بار کاری هم معلومه بود کردم اعتماس کردم که یک کار را значит همون یعنی فقط همین قکار تمام نه تو آزی با بردیش طرفی استودنتی و پلیز نچور اما همه بگو بست همین سیستم ای تو پیش گرفتگی اگه پریچو ما گیجا خونگیم پریچو ما در جلسه سونگدگیم یا پریچو بیک سابون چکار مانده بازی ما اگر پیدیگه بگو بازی ما بگو که بیک سابون ما وقت مثال من که شنندگیم که ندیدم از ما در گوری اما که با آدمایی که کمک کردگی نیوزمنده در کمک رسوندگی مثال تو باور میکنی؟ نمیکنی لیکن ما هم آدمایی که شخصونی که نزدیک هست مرا میگفتن یا که میگن که اما خیلی دام های لیکن من هم آدم های پیش ندیدم لیکن تو من هم قدر میگویم جمعش میکنم تاجیکستان یک بار 10 سال پیش مثال بیار یا فیگر پیچ کرد بعد بخطین امریکا و اروپا و امریکا رامون 10 سال پیش بود بیش 10 سال پیش بود مردم در میزنن میگن که 10 سال پیش بود 10 سال پیش اما ریچکری که سویت هست 10 سال پیش خوبتر بود 10 سال پیش میگویی که میگریزی سوال بست 10 سال پیش در خونه اوتا و اوچت سویت بود سوال سویت بود بدانی خدا بود اصلا نه انا حوزی 2025 سویت پسانی نیست چی تغییر کرده؟ آنه بست 10 سال پیش بیاخی بست دازن مارکن 10 سال پیش من یاد دارم 2 ساعت یا 3 ساعت دیگر یا ساعت اگه به تویستان به پستانی تویستان شد خودی تویستان هم نیست تویستان هم هست تویستان هست تمام مردم تویستان ای گرمی گفتن سویت نیست من دو پیش ای تویستان هم سویت بزنگی انرژتیکا با عقلیت کسکت دسترت ایتنی وزیر دو پیش ای تویستان هم من ایتنی значит وزیر دروغ میگه وزیر پیشوا دروغ میگه چی؟ وزیر انرژتیکا گفت برق نیست تویستان وزیر انرژتیکا نمیدونم چی گفته من چیزی را که اومدم من همون پیشنهاد وقت دادم یا میلیون سویت مردگی نیست دواسه یا میلیون مردگی نیست ما ترا گفتم همین ما در تویستان بدن نه سویت بود اجی اومدنم دام سویت بود پیش سویت نبود سال 2025 هم سویت نیست ما ترا گفتم اگر 2 ساعت میداد 10 سال پیش 2 ساعت بود بازی 5 10 سال پیش سویت نبود بازیرم سویت نیست 10 سال پیش اوتات موجیر بود 10 سال گذشت موجیر شده 10 سال پس اگر رحمانو باشه بچت موجیر میشه و تو همو گفتی گپا نگات نی میره انا بعد همو معیوبی درجه 2 3 یگون سیمنتا یگون اوهانه در سرت میزنه بعد میره معیوبی درجه 1 2 میشه یک کپک رحمانوف نمیتیه میگه در توشتون تو کار نکرده انا بعد میش خو میره دموجا بعد دیگه الله لعنتت کنه رحمانوف میگه میشینی
با همون خاطر بحثی زیاد من قطعیت یگان گپی از موضوع بیرون نگفتم. سوالت کردم ای 4 تا فیلسوف ندونستی ازبکستان مثال آوردی 35 میلیون اهالی داره، میگم تاجیکستان 8 میلیون اهالی داره، 50% در بیرون کشور. رحمانوف همون زنک کودک مسافر نتونست سوئد بتا و زندگیشون بهتر کنه. 10 سال پیش سوئد نبود، میگوی نبود، حاضر هست سوئد، حاضر هم نیست. پس چی فرقیت که از ما در جای اودیخی تخمینه و آزاده و رستم پاپیک نیست نگیرد شنبه چی راست کرده است برای ما. مردم برای ریش میزنن میکشن. یگان چیز جواب هم نگفته است. من چی بحث کنم دیگه؟ قطعی خودت دیگه بحث فایده نداره برادر. جوا خان برادر بحث نداره دیگه، بحث فایده نداره. قطعی خودت من چی بگم دیگه؟ قطعی هست دولتی که در اونجا پرابلم نباشه. بس چه مشکلی؟ کدام دولت؟ بسیار دولت ها مردم شب نیزشتا نمیکشه، نیزشتا زندان نمیکنه، نیزشتا به برقش نمیمونه. ما به برق باشیم دولت ما ظلم یا بس گپ نزن، دولت ما ظلم نکنه. ما برق نداریم، رحمانوف ظلم نکنه، مردم زندانی نکنه، ریش مردم نتراشه، سطری مردم نگیره، مچی چپا نکنه، از آن مسلمان من نکنه، مردم ممانعت به کارها انجام نتیه، برق مردم به افغانستان نفروشه، مردم خودش برق بده. ما یگان پرابلم دیگه نداریم. مثل میگیم که باید کار کنیم. در تاجیکستان رفته برابر میگیرن برات امنیت پرابلمات میکنه. این پرابلم ها رو تو میگی یگان دولت، در یگان دولت این ظلم در تاجیکستان نیست. یه مردک عقل تا دجات بگی ولی با میفهمیم که تو کی. مشکل نیست برای ما را فهمیدن یافتن تو کی هست. آخه بفهمیم من کیم، بفهمیم من هیچ کنستم. من آدمم، یک آدم شهروندی تاجیکستانی شهروندی تاجیکستانی یک آخه میگی که من نمیخوام که تو شده باشی. من نمیخوام که تو با مانند یک آدمی که گفتی که پا چورکا و جمشود وارد در آسیا بگردی، میفرم در پیش زن اوتا و اوچت باشی. من میفرم اوتا و اوچت برق داشته باشه. من نمیفرم تو دوجه خلام وارد بگردی چورکا و جمشود دیامو قلبتی نزشته و ایس بیان تحقیرت کنه. من نمیخوام تو همه خوری تو رو ببینم. همین هدفی تو بگو همون دولتی که پرابلم نداره بعد من میگم ها تاجیکستان به پرابلم نداره. بگو کدام دولت پرابلم نداره، کدام شهرونده کدام دولت ای دولتش 100% راضی است. گبزه کو حقیقت گبزنه کو گبزه حقیقت. کدام دولت شهروندش ای همون دولت 100% راضی است. بهش همه برادر میخواد حقیقت گبزنه کو گبزه. سلام علیکم برادر. گبزه. سلام علیکم برادر. از کی گبزه ما؟ خاتیما. خاتیش گبزه خاطی نمی. منو با خدا بس کنید. یاد دونید. بس کنید مردم بس کنید. گبزه برادر. ای برادر همین مقصد اومدن خودت نمیجا در اومدن چه همین مقصد تیا بر بفهمه؟ ها؟ برادران روز خیستان برادران تایم خیلی نه تو برادران رو نه بچه سوالی من جواب ده ولی خستم با میبینی ولی خستم با میبینی تو سوالی من جواب ده تو مقصد همین جا آمدن چه؟ دیگه رحمان رو خودم نیم چیکار رو دروارده است که ایو حمایت کنن ایزوب کشی والله قسم خودستم اگر والله قسم خودستم اگر مرا یگان کس گفته بود بدرو یکی در همونجا داو نه مایل تو همین سوالا جواب ده که همین مقصد اومدن چیه همینجا؟ مقصدی ما نمیشه اومدن نمیشه شما نمیشه خدموری و که کسی در مختلف کی در تاجیکستانی برای زندگی تک در امریکا در روسیه در اروپا در کجایی آزاد رفته اومده استی برای کار میکنی دانشگاه میرای درس میکنی بیزنس در میرای یا وقت از کار داره نه کدام دولت میرای بیزنس میکنی کدام دولت میرای تجارت پیش میبری گرفتیم جواب نگرفتیم شو زور حکومت عملی زور گوش کن تو میدونی که تو فرزند داری تو میدونی که فرزندی ما زنی تو بدین شیرسته میدونی امیرا ایدین خوری شیرسته شما مسئله دین پیش نیارین وقتی چه با مسلمانی مسئله دین پیش نمیره بچه تو مسلمانی تو اول تاجیکی یا مسلمان امیرا بگو برای چی برای کی
ما داولی ما دست ما میوادم کدومی که ایدنش کاری میکنم مثلا با باطیلش یک عینه که میگه 90 فیصد شما دینا پیش میارن مثلا ریشات آنها خب ما مسلمانیم ما باید دینا پیش میارن لیکن نماز ما نمیخونم نماز چی خط نماز دارم نخوری تو اینجا جای تو نیست نیوکی ما برای چی میگم مثلا دینا میارن تو نماز تو نخونی نچی در خونه تو فرزندی تو زنی تو پدر و مادر تو نماز نمیخونن از نچی همین را میدونی تو که مسلمان نباشی اینجا جای تو نیست تاجیکستان برای تو ولی مسلمان ما الحمدلله نمازش هم میخونم اوچا میخونم اتم میخونم در خونه در تاجیکستان خچم نماز میخونه و پروستا برای که رحمان و آدم نماز خونه بعد میبینه برای هم خچ دروغارا نماز نمیخوندگی گفته است من میخوندم منم صبح خوندم من میخوندم نمازی برای چی برای که سه وقت نماز میخونم در کارم کار سبب شدن نمیتونه که نماز نخونی نفهمیدم کار سبب شدن نمیتونه که تو نماز نخونی ایش پرابلم فهمیدم ایش من طرفدار نمیکنم ما وقت نمیرسم ما وقتت نمیرسه مونده خطی خفتن هم نمیخونی چی؟ مونده خطی خفتن هم نمیخونی من همش نگفتم سه وقت شد مثال من نخوندم نه که بسیار قضایی میشید این تنبلی خودم این تنبلی خودم پرابلم اخته ای برادر جان تو میدونی که فرزندای ما و تو فرزندای ما تاجیکستان ایدی خارج شدن همین چیزا تو میدونی برای چی یکم کس اومد در خونه تو بگه که تو نموزه تو نخون تو پیروی اسلام نکن تو پیروی کنش نگفته استان کنش در رسپوبلیکا دا گفته استان همه کدام شما میگه گفتن همتون در اروپا همتون در امریکا همتون در جرمنی تو اروپا تو سوال من را جواب تکی فرزند دختر هم اولادمون نمی پکلری که حوزی نمی کلان شدیسیان یگان تا همون نه قرآن خونده میتونن نه رکنای نماز میدونن نه نماز درست خونده میتونن همین چیز در روزه هستی یا نه همین خود سوال چندی تو تولدی من تو سوال من را جواب ته بعد سوال جواب میتونم تولدی چندی تو تولدی من را چه میکنی اخی تولدی من برای چی در کن تولد چنده بعد من سوال را جواب میتونم تولد چنده تولدی من 88 تو یک بار دست فکر کن مرا بگو 12 سال پیش 10 سال پیش 12 سال پیش یگان کس مانعگی نمازخوانی را داشت 12 سال پیش نبود نه که حالی هست 10 سال 12 سال پیش نبود حالی هست همین یک از خونه یک از دزدی ندرویه نگه که تو پدر گوی من دزدی خالی من دزدی ما طرفدار این نیستم که برای چی اوکی همین هم وقتش نماز تو بیگان چه مردک تو دین اسلام بیگان چه مقایسه نکن اسلام برای مردم تاجیکستان برای مقایسه برای ورکو برادر جمعخان تماما ای موضوع بیرون میبروی یگون گپ چوم چی میگوی با خدا یک از دزدی نرو یک کس دزد نمیگه این ملت توجی گپ بیس گپ نزد گوش که اوز نیست هیچ کس وقت دزدی نکنه گپ برای مو دزدی گپ نزده سیم دز رحمان فای ملت دزیده است رحمان و مردم از ظلم دوره رحمان و مردم پرابلم کرده است رحمان و مردم کشته است رحمان و 10 سال پیش سوئد نداشتیم سال 2025 هم سوئد نداریم ختم اعتراف کرده است 50 نکی سوئد نداریم ما برای مسئله اجتماعی گپ زده استیم ترا ای مسئله اون چیزی که خوانده سوالت کرده استم معیوبی درجه یک ایدر ایسی فرق ساز کرده نتونسته اومده بیتون شوریده است دیجا من دلم با تو میسوزه دلم با تو سوخته است با یگون کسی نه دیگه خودی آدما بیس پالز نه یکا خطی آدما بیس پایو برای کی خدای بخدا قسم یگون گرد یک گپ نزن باید ما دیگه شب فهمی که چی میگه این مقصد نداره این نمیدونی چیه خمیره گفته اسم منم خدا دیوانه چند ای مردم ای بچه ملت دارد به خرابی میره و روز تو روز نمی کشته سیان مونه این همی حاجی همون بچه را کشتن
ما ای کجا باوری دارم که من پگه برا مرا نمیکشن که یا دیگهش برا یا دیگهش نمیکشن. این دیوانه چیانی مردم کجا رفتش یعنی خیلی ایدین تو محافظت نمیکنین، ای پدر و مادر و زن و کودک تو محافظت نمیکنین. ای مردم ای خودتون اقلا محافظت بکنین، ای خودتون برای جان خودتون محافظت بکنین. بخدا دهشت ای والله دهشت ای. انشاءالله برادر کارو رفته سایمش الحمدلله سوزای شما علاقه ده. سلامت باشی برادر. سلام علیکم. خب بیننده گرامی لایکا خیلی 525 لایکاتون رو بگذارید. با چی گپ شید 962 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است، یعنی چند نفر دیگر مونده است؟ حدود 30 و چند نفر دیگر 38 نفر دیگر مونده است برای رسیدن به 1000 نفر شدن، به 1000 یعنی که اپروس رسیدن. 90% حال هم آماده به انقلابند، 10% مردم یعنی که تا وقت رحمان و به خونش برسه بعد وقت یعنی که آماده به انقلاب است. سراج نه بعد کادر گبزه سراج نه. بله Ака Муҳаммад бол ҳузур маем одил чӣ призамир напурсиде ки ҳамон вақте ки омади Россия чанд сум расход кард, чанд сум маблағ расход кард дар документот. Аввал мепурсиде ки чанд сум расход кардӣ, я омадан шуда нав ду мошин омадан шуда. Ҳамун бародаре ки на баромад кард ку кали каска дошт. Не ҳамин саволшо медодӣ ки чанд сум барои документот расход кардӣ, чанд сум синмат мекунӣ, чанд сум расход дорӣ, ҳамин мепурсидӣ да. Ҳамин я саволшо медодӣ. Баъд дигунги чӣ гуфтанӣ да ҳамин фурудгоҳи Душанбе ҷои намозхона аст. ҳамвар мисол мепурсидан дар кор. Фурудгоҳи Душанбе ҷои намозхона аст, ҷое ки ҳамин муслим мисол чӣ бигӯм фурудгоҳе ки медурӯи фарқ надорад, фурудгоҳи хумон Тоҷикистон Душанбе ҷои намозхона аст нест. меша ки дар дури Душанбе дар пеши Сомонӣ барай намоз хонӣ, Қуръон рӯй кунӣ, намоз бихонӣ. Не, мумкин нест. ва ё просто як чиқа бигӯм мегам ман студенту тамом кардаги омадаги дар ҷо кор кардистам. як золим, як паданналати бесаводи, кунлеси чоплуси ҳаромӣ омадаги дар ҳамин ҷо бо пуштибонӣ кардистай. қатл кушторро мебинанд, бо пуштибонӣ мекунанд. марг ба туре ҳамхели миллате ки мо ҳамхели фарзанди миллат дорем. фаҳмидӣ? давай ака Муҳаммад бо хобои хуш. سلامت باشه. خب کادر. بله کادر. ассалому алайкум. علیکم سلام. бародар бисёр илтимос кардем ҳамон бачаҳо ки каска дар сараш дар 5000 километр дур ҳимоят мекунад а як чизе ки айбай амра хеле мешава ки як бор дигар дабои чикнем қати ҳамон гап занем. فایده نداره قطعی او گپ زدن دیگه. او برو اومد برفت دیگه. او مهم نیست. یگان گپ داشته باشی برای موضوع برنامه. барои ҳам хеле файласуфое ки гуфти шумо диплома харидагиян, ака ӯ файласуфои тоҷикаку намедона, дигар файласуфои ҷаҳониро намедона, медона намедона. як файласуф мегӯяд ки агар тавоноии ҳамин ноадолатиро тавоноии манъ кардан надорӣ, ақаллан дар худат мардонагӣ биё ки дар ҳамн беадолатӣ қарсак назанӣ. Аврели Августин гуфтани файласуф гуфтаги ҳамин гапа. Не ки одам соат 12 шабай дар Москва 12 да кор кардестай, дар Москва дар стройка кор кардестаю, мехеза а як чизе ҳимоят мекуна ки просто ай байда бе ягон тарафдори ягон кас, бе ягон на тарафдори шумо, на тарафдори дигар тараф, просто айрун хеле одам ҳамин баъзе ҳамин урусо агар имон ҳам надошта бошанд виҷдон доранда. айрӯи ҳамин виҷдон одам бояд аз пеши виҷдони худаш камакак изо бикашада. мега Душанбе рафтам, раҳгум задам. бафикрам ки гапои маро ҳоли гӯш мекунам, мешунава. мега ки Душанбе рафтам, раҳгум задам. ё ҳамин пешравиро ман намедонам дар чӣ мебинам. ҳамун 4 та доме ки аз шиша сохтагия ба пеш мегзара, орзу мекунам ки дар ҳамин ҷа хона дошта бошам. не ки бовар дорам ки ба ҳамин кори Москва то фарзандош дар оҷа хонадор намешаванд агар якҷоя кор кунанд. ду доми шишагирам мебинам, меравад дар пеш сурат мегира. ҳамурам ба фикрам ки ҳам восеи Душанбе мея то ҳам аэропорта пеш ҳам чордома да сурат мегира. баъд мея мега эй Душанбе хушрӯ шуда, Душанбе пешрафт када. не ки омадагӣ дар Москва барои 120,000 соат 11 шаб шуда кор када ҳамҷада изо накашида. ҳамин як чизайда ҳамин агар хай намедонам ман мегаина масъалаи намоза бимонед, масъалаи иша бимонед, ҳамин ба фаҳмиши ҳамин кӯчагӣ қати бигирем. айрӯи ҳамин як барои пишти як надоме мерае ки
ноҳақае ку ҳақиқатан дар ҳамун ҳар хел ситуатсия мешава ку дар ҳаёт мерава пишти як одаме ки ай ба пишти ҳама одам гап задан одама руш намешава изо мекаша мера пишти ҳама одам як ҷойгоҳ да вистифод карданда мера изо мекашӣ бояд бирай мегӯ ки хай ҳами рафиқи май додари май акаи май ҳами дар ҳамин ситуатсия никрафай хай акҳо мебахшен одами бехато намешава бахшиш мепурсӣ дигар пишти одам вистифод намекунӣ миёй додартай бояд шапалоқи дигараш мезанӣ мегӯ ки ҳамунҷода айби ту буд ман пишти ту изо мекашем гап зандаон байни мард бачаҳо не ки ай пишти як чизе ки ай пишти як одаме ки ай пишти як гуфти гапҳо системаи ай пишти як низоме ки ин қадар мардум дар азобай мардум майли мардум не майли агар ҳар кас даже агар эгоист ҳам бошӣ нобути мардум агар ба шарти эгоист бошӣ не ки худ дар азоби мехезӣ бо гуфти ҳами шумо ки мазохистанд чианда ҳамиҳо изо мекашида охи ҳам саркардагӣ ай ҳамун хондагиш ай ҳамун мактабе ки ними устодош намераса ай ҳамун синфхонаҳое ки дар ҷои 2 кас 4 кас мешинанд омада ай ҳамун донишгоҳе ки бо устодошам ба қадри кофӣ ака ҳамаш не нисфиш дарс намета нисфиш дарс мета нисфиш агар айби бемаълими боша нисфиш айби бесаводишай ҳамун хел куркурона хондагиай сума додагиай ҳами бахусус ҳами факултети фалсафаи ҳами донишгоҳи миллӣ нест ҳами 99% бехудои ҳамҷо именно ҳами факултети фалсафа ҳамун одаме ки дигар худо надошта бошад дигар имон надошта бошад аю чи 99% ҳамун факултет пора мегирад ҳами дур намерем як намуди системаи ҳами дарсиро як намуди кардагиам ки гӯш мекунӣ намефаҳмӣ як ҷумлаш як абзацай маънои ӯро намефаҳмӣ хеле фишурда кардан мақсади гапа намегӯяд ранги ҳами худаш як ҷумла мегӯяд як ҷумла 6 бор дар як ҷумла 6 бор мисол мега мақсад мега мисол мега мақсад мега ҳамин гапҳои пучи холӣ бемаънияй росту дурӯғ меянд мераванд ҳар як думоҳа рейтинг мешавад 20 сомонӣ сайри студент ҷамъ мекунанд экзамен мешавад 50 сомонӣ сайри студент ҷамъ мекунанд ҳамхелӣ хондагиай сумодагиай ҳам шав кор кардай рӯз омадай лишби диплома бигирам лишби нарам хизмат накунам хай уқа тарафдори мемурди мерафти хизмат мекарди охи барои ваини кафедра хондагиам донишгоҳ ки нарем хизмат накунем дар артиши тоҷикистону бо имрӯз мехезам киндики сина мезанам баромад мекунанда бисёр хостум қатъи ҳамун гап занам худованд ҳидояташ кунад иншоалло бефаҳмад саломат бошед бародари гиромӣ начной кор мекунад шавкорай бонай намоз мекунад рӯд бад бачаҳои басаводи миллат ҳам мебинем ифтихор мекунем ҳамтари бачаҳо ҳеҷ вақт фикр накунед ки ин миллат ҳамита ҳамаш ҳамтари каскада сарашан ҳамитарин яка бачаҳо чӣ хел басавод дур тамошо мекунем واقعا افتخار ملت شما واقعا زنده باشین الله حفظ خداوند شما را حفظ کنه جوانای با ناموس ملت بسیار در بر شما الله حفظ کنه واقعا جوانای باننگ ملت هم میبینم افتخار میکنم چرا چون که واقعا هم یعنی که وقتی میبینم عظمت ملت و مردم یعنی یک بهترینیت ملت نمیتونم فهمید هم رحمانوف نیست بله عبدالرحمن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و رحمت الله و برکاته. امیدوارم صوت خوبی اینجا اومد باشه برادر. تولد چند حضرت خدا؟ من تولدم 78. همین 10 سال پیش در تاجیکستان شب تاریک بود یا که روشن؟ شب روشن بود. در تاجیکستان 10 سال پیش ماه آفتاب بود یا که آفتاب ماه تاب بود؟ همتری ایده که دیگه صد آفرین نه که قطعی همتری انسان تو قدر میکنی گوشون میکنی اینجا تما رفته است که فرزندای ما را کشته است یا همین حکومت فرزندای سیمومین یتیم فرزندای ما را کشته است بگذار که تو خواندگی باشی تعریف میکنی خطر رو تا سیاه میکنی این تاریخ خوندم نه که در وقتی درس و کار میکردم روزو میومدم دست مکتب خواب میرفتم آخی خواندگی و تو خواندگی ما برادر هر دش یک ای که میبره خط رو سیاه میکنی ای او ده همون میرفتی سیمنتو تا میکشیدی گروشکی تا میکردی او خوبه چه مایقا نروی مردم آخه چند که سیمومین یتیم فشون میدیدیم همون خطرشون دیدستیم موزی
ترام بردی خطا در برابر دی همو برابر کردی اینجا فرزندی ما را کشتستیان تو خستی خطا تعریف داری آخه چند خی خوندی نخوندی هم چنی بک صبور میشه از سرت مال خوندگی تا اون دیپلمات مرگ همیتری جوانمردی فرزندی ملت کشتستیان در دوری امنیت تو میگی 10 سال پیش 2 ساعتی سوید میدادن حاضی 5 ساعتی دادستیان در 10 سال 3 ساعت سویدی پیشروی کرده تاجیکستان همین را تعریف میکنه این به ناموس شرمنده تعریف میکنه که 10 سال پیش 2 ساعت میدادن حاضی 5 ساعت دادستیان ای مرگ تون به همین پیشروی تون مرگ آخی میمری برای دیا جو همون چای سیمنت بگیری بکشی ای قیمه دروی ای بجای که چیکنی اصلا شرمنده کردی خطا مردم کور نیستن مردم تمام عیب دیدستن یا که برای تو یک تاجیک مردنش دیگه برای شما بازیچه شدگی ای مایلش اوش که در اوکراین میکشنش مقصد امور را دیگه او ایره در درون امنیت اوکراینای تاجیکی کشتن شو ایره سالدات اوکراین نکشت ایره سرباز اوکراینی نزدش ایره سکین خدای روسیه نزدن شه روس که 3-5 ساعت است که گپای آبشسته داره گپای نو نداره تاجیک در کنش بشته میزراشی امام علی ایپلی پدرش ایروی ایپ کنش بشته میزراشی امام علی ایپلی پدرش ایروی ایپ 100% ما بودیم صدها ملت مردگی اینی خیلی سعید او bayrakهای خزاندگی که ما تری میکنیم دایوس بیناموس این شما دیگه هیچی گپ نیست هیچی گپ نیست پیشروی تاجیکستان سبحان الله نخو همین 4 دومه که در کجلا بجلا خزاندگی هم فسادش ریخته است همین پیشروی باشه خاکی پیشروی چی اومدن بدن دونای کرسیتون درون آلمان دا ایستادن قپیدنش هم ازول پلی میگیرین هم گریزا پلی میگیرین کو چی ایرا قپیدن این پیشروی میگین تعریف میکنین نه که همت گریزا پلی میگیرین دیگه نمیدونین قدی زناتون چه خیلی خوکنیه که تست کودک تولد شما پول میگیرن برای کودکتون در پیش ما یا نمود ای وطن دوستی نقل میکنن وطن دوستی همین وطن دوستی ای وقتی میخوای که یا هم وطن تا ببری ترماش کنی یا که اینخه بکشنش همین ای وطن دوستی باید که یا هموطن تا فقط بری در سرش ظلم کنی وطن هموطنت باید که هم ملتی تو در یگام جا آب برو نداشته باشه فقط شما باشین شما کالبوزا باشین گابزن باشین هم ملتی تو سرش خم چما رنگ پشک شما در طور سر اونو گابزن باشین 4 تا شغال کنلسه که نمیدونم چرکه که بزی مصر جمعشین در سر همین ملت باید که زوری کنیم گاب یاد میتین با مردم هیچ کن والله قسم هیچ کن شما این در تمام اروپا این کالبز بزبچه‌ای که جمع شدگن اینا والله روزش میشه همش جواب میدن مایل اینا ما را میکشین نه که فرزندای ما هستن فکر نکنین که شما فرزندای ما را غلام میکنین والله قسم شما فرزندای ما را غلام کرده نمیتونین مایل ما را بزدل کردین ترسونچه کردین روی اکتون میکشیم اوچتون میکشیم اوتتون میکشیم زناتون میبریم تجاوز میکنیم نه که فرزندای ما را شما کرده نمیتونین این کارو والله قسم یا نمود تربیت شد که هر وقت امام علی میگه 100,000 نعلت میفرستن به سرت گوشای تنتون میکنن میگیرن صورتای شما در تلویزیونای ما نمیته ساعت به ساعت میگرده که نمیاد دشمنای ملت ما ان خیلی فرزندمون رو تربیت میکنیم که شما کیین چی سیمومین یتیموف چی دختری سیمومین یتیموف چی بچهش چی دامادش چی رمضان رحیم زادش هفت پشت شما در تلویزیونای ما این خیلی صورتاش رنگ آلبوم وری تو میخوره که شما چی خیانت به این ملت کردی خیانت که این حکومت کرد چنگیز خان چنی ایو خیانت کردگی نیستن این 4 کودکی که میبرن کاسکاتون یعنی ما ای دبر دافشین همو کارتون نکنه رابوچکی تو نکنه خطونا نبرن روتون سیاه نکنه بو پگا نبرن رنگی اونو یا ریشش یا متر بود نبرن ترماتو نکنه میبرن خطونا به هیچی پاتستاوید میکنن 2 روز دیگه ببرو هم خیلی میگیرن چمود میکنن کالبز میشه میره اگه که هم دوست میداری امام علی را هم با جای دوستش بدار بگرده یکم
دو بار میبرم خیلی میکنی دست میکنن تری اول میبردارن پیش یا دلبایا بی بختاری چی نام داشت مولوی بود ایدیبک بود گلیبک بود پیش یا نمو ایدیبک میبرن محکمت میکنن ایمو رابوچکی تا میمونی همه قدر صادقی هستن که دیگه شب و روز فرق نمیکنن من دیپلم گرفتم 10 سال پیش 2 ساعت بود حاضی 5 ساعت شده سوید 10 سال پیش شما 10 سال پیش ازبکستان قطعی تاجیکستان سراونید کنین 10 سال پیش قزاقستان تاجیکستان سراونید کنین 10 سال پیش قرقیزستان تاجیکستان سراونید کنین افغانستان 2 سال پیش 2 سال پیش افغانستان تاجیکستان سراونید کنین 2 سال پیش 10 سال نرین هیچ شما اشتیکو 10 سال قفو نرین یعنی 2 سال قفو برین همون که شما همه نامشون میگرفتین کایکای تناتون میپرید اینا ببینین اخی باید یک چیز دیگه حضرت مردکی را ببین اینا از شرعه را تروریست میگفتن والله قسم میبینی 6 شده پیش پوتین خیال میکنی که پوتین یگون سگی ترکدگی پسلدی چموشا یا که یگون پارتیانکای موزه 100 ساله پوشیدگی شد رنگ مردک وری سرش برداشتگی شیشتگی خیال میکنی که پوتین سگه که از شرعه پیشش اومده اشته نمیگه که از شرعه قصر پوتین اومده خیال میکنی که پوتین قصری از شرعه رفته گه شما مردکی را ببینین یاد بگیرین شما انا ای خیلی مردک اینی خیلی میشینه بعد وزیر خارجی تاجیکستان در که جای میبینی رحمت میاد خیال میکنی موسیچای بیچاره در آوزد بیانش در که جایش میبینی خیال میکنی چند سال پیش مردگی بالاهوش بزنه راست میگم رنگی مردگی هم پیش کدام میرون رنگی زنکی چند سال کار نفرمیدگی همین تا پر شکسته نه پیش شوهرش میدونن دیگه بیچاره نمیدونه چه خیلی که نیزون میکشه چند ساعت حکومتی ما که جوی میرن هم خیلی هم شیطانه که خنده که با خنده هاشون رنگی کلونه مرده که دیدن چی خیلی میشینه تا دین روز پوتین تروریستش میگفت در پیشش میشینه میگی موشیده او ترکدگیه رنگی انا ای خیلی مردک شیدن در تو سیریا در جنگ که در سیریا بود در تاجیکستان خیلی نبود یا سیریسا در روسیه چمو نمیکنن یا سیریسا چورکا نمیگن در روسیه کو بیاون چوپلوسو همه کسا بخزی نمیشه تا سهر بیاون که کدام سیریسا زنی سیریسا یا که مردک چه در کنش بشتا زدیم یا که برین که ایرپورت کدام سیریسا در ایرپورت 7 روز مان کردیم شما همه را با افغانستان سراولید میکنید با پاکستان نمیدونم با قوری پدراتون با اینا پلانیتیانو ما را سراولید میکنید فقط در که جای پسترین ملت های تاجیک شما فقط با همون میبرین سراولید میکنید که اول ویا بینی با مولا بین انا ویا بینی با مولا بین اینا سیریا در پیشتون جنگی که در سوریه شده بود اگر خیلی در تاجیکستان میشید در تاجیکستان یک ادام نمیمون 72 دولت اومدن جنگ کردن یو بولم گاب زدستان یا جنگی که یا جنگی که والله قسم ما را ازبکا قطار موندگیان کودک بودیم ما را ازبکا قطار موندن میکشن اینمی فرونت خلقی تو امام علی بود تا حاضر ما را میگن که او حزب نهضت او این برادر فرونت خلقی نکش حزب خلقی دموکراتی نکش سید اعظم حزب خلقی دموکراتی نکش چی با اینه نمیگین چی با حزب خلقی دموکراتی را هیچ جدا نمیگین نامشه اسمت دولک حزب خلقی دموکراتی نبود $1 میلیارد دزدید چی با نامشه نمیگیرن نام پارتیاش چی با نمیگیرن به ناموسا به هویتا ترسو بزدیلا چوموها لاخا گفتی خطان مسرو چی با حزب خلقی دموکراتی را نامشه نمیگیرن رفتین در پامیر همه بچه پامیر را کشتین حزب خلقی دموکراتی کشت در اوج امام علی هم بود رستم هم بود شوی اوچای رستم هم بود نمیدونم چند تا یازنه دوره و همش بودن همه در حزب خلقی دموکراتی هم برای چی حزب خلقی دموکراتی را نامش نمیگیرن که این آدم کشته است هر روز هر ساعت هر ثانیه فرزندای ما را در خدمت میکشه حزب خلقی دموکراتی میکشه چی با نمیگن که جنگه برای چی ما را شما ای سال 92 میترسونین نه که این روزا نمیترسونین سال 92 ما کودک بودیم میگشتیم در درنوی شهر
ягон кас моро намекашт. ҳозир дигар мардаки калона метарса бача оташ ки ягон шаҳр равонаш кина ки дар аэропорт накашаша. Зайнулло, Саймумин Ятимов, Рамазон Раҳимзода, Шорух, Рустам, Исмоили Пинвин, Зоҳири Мандуқ, اون یانگای دیگری چی نام داشت؟ ظریفبک یانگا، ظریفبک یانگا، اشرف گل. مردکو میترسن فرزندای کلان کردگیشون دیگه یک جورایی کنن. در درون ایرپورت میکشن مون دیگه. در درون ایرپورت سالای 92 آدم نمیکشتن. 10 سال پس در درون ایرپورت آدم نمیکشتن. چند کسی را کشتن. همه حزب خلقی دموکراتیک کشت. بیچاره اویلیکوش حزب خلقی دموکراتی میدادن. خیس رفت چه فلاح کشید در درون ایرپورت. همین حزب خلقی دموکراتی کرد. چی به هیچ که حزب خلقی دموکراتی را امروز نامش نمیگیره. این ظلمی کمکک نیست. این فکر نکنین که امروز سعید اعظم کشتن کی را در کلوب کی بود نو بیچاره حزب خلقی دموکراتی رو کشتنش نمیدونم. چند هزار عبدالقهار رازیقوف حزب خلقی دموکراتی که هم زنکش آدم کشه، هم مردکش، هم کودکش، هم استودنتش، هم معلمش، هم پروفسورش، همش همین حزب خلقی دموکراتی. همین حزب خلقی دموکراتی امروز دشمن تاجیکستانه. برای چی ایرا واهمه نمیکنه؟ یک کودک بیچاره در اینترنت می نویسه که برای چون کدام برای اسلام یک کلمه می نویسه، تمام عیبش می آورین میبرینش 25-30 هزار دلار آتش میگیرین. چی با سایمومین یتیموف ای کورسور نمیکنین؟ این کاری کمکک نیست یک آدم کشتنش. چی با سایمومین یتیموف نه فقط سر کردن در کار، بلکه گفتی همون رسو سمرت چرز مکاکوگا کردن در کار حیوانات. ایرم دکون یا ماشین باید ببندن و شنبه یک کروک تاوش بیتن با برام زندانش کنن. تو چه خیلی وزیری که در درون آدمای تو یک شهروند بگناه هم میکشن، ای بین 20 روز قریبی نشیده میگذره تا حالی را تو در یکم جایی که پناه میگی. ای چی میترسی؟ شاید تو خودت به همجا بودی، در هم قتل کشتار خودت بودی. یا که وزیری جکی چان تو چی با میترسی؟ یا که شاروخ اختف سمیر رکت میگیری که شاروخ در لبای جو گپ گپی تو شته قطعی سایمومین یتیم فرنگی توم جیرین چی با نمیخیزوزی تا سایمومین یتیم فرزندون کنی؟ ای چی میترسی؟ میترسی سایمومین یتیم تو که در لبای جای بشنی میخیزی میگی من ای چشتنگا که فلان میکنم. یک کلمات هم همیه، دو کلمات هم همیه. من اخیر کاری کردگی من میگی در ای چشتنگا میکنم. این وقتش رسید. میتونی برای ای پشتش بقپی این خیلی بیاری ترمش کنی. یا که زور شما فقط به هم دخترکو میرسه. دخترکی که میدیزین میبارین، نابالغایی که میبارین میکشینشون قطعی رستم. اول تجاوزشون میکنین بعد میکشینشون. اول تجاوز میکنن بعد گفتن که یا سینمات کردگی هم خود دخترا گریه میکنن ما سینمات کردگی نیستیم. میگه بکششون میبرن میمونن بعد امنیتی و صورت میگیرن بعد با میگیرن میبرن دایجو میکنن میمونن. بسیار پیسش وزمینه. بعد با برای این کارو نام سرشیدگی نیست حضرت. این کارو از سال 2008 نه سرشیدگی. بله 100%. این از سال 2000 این شاروخ روزی که مقصد کم ترک همو 21 بازی کرد همون روز آدم کشی را سر کرده. این یک سری یکم دختری نیست که میخورن. بله. اون کالبزایش که میگردین او تعریفش میکنین ای بجاش بیرق میبردارین او هم بیرق هرانگر هم بگیرین در دستون. اونم یک ای بیرقای شما های. هم بیرق هرانگر هم بگیرین بگردین بگین با دایه پرش بنویسین شاروخ سعیدزاده فرزند فاتح سعیدزاده. اون همون ویدیویی که در یوتیوب یه وقت میگشت که امام علی با درینگ در دست فاتح سعیدزاده میتکی همین چی خیله فتح همین چی خیله همون ویدیو رو هم در حزب خلقی دموکراتی قطعی امام علی تو بوده نوخی همون رو. بله. و امروز تاجیک در درون دوشنبه در دل دوشنبه کشته میشه بگناه خاموشن که همین خیلی که هیچی گپ نشیده با میبرن میگن که ما ایراد ندادیم که پرزیدنت ها تابشون خیره نشوه. مردای تاجیک براشون دیگه هیچ چی نداره. ارزش نداره 100%. هیچ ارزش نداره.
یا که مادر همین تاجیک باید که دیگه فرزند نزویا یا که زاید همون فرزندای نرتونه بکشین دیگه کلانمون نکنین همین خیلی اگر که غلامون همین مردکا رو همین خیلی کردانیان کو مادرای تاجیک دیگه نزوین بچه مردانی ما بهتره ای خیلی که وقتی در پیش ما دخترمون همه برام تجاوز میکنن با میگن که با اوتای تجاوزگر میای شپلاق میزنه که تو چوب بسین بچه ما چشمات علا کردی بچه ما دختر تو تجاوز کرد تو چشمات علا کردی والله قسم نبودنی ما بهتره ای همون در همون کودکیمون بکشین ما مادرمون خلاص شویم دیگه همینطوری مردک باید تولد نکنه تاجیک اگر که همین حال باشه همه را خواهین میگین آخه این چی گپ خواهینی کسی یک گپ گفت خواهین خدا لعنتتون کنه آخه همین خواهین پدرلعنت ای همون وطن چی دیده که خواهین شده برای گپ حق گفتن خواهین میشه و خیلی بخیزین این برادرتون کشت یا چی به خواهین نمیشه برای چی زمینی وطنتون میبرن در خطای هزارها کیلومتر میفروشن خواهین نمیشوند وقتی یک گپی حق میگی خواهین میشه پسترین دولت ها به ارزشترین دولت ها زمین های شما را میگیرن با میرین امضا میکنین دبرشون میستین آش میکنین میخرین قطعشون اوانگرد سگانگرد جگانگرد چی به خواهین وایو نمیشینن ما خواهین میشین وقتی میگن تو مردم چشماتون هوی کنین کشتستیانتون ای خواهینو را گوش نکنین خیلی گوش نکنین ما را خواهینو را من کشتانتون بگیرن اگه هر وقت دیده کدوم را کشتن چشماتون را بجقین وقت فرزندی خودتون هم که کشتن خب کنین اگه درست چی خیلی که حاضی به پرواگی داریم وقتی بسری فرزندی خودتون اومد انا مخی به پروا باشون هم یه بار چشماتون را بجقین یا بچه کدم دو ای سوس و کلان شید سگه گوری کشتنش برفت اگه مرغک بود ششلیکش میکنن تمام وقتی همین درد بسری خودتون که اومد بعد خاموش کنین بیستی دیگه این ملت نمیدونم چی دردش زده که یا که اعضای یکدیگر نیستن یا که آدم نیست یا بنی آدم نیست تاجیک یا دیگه اعضای یکدیگر نیستیم در همین تغری نمیگیریم چی سلامت باشی برادر عبدالرحمن الله حفظت کنه بارک الله سلام و رحمت الله و برکاته برادر عبدالرحمن سخنای واقعا از دل میگه چون که شخصی که از قلبش سخن میگه در قلب مردم میدروه چون واقعیت است خب برنامه ما امروز 5 ساعت دوام کرد میلیتوای نمیدونم بیا اخیرا آدم خوبه салом устод мо ҳам якдам сухан доштум дар барноматон بله بفرمایید ҳам бачаи каскара ма великобритания ба шумо тамос мегирам ҳам бачае ки дар сараш каскара дошт аввал тамошо кардам иқа суф ҳами гапҳои бемаънию беақлона гап зад маълумае ки чоплусаю ки ягон ҳами кеги бешникай дига гап зад тарафдории ҳами режими раҳмона кадак ҳаму мега мисол гапҳошам вообщем хулас ҳамун раҳмоната режими раҳмона таъриф мекунаву як бор ҳамо ин ҳами чоплусҳо мақсад ҳами раҳи хуросон ҳаму ялии то раҳи ёвона як бор бираванд меган тоҷикистон биҳишти рӯи заминай як бор ҳамҷа ба мошин бираванд ба ҳаму ҳол аҳвори ҳоли хору зор миллата мефаҳманд авуҷа ба чихе биҳишти рӯи заминай дур не ина мақсад ноҳияе ки дар душанбе наздики абдураҳмони ҷомӣ бовар кунед 10 сол 11 сол шид ҳамуҷада мо ҳамҷада давлатӣ ҳам кор карда будем устод вақтшуда мисол як роҳ ҳам шоҳроҳш як ҳоле дае ки одама мақсад ҳаму гираш меояд ох агар ягон хориҷиё ки ягон кас бирава о ҳами чоплусҳо охи бас кунед охи то кая мегӯянд биҳишти рӯи замин дар ӯ биҳишти рӯи замин уно ӯ зарифбеки даюсу зоҳири поир дам гирифта гаштаита инами ранги ҳам сагалдака бори мегарди дига дар ҳамун россия як ҳаёти хитам ғулом бачатам ғулом дига дар ҳамун россия дига то кая чурка пурка шида мегарден на дина мемонанд дар тоҷикистон на намозхонӣ на як мақсад на як маориф на ягон чи дига давлате ки маориф нест мақсад на диндорӣ на маориф нест ӯ давлат нест ӯ ягон чи дига ободкорӣ намеша ба нагем ки бод мисол
душанбе обод чидеса ободи чиштеса як бор 102 устоди нами дырни мақсад ами 102 да ноҳияи синои дырни душанбе бовар кунед як бор раҳошона бинед чӣ хел раҳора ун мусрикҳо дар пеши домо и чӣ аҳволу чӣ шаҳрдорияё нолай шаҳрдориш ягон шаҳрдорӣ надораи ам бачаи момалӣ як ноли бесавода як касифа як бесавода дар Америка мехонда Америка сирш кардан соли 2008 не кати ҷияни Заид Саид мехонди акаи Парвиз кати ай ҳамунҷа сирш кардан бигарден шаҳробод ай гуфта ғуломӣ кардан инам хе гаштан мегирен дар падвалои Россия ранги крисабори зиндагитона дига мебарен Тоҷикистон обод ай гуфта биҳишти рӯи замин хитона дуруға дига фрейб кардан мегирен охи оқипадар мегӯи Тоҷикистон обод ай соати 8 бега уси света мекишан ҳама кӯдакҳои дига кӯдакҳои майда ҳама бесветан кӯдакҳои 2 моҳа 3 моҳа дар Родомо дар Абдурахмони Ҷомӣ дар Хуросон дар дирни Уялӣ мақсад дар ҳама қишлоқҳо ҳама Родомо Балнисо мақсад бесвет як аҳволи хору зор магарам ҳамун Родом ам дига ба дивижок истифода баранд дар асри 21 ва печкаҳловуш кунанд устод дига дар ҳамин дирни Родом ам и чӣ давлат дорӣ ай فکر میکنن که ما دروغ گفته استیم فکر میکنن ما یعنی ندیده گفته استیم فکر میکنن ما وضعیت هم که رحمانوف نمیفهمه ما بعدش خبرش کرده استیم رحمانوف همون ظلم و جنایتی که در تورون میشه من نمیفهمه چون دروغش میگن ما حقیقت گفته استیم رحمانوف بعضی چیزا رو میفهمه بله استاد گپ 500% حق ای استاد ای استاد یک چند خش تاوری ما در مقامات امنیت کار میکنن در هم توجیکستان مقصد ای آدمایی که نه بچه‌ای را کشتن خدا رحمتش کنه ای 100% همو همین دیکتاتور فرمانوی خچای کار استاد او بچه‌ها بسیارش مقصد ای فرمانوی خچای دا او درن مقصد اونم امور разведка барзиди терроризм гӯё ҳамхалико ба ҳамин ном кор мекунанд унаму золимоям дурин киштагианша и ба фармони худ шай устод ӯ ҳаму бачаҳорам уже ҳамё безор шидагиан ҳамид зарифбек мақсад зоири поири дига ҳамоам безор шидагиан ҳамора барои ҳамо хизмат кардана и 100% кору бори худ шай фармони худ шай аяк эселем сикер мақсад ба англисӣ гуфтум аяк паноҳандаҷӯи қа метарсан аякташ эмирене да амир рустон наход дар дирни аэропорт одам бикишан дар 12-13 аэропорти дунё будум дар ягон ҷо устод и гапа мо фаҳмидагӣ нестем ки дар дирни аэропорт одам бикишан шармандо ба ҳами давлатдоритон зайнуллоша мемонад охи устод зайнуллош ина директори аэропорт чӣ директорӣ карда мақсад то низ даҳамҷа ҳам тоҷикистон да ман як моҳ будам вақти ҳами раиси аэропорт шуда буд дидам ҳичи не ҳаму чӣ хеле қисмати дулина ҳамо аҳволи аэропорт чӣ хеле буд ҳаму хеле ягон гап нест ягон ободкорӣ нест чӣ хеле ки ҳамо аэропорт аҳволи хору зоруш будак он ҳаму хеле ти як бор аэропорти Озарбойҷона бин ё ки як бор аэропорти Грузияра бин ё аэропорти Украина дар ҳами аҳволи ҷангаш мисол онҳоро аэропорт меган аэропорт ранги муш аэропорта кардаен ҳамуҷо дамбо ҳам хеш саворои ҳами диктатор одамои наздикаш дар ҷои корҳои созаш кор мекунанд то ҳам начальники сибзалша ягон ҳаму ҳайсингили пайсингили зоири поирша дига мондагиан ҳам қирғане ё ки ягон зарифбека ягон падари сеюмша мондагиан ягон корааш тамоми ҳамо аэропортам як нола ягон чи аэропортдориам надорен аэропортон мера одам изо мекаша ки як хориҷӣ як аз дигара пешвоз бигира киҷойда кор карден ё ки инами раиси барқ маҳмараим зоири акаш раиси барқи вилояти хатлон як дизи ҳаромхӯр токая и қамези ҳоҷи амон буд бо ай ҳоҷи амон да гузарондак маҳмараим аз зоири акаш охи бачаат рустам ба мошини $100,000 мегарда оқи падар муҳоҷир пул кор мекунад шаву рӯз дар Россия ба арақи ҷабин ки роӣ куна пул хонаводаш ти свети ӯра мекиши аз соати 9 уси кӯдаки 1-солаи 2-солаи ва ях мекунад ти дар таги под ланкрузер кати бачаи герч ки рустамат мегарден оқи падар як рӯз на як рӯз аблаҳ ай кадафи да аҳволтон бад меша олӣ мебинен саломат бошед бародари гиромӣ баракаллоҳ аллоҳ ҳифзон кунад ташаккури зиёд саломат бошед хуб кадр ахирон одам худо салому алайкум як бор дига як чизи дигарам мехостум ба самии мардуми тоҷик бирасонам бародар ҳамин чиз аёдам биромад ҳами дар масъалаи бесветӣ соли 2017 вақте ки ба қавли ҷавонои музеи душанбеи тоҷикистон бигирем шоҳзода
آمد رئیس شهر شد برای که مردم نخیزن و اظهارات نکنن. 2018 را سال استقلالیت انرژتیکی اعلام کردن. 2018 دادنش یا 6 ماهش در حقیقتا استقلالیت بود. بعد به هر گونه بهانه 2 ساعت 3 ساعت میکشتن. چیزا ما فکرش نیاد دارم برای که ما 2018 پر بگیم که در وطن قرار داشتم. انا که با یک وعده افسانوی دیگه، یک وعده آسمانی دیگه که 2027 سال استقلالیت انرژتیکی، اونم خوب که اول شید رئیس بعد وعده کرد. انا که اینجا با ستافکا میخیزه که انا رئیس جمهور باید بشه که 2027 پیشکی وعده داده سه مردم خیلی آرام کرده سه. این مردم ساده لو یا یک شعار دارن در زندگی، میگه که همین رژیم همین اویلا ساده را نیایی نکنیش آه بالش میگیره. ببین بس بشیم ساده خیلی کدن ما ای برزگاه نشیم باید آخی کی را باور داریم؟ یک پایلوچو را، یک آدمایی را که سواد ندارن، یک آدمایی را که عقل فرهنگی گپزنی و لباس پوشی و گفتی گپا که رفتار و کردار آدمگری را به سال اخیر گفتن. مخصوص مردم به سواد کردستن که تا که عقل مردم نگیره در با سیاست کاردار نشه. ای چی با کاردار نشه؟ بعد باید چیز دیگر هم کاردار میشوه. تو وقتی با سیاست کاردار سیاست با تو کاردار میشوه. انا میای هدف، انا میای مقصد. یه چیز دیگه ای برادرها، ای مردمی تاجیک، وقتی که ما را در ایرپورت خودمان میکشند دیگه ما ایرپورت دیگه دولت ها چی بنالیم؟ بس نمی قضیه فکر کنیم. عادی ترین чизои оддие. Самое важное деталь в жизни — это самая мелочь. Бале, 100%. Ай ҳамиё сар кардан мора занг дардмон гиронда. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Ма гуфтам ки ма зиёда накамай 7-8 сол ихтат ма ай дар даврае ки оли студия надоштӣ. Дар кӯчаҳо барнома мекардӣ ку бояд боша агар. Як кожинкаи сирх доштӣ. Як кожинкаи хеле چی بگم پوستی کراکادیل. اینم دولت تماشاد میکنم شیر نه تا با حاضر هستم خیلی دندان تچید کردستم دندان. سلامت باشی برادر. افتخار ملت الله حفظم کنه. خان بچهای بسواد و علم بار دیگر میگم که افتخار ملت. سردار وفیرم که این برنامه ما امروز رنگ هم سال پیش آتشی. سردار سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. کوتاهش بگی. خب کوتاهش میگیرم. با وقتی نگر صحبتو داشتم نکی از سبب که چند بود رو اومدم خیلی نشد خیلی اینترنت در مسکو به نهایت بد است و همه که گفتنی بودم مثال خدا شما را حفظ کنه. اگر 100 افسوس که فرصت نشد که گپایی که داشتم که باید نگفتم خیلی نشد. کوتاه بگو. کوتاه بگو که قدر آمدی این زحمت کشیدی بگو کوتاه کفته. برای ختم با صبر میکنم گبزه. نه واقعا استاد اولش که در بسیار برادرایی که خیلی وقتی که ندیدمشون در برنامه در بسیار برنامه ها کانال و سایت های اجتماعی خودشون در ندیدمشون. برادر عبدالرحمن نولنها خدا حفظش کنه به نهایت خستنش که باری دیگر در روی اکران دیدیمش گپ در سری وقتی گرد اطرافم پری بزای والله باورم کنه گرد اطرافم پری بزای بستاد. شما میدونید که من یک سال زیاد شد که یک سال زیاد شد که من قطعی شما مقصد دارم صحبت های در همی چیا مثال سایت های اجتماعی مثال اصابی نه صدای مردم نه که уже گپ چپ من уже در کوچه‌مون رفتگی مرا уже آوازم شناختگی هم بسیار نه که من مردم استاد. من مردم همون مرد که شما مرد میدونید من همون مردم که نابودم توکلم به خدای تعالی. главное ягон чи бишава ягон бебудӣ бишава. Худои сохият дар барномаи оянда ма дар берун мебурам ба хати шумо бад дар барномаи оянда ба хати шумо ва ҳама хати суҳбат мекунем.
خدا حساب کنه، خدا تماشابین شما نگهبان باشه. الله حساب کنه، در حقتون دعا گویم. خدا نگهبان. خب بیننده عزیز گرامی، 5 ساعت هم امروز برنامه ما دوام کرد. خب دیگر نتونستیم که بعضی برادرها که صحبت میکردن قطعشون کنیم و 1011 نفر در نظرسنجی اشتراک کرد و 2450 نفر در برنامه اشتراک کردن امروز و 550 نفر لایک خودش گذاشته است. لایکاتون رو بگذارید تا سبب بیشتر. و برادرایی که در هر کجای هستید و امکانی همراهی کردن با ما را دارید، همراهی کنید. یعنی که مبلغ موندگی 600,000 که گفتیم، چیزای تلفنی 28 تلفنی گفتیم، چند تا کار دیگه لازم داریم. برادرایی که در امریکا هستن، خب در مسئله کامپیوتر که گفتیم، همین کارا مهمترین چیزایی هستن که باید انجامشون بدیم. شما کارتون رو بکنید، ما شما کارمون میکنیم، نتیجه از الله هست. ولی گپی که گفتیم دیگه خفاگردی نیست. دیگه وقتی گپ زدن تموم شد دیگه، وقتی عمل رسید دیگه. ما لالالا نیستیم، یعنی که یک گپ بگیم بریم تری نیستیم. ما تو امروز ایتری گپا نمیزدیم. از امروز وقتی گپ زدیم پس فهمیدیم که چی گپی و چی وضعیت است و چی خبر است. امیدوارم که ان شاء الله ملت و مردم میفهمن وقتی عمل رسید. پس برادرای گرامی همراهیتون رو بکنید، نترسید. با واتساپ، با تلگرام نویسید، کارمون انجام بدیم. برادرایی که میتونه توسط پیپال، توسط یعنی که کشیلاکایی که هستن در چیزا، یعنی که کمکاتون میتونه رسونده. یگان مشکل وجود نداره. در هر جایی که هستید کارمون رو باید ما انجام بدیم. ان شاء الله که روزی پیروزی این ملت نزدیک است، نزدیک است، نزدیک است. و ان شاء الله که نصر من الله و فتح قریب. این مژده خالق من است که خداوند به بندش ظلم کننده نیست. و در آخر دعا میکنیم الله سبحانه و تعالی رژیم ظالم و خوناشام رحمان و هر چیز زودتر از سر این ملت دور کن و هیچ سینزیپینه، هیچ پوتینه، هیچ ابرقدرت دیگر به داد اون نتواند برسد. چون که تو هستی، اخذ تو عظیم و بزرگ است و امکان نجات از اون اخذ عزیز مقتدر تو کسی نمیتواند که بجنبد. ای الله، خانه عزیز ما، خانه فاطمه، خانه آزاده، خانه نمیدونم پروینش، خانه تخمینش غمخانه که همچنانه که خانه این ملت غمخانه کرده است. ای الله، اشکی مادرانه که اشکاشون رزانده است، رحمان و با بچهش، با شوهرش، با یعنی که عزیز ما را این کارا را انجام دادن با این ملت، اشکی در رخساره های همین زنانی که از آیله رحمان و فضل اشک در چهره های اونها هویدا کن. ای الله، رعب و ترس در دل اونها که در یکی از صفت محمد صلی الله علیه و سلم است که یعنی که رعب در دل دشمنش از مسیر دور جای میکند. ای الله، رعب در رحمان و در آیله و در این کثافتی یعنی رژیم پلید، رعب و ترس همچنان جایگزین که تمام وجودشان با دیدن و شنیدن سخنی هر یک مبارز بلرزه آید. ای الله، تو به این قادری، ای الله تو به این قادری، ای الله تو به این قادری. هیچ سخن نگفتیم که ای الله تو از ما ناراضی باشی. ما حق و حقوقی گم شده این ملت طلب داریم، نه چیزی از این بیشتر و نه چیزی از این بیشتر طلب کردیم. ای الله، ما خواستیم وطن ما، دولت ما یک دولت آباد و آزاد، یک دولت واقعا گل شکوفان باشد که صدای اذان الله اکبر طنین انداز و فرزند این ملت گوینده کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله باشد. و الله زنان این ملت پاک دامن و جوانان این ملت از عملهای بد و شنیع دور بدار و خدا این ملت بار دیگر سرفرازی نصیب و روزی گردان. سبحانك الله و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و